الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل 10. خطاب به صاحبکاران. در میان کارفرمایان بیشماری که این روزها وجود دارد، از عضوی ذکر می‌کنیم که بیشتر عمر خود را در دنیای تجارت‌های بزرگ گذرانده است. او افراد بسیاری را استخدام و همینطور به خدمت عده زیادی خاتمه داده است و قادر است از دیدگاه یک صاحبکار به الکلی نگاه کند. نظرات او میتواند در همه جا برای تمام صاحبکاران فوق‌العاده مفید واقع شود. حال مطالب را از زبان خود او بشنوید. من زمانی معاون شرکتی بودم که 6600 نفر کارمند داشت. یک روز منشی دفترم اطلاع داد که آقای ب روی خط تلفن است و اصرار دارد با من صحبت کند. به منشی خود گفتم به او جواب رد بدهد، زیرا من چندین بار به آقای ب هشدار داده بودم که این بار دیگر بار آخر است. اما او در 2 نوبت متوالی در حالی که مست بود و به سختی می توانست صحبت کند، از هارتفورد به من تلفن زده بود و من به او گفته بودم که در شرکت ما دیگر جایی ندارد و راه بازگشتی هم هرگز نخواهد داشت. منشی من گفت این آقای ب نیست که روی خط است، بلکه برادر او است و مایل است پیامی را به من برساند. فکر کردم برادر آقای ب در فکر واسطه شدن و طلب بخشش برای برادر خود است. اما من از طریق تلفن این کلمات را دریافت کردم: من فقط میخواستم به شما اطلاع دهم که پل روز شنبه گذشته از پنجره هتلش در هارتفورد خود را به پایین پرتاب کرد و در یادداشتی که از خود به جای گذارده است خاطر نشان کرده است که شما بهترین صاحبکاری بودید که تا به حال داشته است و این عمل او به هیچ وجه ربطی به شما ندارد. یک روز دیگر وقتی مشغول باز کردن نامه‌ای بودم که روی میزم بود، قطعه بریده شده روزنامه‌ای از داخل پاکت بیرون افتاد. در زیر ستون در گذشته‌ها اسم یکی از بهترین فروشنده‌هایی که تا آن زمان داشتم نوشته شده بود. او پس از یک دوره مشروبخواری 2 هفتگی لوله تفنگ را به دهان خود گذاشته و ماشه را با شست پای خود کشیده بود. درست 6 هفته قبل از آن اتفاق من او را به خاطر مشروبخواری اخراج کرده بودم. یک خاطره دیگر: صدای خفیف زنی را به یاد می‌آورم که از فاصله های دور از ویرجینیا تلفن می‌کرد. می‌خواست بداند آیا بیمه کار شوهرش هنوز به قدرت خود پابرجاست؟ شوهرش 4 روز پیش در انبار خانه خود را به دار آویخته بود. با آنکه مرد متوفا کارمندی عالی، باهوش و یکی از بهترین مدیرانی بود که من تا به آن روز دیده بودم، اما مجبور شدم به خاطر مشروبخواری اخراجش کنم. آری، دنیای ما این 3 مرد برجسته را از دست داد. زیرا من بدان گونه که اکنون الکلیسم را درک می کنم در آن زمان درک نمی کردم. جالب اینجاست که من نیز بعدها الکلی شدم و اگر دخالت کسی که الکلیسم را درک می کرد در کار نبود، شاید من هم به دنبال آن 3 نفر روانه شده بودم. زمین خوردن من $1000 خسارت برای دنیای تجارت به بار آورد.
زیرا آماده کردن و تربیت یک مدیر مخارج هنگفتی در بر دارد. اما به هدر رفتن این گونه مخارج معمولاً به نظر نمی آید. ما عقیده داریم دنیای تجارت متحمل زیانی می شود که با درک بهتر می توان از آن جلوگیری کرد. تقریباً هر صاحبکار مدرنی اخلاقاً خود را در مورد سلامت کارمندان خود مسئول می داند و سعی می کند به این مسئولیت ها عمل کند. اما در مورد الکلی ها این مطلب به خاطر درک نکردن آنها رعایت نشده است و برای صاحبکار الکلی ها اکثراً مانند یک احمق درجه 1 تصویر شدند. گاه به خاطر تخصص کارمند و گاه به خاطر شخصیت قویش به او میچسبند و خیلی بیشتر از آنچه که عقلانی است الکلی را در سر کار خود باقی میگذارند. بعضی از صاحبکاران هر گونه راه علاج شناخته شده ای را در مورد الکلی ها آزمایش کردند و تنها در موارد کمی از خود بی‌صبری و کم تحملی نشان دادند. و ما الکلی ها که از بهترین صاحبکاران نیز سوء استفاده کردیم، حتی اگر مورد کم لطفی هم قرار گرفته باشیم، باز مشکل بتوانیم از این بابت آنها را ملامت کنیم. اینجا برای نمونه یک مثال میآورم. یکی از رؤسای بزرگترین بانک ها در آمریکا که میداند من دیگر مشروب نمیخورم، روزی راجع به یک کارمند عالی رتبه از همان بانک با من شروع به صحبت کرد. از صحبتهایش فهمیدم که کارمند مذکور بدون هیچ شکی الکلی است. به نظر من موقعیت بسیار خوبی برای کمک بود. حدود 2 ساعت در مورد بیماری الکلیسم صحبت کردم و علامات و عواقب آن را نیز به بهترین شکلی که می توانستم تشریح کردم. نظر او این بود: خیلی جالب، اما من مطمئنم که این مرد دیگر لب به مشروب نخواهد زد. او تازه از یک مرخصی 3 ماه برگشته، معالجه شده، حالش کاملا خوب است و سر حال به نظر می رسد. برای محکم کاری هیئت امنای بانک به او گفته است که این دیگر شانس آخر او است. تنها جوابی که می توانستم بدهم این بود که اگر این مرد طبق رویه معمول خود عمل کند، دفعه بعد خرابکاری بسیار بزرگتری به بار خواهد آورد. من احساس کردم که این جریان برو برگرد ندارد و از خودم پرسیدم که آیا بانک رفتار درستی با این مرد کرده است؟ چرا نمی آورند او را به چند نفر از اعضای جمعیت الکلی های گمنام معرفی کنند؟ شاید شانسی پیدا کند. خاطر نشان کردم که خود به مدت 3 سال لب به مشروب نزدم، در حالی که مشکلاتی داشتم که می توانست بین 10 نفر 9 نفر را مجبور به مشروب خالی کند. چرا به او اجازه نمی دهید که حداقل فرصت شنیدن داستان مرا داشته باشد؟ دوستم گفت: اوه نه، لزومی ندارد، زیرا این مرد مجبور است بین کار و مشروب یکی را انتخاب کند و اگر اراده و جرأت تو را داشته باشد حتما موفق می شود. من خواستم که دستم را دراز کنم، اما با دلسردی متوجه شدم که نتوانستم دوست بانک دارم را در درک مطلب یاری دهم. او به سادگی نمیتوانست باور کند که همکار عالی رتبه‌اش از یک بیماری جدی رنج میبرد و من کاری نمیتوانستم بکنم جز آنکه منتظر شوم. بالاخره مرد مذکور دوباره مشروب خورد و اخراج شد. به دنبال این اخراج بود که ما با او تماس گرفتیم. بدون آنکه زیاد بحث کند، سلسله مراتب و
اصولی را که به ما کمک کرده بود پذیرفت و اکنون بدون هیچ شکی در مسیر بهبودی است. به نظر من مثال بالا نشان دهنده فقدان درک و فهم درد واقعی الکلی ها است و نمایانگر کمبود اطلاعات در مورد طریقه برخوردی است که صاحب کار برای حفظ منافع خود و نجات کارمند میتواند در پیش گیرد. در صورتی که مایل به کمک هستید، چه خود مشروب میخورید یا نمیخورید، به هر حال بهتر است مسئله خود را با این داستان مخلوط نکنید. شما چه مشروبخوار قهار و یا متعادلی باشید و چه از آن پرهیز کنید، در هر صورت ممکن است نظرات قوی خوب و یا حتی تعصباتی در این مورد داشته باشید. آنهایی که به طور متعادل مشروب میخورند ممکن است حتی از کسی که نمیخورد هم بیشتر در مورد الکلی ها منفی باشند. گاهی مشروب خوردن باعث می شود با واکنش های خود آشنا شده و آن ممکن است اطمینانی را در مورد بعضی از چیزها به شما بدهد که درباره الکلی ها همیشه صادق نیست. به عنوان یک مشروبخوار متعادل، شما اختیار مصرف مشروب و یا خودداری از مصرف آن را به تنهایی دارید و هر وقت که بخواهید می توانید آن را کنترل کنید. شما می توانید هنگام عصر قدری مست کنید و صبح روز بعد بیدار شوید و دستی بر سر و روی خود بکشید و دوباره به سر کارتان بروید. برای شما مشروب مشکل واقعی نیست و شما نمی توانید بفهمید که چطور ممکن است برای دیگران باشد و چطور این بی‌جرأتی و حماقت را حفظ می کنند. در رابطه با یک الکلی ممکن است این احساس طبیعی اما آزاردهنده پیدا شود که چطور ممکن است یک نفر تا بدین حد ضعیف، احمق و بی‌مسئولیت باشد. این احساس حتی وقتی که درک بهتری از این بیماری پیدا می کنید باز هم می تواند وجود داشته باشد. در بسیاری از موارد بررسی پرونده یک کارمند الکلی در سازمانتان باعث مباهات است. آیا او در حالت عادی فردی ممتاز، سریع‌الفکر، تخیلی و دوست داشتنی نیست؟ آیا وقتی که هوشیار است کارمند پرکار و کاربری نیست؟ و اگر این خصوصیات را داشته باشد و مشروب نخورد، ارزش ابقا شدن در شغل خود را ندارد؟ آیا درباره او هم همان انعطافی که در مورد بقیه کارمندان بیمار نشان داده می شود نباید نشان داد؟ آیا او ارزش نجات دارد؟ در صورتی که جواب مثبت است، چه تصمیم شما دلیل انسانی داشته باشد، چه تجارتی و چه هر دو، پیشنهادات زیر می تواند برایتان مفید واقع شود. آیا می توانید این احساس را کنار بگذارید که مسئله مشروب خواران فقط یک عادت یا کل شقی و یا ضعیف النفسی است؟ اگر هنوز در این مورد مشکلی دارید، شاید مرور دوباره فصل دوم و سوم که به تفصیل در مورد بیماری الکلیسم صحبت می‌کند مفید باشد. شما به عنوان یک کاسب شاید بخواهید الزامات کار را قبل از ملاحظه دلایل بدانید. در صورتی که پذیرفته اید که کارمندتان بیمار است، آیا می توان او را به خاطر اعمال گذشته‌اش بخشید؟ آیا رفتار باطل گذشته‌اش می تواند فراموش شود؟ آیا می توان او را قربانی افکار منحرفی دانست که از تأثیر مستقیم الکل بر روی مغز به وجود آمده است؟ من به خوبی شوکی را که دریافت کردم را به یاد می آورم. از پزشک معروفی در شیکاگو شنیدم که در بعضی از موارد فشار مایع بسلون نخاع در واقع باعث پارگی شریان‌های مغز می شود.
بنابراین تعجبی ندارد که الکلی آنقدر غیر منطقی باشد. با یک چنین مغز تبداری همه همینطور می شوند. یک مشروبخوار معمولی و طبیعی اینگونه تحت تأثیر الکل قرار نمی گیرد و به همین دلیل انحراف فکری الکلی را هم درک نمی کند. کارمند شما احتمالاً سعی می کند خرابکاری های زیادی را پرده پوشی کند. شاید بعضی از آنها کثیف و نفرت انگیز باشند. ممکن است درک این مطلب که یک شخص ظاهراً سالم چطور میتواند آنقدر آلوده باشد برای شما بسیار مشکل باشد. اما این آلودگی ها به طور کلی فرقی ندارد که چقدر بد هستند، چون محصول اثر غیر طبیعی الکل بر روی مغز الکلی است. یک الکلی که ممکن است در زمان هوشیاری نمونه صداقت و درستی باشد، در کوران مشروبخواری مرتکب اعمال شگفت انگیزی می شود و پس از انجام آن به شدت احساس شرمندگی می کند. اما تقریباً در تمام موارد این گونه حرکات موقتی است. مطالب فوق بدان معنا نیست که الکلی ها وقتی مشروب نمیخورند همگی صادق و درست کارند. البته که اینطور نیست. بعضی از آنها ممکن است خود را به شما تحمیل کنند و از حسن نیت شما سوء استفاده کنند. اگر اطمینان دارید که کارمندتان خیال ترک ندارد، بهتر است او را اخراج کنید و هرچه زودتر این کار را انجام دهید بهتر است. زیرا شما در واقع با نگهداری او محبتی در حقش نمی کنید. اخراج او ممکن است همان شوکی باشد که او بدان نیاز دارد و می تواند باعث نجاتش شود. من در مورد خود اطمینان دارم که هیچ اقدامی از جانب صاحبکارم نمیتوانست باعث شود که دست از مشروب خواری بردارم و تا جایی که میتوانستم شغل خود را حفظ کنم امکان نداشت بتوانم وخامت وضع خود را درک کنم. اگر آنها اول مرا اخراج می کردند و بعد قدم‌های لازم برای آشنایی من با راه حلی که در این کتاب مشخص شده است برمی داشتند، شاید من پس از 6 ماه سر حال و خوب به سر کار خود برمی گشتم. افراد زیادی وجود دارند که مایلند دست از مشروب خواری بردارند. آنها می توانند سالها در خدمت شما باشند و درک وضعیت آنها می تواند برای شما سود آور باشد. شاید شما فردی را در نظر دارید و او مایل به ترک است و شما اگر برای حفظ منافع کاری هم که باشد مایلید به او کمک کنید. شما اکنون اطلاعات زیادی در مورد بیماری الکلیسم پیدا کردید و متوجه شدید که شخص مورد نظر فکری و جسمی بیمار است و بدین جهت تمایل دارید از اعمال گذشته او چشم پوشی کنید. بنابراین روش زیر را به عنوان نمونه‌ای در رابطه با این مسئله پیشنهاد می‌کنیم. به او بگویید که از مشروب خوریش اطلاع دارید و او باید از آن دست بردارد. می توانید در مورد محسنات او صحبت کنید و بگویید که در صورت ترک مشروب مایلید او را در سمت خود باقی بگذارید. در قدم بعدی می توانید به او اطمینان دهید که خیال نصیحت، بحث اخلاقی و یا ملامت ندارید و اگر در گذشته یک چنین مطالبی را عنوان کرده اید به دلیل کمبود اطلاعات شما بوده است. در صورتی که برایتان امکان دارد بگویید از او دلگیر نیستید و در اینجا شاید بهتر باشد الکلیسم را به عنوان یک بیماری برایش تشریح کنید و بگویید که به اعتقاد شما او به شدت بیمار است و شاید بیماریش کشنده باشد. از او سوال کنید آیا مایل است بهبود پیدا کند؟
بگویید بسیاری از الکلی هایی که مغزشان سست و منحرف شده است میلی به ترک ندارند. او چطور؟ آیا حاضر است برای بهبودی به هر اقدامی دست بزند، به هر کاری تن در دهد و برای همیشه دست از مشروب خواری بردارد؟ در صورتی که جوابش مثبت است، آیا آن را از صمیم قلب میگوید و یا در فکر گول زدن شماست؟ و تصور میکند پس از استراحت و مداوا خواهد توانست گهگاه بدون آنکه کسی بفهمد 1-2 گیلاسی بزند. به نظر ما در مورد این مسائل باید با دقت پرسجو کنید و مطمئن شوید که شما و خودش را فریب نمی‌دهد. عنوان کردن این کتاب به خود شما بستگی دارد. اگر فکر می‌کنید مشغول وقت کشی است و هنوز در فکر آن است که روزی مشروب بخورد، حتی 1 آبجو شاید بهتر باشد پس از لغزش بعدی عذرش را بخواهید. اگر الکلی باشد حتما این لغزش برایش پیش می آید. شما باید خوب مطمئن شوید و بدانید آیا مردی که با او سر و کار دارید می تواند و می خواهد بهبود پیدا کند یا نه؟ چرا بی جهت وقت خود را تلف کنید؟ شاید این کلام قدری خشن به نظر برسد، اما معمولاً بهترین راه است. پس از آنکه مطمئن شدید شخص مورد نظر مایل است بهبود یابد و آمادگی انجام هر کاری را در این راه دارد، در آن صورت می توانید اقدامات مشخصی را به او پیشنهاد کنید. برای بیشتر الکلی هایی که در حال مشروب خواری هستند و یا به تازگی از یک دوره مشروب خواری فارغ شدند، مداوای جسمی مطلوب و شاید ضروری باشد. مطالب مربوط به مداوای جسمی مسلماً باید به پزشک شما واگذار شود و هر طریقه‌ای که در پیش گرفته شود فرقی نمی کند. منظور خنثی کردن اثرات الکل در بدن و مغز است. در صورتی که این مطلب به دست شخص صلاحیت داری سپرده شود، به ندرت به زمان و یا مخارج زیاد نیاز دارد. با به وجود آوردن این شرایط بیمار پیشرفت بهتری خواهد داشت، زیرا آتش مشروب از میان می رود و فکر هم شروع به کار خواهد کرد. بعد از در میان گذاشتن پیشنهاد فوق ممکن است لازم شود که مخارج آن را پیش پرداخت کنید. اما به نظر ما باید صریحاً به او گفته شود که تمامی مخارج در آینده از حقوقش کسر خواهد شد. برای او بهتر است در این مورد کاملاً احساس مسئولیت کند. در صورتی که شخص مورد نظر پیشنهاد شما را پذیرفت، لازم است خاطر نشان شود که درمان جسمی فقط جزء کوچکی از برنامه است و با آنکه شما بهترین خدمات پزشکی ممکن را برایش فراهم کرده اید، او باید بداند که دروناً و قلباً باید تغییر کند. برای خلاصی از مشروب خواری دگرگونی دید و فکر لازم است. همه ما لزوماً میبایستی بهبودی خود را در رأس هر چیز دیگری قرار میدادیم، زیرا بدون آن هم خانواده و هم کسب و کار هر دو از دست میروند. حال آیا شما از هر جهت اطمینان دارید که شخص مورد نظر توانایی بهبود یافتن را دارد؟ اکنون صحبت از اعتماد به میان آمده است. آیا شما می توانید مسئله او را کاملا خصوصی تلقی کنید و در مورد اعمال گذشته و اقدامات درمانی آینده‌اش بدون اجازه او هرگز با کسی صحبت نکنید؟ بهتر است این مطالب را بعد از مراجعت با او در میان بگذارید. دوباره بر سر موضوع بحث کتاب برگردیم. در این کتاب پیشنهاداتی مطرح شده است که کارمند الکلی می تواند به وسیله آن مشکل خود را حل کند. بعضی از این ایده ها برای شما نوظهورند و شاید شما زیاد با طریقه پیشنهادی ما موافق نباشید.
پیشنهاد ما به هیچ وجه به عنوان حرف آخر در مورد این موضوع عرضه نمی شود. تنها چیزی که ما می دانیم این است که در مورد ما ثمر بخش بوده است. از همه این حرفها گذشته، آیا برای شما نتیجه مهمتر از راه و روش نیست؟ کارمند شما به هر حال حقیقت تلخی را در مورد الکلیسم خواهد آموخت و حتی اگر راه حل ما را هم دنبال نکند، آگاهی از این مطلب به هیچ وجه لطمه‌ای به او نخواهد زد. در دوران مداوا پیشنهاد می‌کنیم توجه دکتر معالج را به این کتاب جلب کنید. در صورتی که بیمار این کتاب را در اولین فرصت، در حالی که هنوز به شدت دچار افسردگی است، بخواند، ممکن است بتواند به موقعیت و حالت وخیم خود پی ببرد. ما امیدواریم پزشک معالج در مورد وضع بیمار حقیقت را هر چه که هست به او بگوید. وقتی این کتاب به بیمار داده می شود، بهتر است هیچ کس پیروی از پیشنهادات آن را به او تکلیف نکند. او خود باید برای خود تصمیم بگیرد. شما ممکن است شرط ببندید که در اثر طرز برخوردی که در پیش گرفته اید و مطالب محتوی کتاب، مشکل کارمند شما به کلی حل خواهد شد. در بعضی از موارد این مطلب حقیقت دارد، اما در مورد بعضی ها ممکن است اینطور نباشد. به نظر ما اگر شما استقامت داشته باشید، درصد موفقیت راضیتان خواهد کرد. ما تعدادمان در حال ازدیاد و کارمان در حال توسعه است. امیدواریم کارمندانتان را در آینده با ما در تماس بگذارید. اما در این فاصله مطمئنیم که نتایج مثبت زیادی از طریق کتاب حاصل خواهد شد. پس از مراجعت کارمندتان از او سوال کنید که آیا فکر می‌کند جواب را پیدا کرده است؟ در صورتی که احساس کند می‌تواند مشکلات خود را به راحتی با شما در میان بگذارد و شما هر چرا که او بگوید درک می‌کنید و از او ناراحت نمی‌شوید، در آن صورت می‌توانید امیدوار باشید که بهبودیش با سرعت مطلوبی آغاز شده است. در جریان این گونه مکالمات اگر کارمندتان از موضوع ناراحت کننده‌ای صحبت کرد، آیا شما می توانید خونسردی خود را حفظ کنید؟ برای مثال، او ممکن است اعتراف کند که در بعضی از حسابها دستکاری کرده است یا در خیال بر زدن بهترین مشتریان شما بوده است. در واقع اگر او راه حل ما را پذیرفته باشد، همونطور که خودتان می‌دانید باید کاملا صادق باشد و نتیجتاً ممکن است به مطالب زیادی اعتراف کند. آیا شما می توانید به چشم یک حساب بسته به آنها نگاه کنید، به رویشان قلم بکشید و از نو شروع کنید؟ در صورتی که او مشکلات خانوادگی خود را با شما در میان بگذارد، بدون شک توصیه‌های مفیدی در جوابش خواهید داشت. حال اگر کارمندتان بدون انتقاد از همکاران و یا داستان سرایی در مورد کار حرفی برای گفتن داشته باشد، آیا این اجازه را به او می دهید که حرفش را رک و پوزکنده با شما در میان بگذارد؟ در پیش گرفتن این رویه یک عمر وفاداری از جانب این گونه کارمندان برایتان به ارمغان خواهد آورد. بزرگترین دشمن ما الکلی‌ها دلخوری، حسادت، غبطه، احساس عجز و ترس است. در کسب و کار چشم و همچشمی و رقابت وجود دارد و سیاست بازی های محیط کار از آن سرچشمه می گیرد. گاه ما الکلی‌ها تصور می‌کنیم مردم می‌خواهند زیر پای ما را خالی کنند که در بیشتر مواقع به هیچ وجه واقعیت ندارد. اما بعضی‌ها گاه از مشروب خواری ما به عنوان حربه استفاده کردند.
مثلا در یک مورد شخص بدخواهی مرتباً شوخی‌های دوستانه‌ای راجع به مشروب خواری یک الکلی می‌کرد و بدین طریق موذیانه مطالب مغرضانه خود را اظهار می‌داشت. در مورد دیگر یک الکلی برای مداوا در بیمارستان بستری می‌شود. اول فقط چند نفری از این جریان اطلاع پیدا می‌کنند، اما پس از مدت کوتاهی همگان از آن مطلع می‌شوند. این گونه مطالب طبیعتاً شانس بهبودی الکلی را کمتر می‌کند. صاحبکار یا رئیس مربوطه در بسیاری از موارد می‌تواند از قربانی شدن کارمند خود جلوگیری کند. البته یک رئیس نمیتواند بین کارمندان خود تبعیض قائل شود، اما همواره میتواند کارمند خود را در مقابل تحریک بی‌جهت و انتقاد غیر منصفانه حمایت کند. الکلی ها معمولاً مردمی پر انرژی هستند. آنها هم در کار زیاده روی می کنند و هم در تفریح. کارمند شما نیز مسلماً با کار زیاد در حال جبران گذشته ها است. از آنجا که او قدری ضعیف و نامتعادل است و اکنون خود را جسماً و روحاً بدون کمک الکل با زندگی تطبیق می دهد، بنابراین ممکن است در کار زیاده روی کند. و شاید لازم باشد شما به خواسته 16 ساعت کار در روز او جواب رد بدهید و او را تشویق کنید که تفریح هم بکند. ممکن است کارمند شما میل زیادی برای کمک به سایر الکلی ها داشته باشد و گاه در بین ساعات اداری وجودش برای کمک به آنها لازم شود. در این گونه مواقع قدری انعطاف میتواند کمک بزرگی باشد، زیرا اقدامات فوق برای تداوم هوشیاری او لازم است. پس از آنکه کارمند شما چند ماهی بدون الکل زندگی کرد، شاید بتوانید از خدمات او در مورد کارمندان دیگری که الکلی بودنشان باعث درد سر شما شده است استفاده کنید. البته در صورتی که آنها مایل باشند شخص سومی در کار باشد. الکلی های بهبود یافته رده های پایین اداری بهتر می توانند با کارمندان ارشد صحبت کنند و از آنجا که در سطح کاملا متفاوتی از زندگی هستند، در نتیجه از این مسئله سوء استفاده نمی کنند. در این مرحله شما می توانید به کارمند خود اطمینان کنید. در اثر تجربه طولانی با بهانه‌هایی که الکلی آورده است، طبیعتاً گاه شما دچار سوء ظن خواهید شد. مثلا وقتی همسر او تلفنی شما را از بیماری او مطلع کند، ممکن است فوراً نتیجه گیری کنید که دوباره کارش به مستی کشیده شده است. در صورتی که این مطلب واقعیت داشته باشد، اگر دوست ما هنوز در خیال بهبودی است، حتی به قیمت شغلش جریان را برای شما تعریف خواهد کرد. او می‌داند که زنده ماندنش بستگی به صداقتش دارد. کارمندتان از دانستن اینکه شما در مورد او افکار منفی ندارید، به او مشکوک نیستید و برای مأسونیتش در برابر وسوسه مشروب تعیین تکلیف نمی کنید، سپاسگزار خواهد بود. او در صورتی که برنامه بهبودی خود را با جدیت دنبال کند، به هر جا که کارش ایجاب کند می تواند برود. اگر شخص مورد نظر حتی برای یک بار لغزش کند، شما در مورد کار او باید تصمیم بگیرید. در صورتی که مطمئن هستید خیال بهبودی ندارد، بدون شک باید اخراجش کنید.
حال اگر برعکس اطمینان دارید که سعی خودش را می‌کند، شاید بخواهید فرصت دیگری به او بدهید، اما نباید احساس کنید که هیچ گونه تعهدی در ابقای او دارید. تعهد شما مدت‌ها پیش ادا شده است. مطلب دیگری هست که شاید شما مایل به انجام آن باشید. در صورتی که سازمان شما سازمان بزرگی است، بهتر است این کتاب را در اختیار مدیران دوایر خود بگذارید و برایشان روشن کنید که با الکلی‌های سازمان خود هیچ گونه دعوایی ندارید. این مدیران گاه در موقعیت مشکلی قرار می‌گیرند. آنها با مردان زیردست خود اکثراً رفاقت دارند و به دلایل مختلف از آنها حمایت می‌کنند و با خیال اینکه شاید در آینده اوضاع بهتر شود، مشروب خواری را که مدت‌ها پیش باید اخراج می‌شد و یا موقعیت بهبودی برایش فراهم می‌آمد، همچنان در سمت خود حفظ می‌کنند و با این کار حتی موقعیت خود را به خطر می‌اندازد. پس از مطالعه این کتاب، یک رئیس دایره می‌تواند برای مثال به کارمند خود بگوید: آیا می‌خواهی دست از مشروب خواری برداری یا نه؟ هر بار که مشروب می‌خوری مرا در محضور قرار می‌دهی که نه در مورد من و نه در مورد سازمان ما منصفانه است. من مطالبی راجع به الکلیسم آموختم. الکلیسم یک بیماری مهلک است و اگر تو الکلی باشی که از رفتارت هم پیداست، سازمان ما مایل است به تو کمک کند تا مشکل خود را حل کنی و اگر تمایل داشته باشی راه حل وجود دارد. در صورتی که این راه را انتخاب کنی، گذشته ها فراموش می شود و در مورد بستری شدنت هم حرفی با کسی زده نخواهد شد. اما اگر نمی توانی و یا نمی خواهی از مشروب خواری دست برداری، به نظر من بهتر است از شغل خود استعفا دهی. ممکن است رؤسای دوایر سازمان شما با مطالب این کتاب هم عقیده نباشند. نیازی هم ندارند و معمولاً نباید این کتاب را به زیردستان الکلی خود نشان دهند. اما حداقل خود مشکل الکلیسم را درک می کنند و دیگر قول و قرارهای تو خالی زیردستان الکلی گمراهشان نخواهد کرد. آنها خواهند توانست در مورد این گونه کارمندان تصمیم گیری بجا کنند و دیگر دلیلی برای سرپوش گذاردن بر روی مشکل الکلی های زیر دست خود نخواهند داشت. خلاصه تمام این مطالب این است: هیچ کس نباید به خاطر الکلی بودن اخراج شود و در صورتی که تمایل به ترک داشته باشد، لازم است فرصت بهبودی در اختیارش گذارده شود. اما در صورتی که نمی‌خواهد و یا نمی‌تواند ترک کند، باید اخراج شود. در مورد این مطلب استثناهای زیادی وجود ندارد. به نظر ما این طرز برخورد و رویه نتایج مثبتی دارد. این کار امکان بهبودی یک کارمند خوب را فراهم می کند و شک و شبهه را برای اخراج کسانی که نمی‌خواهند و یا نمی‌توانند ترک کنند از شما دور می کند. ممکن است الکلیسم زیانهای هنگفتی به سازمان شما زده باشد و به خاطر اتلاف وقت و از دست دادن کارمندان سابقه دار خود ضررهای فراوانی دیده باشید. امیدواریم پیشنهادات ما بتواند در مورد این گونه هرز روی‌ها که گاه سنگین است شما را یاری دهد. ما فکر می‌کنیم تشویق کردن شما در جلوگیری از هرز روی‌ها و فرصت دادن به کارمندان با ارزشتان کار عاقلانه‌ای است. چندی پیش با معاون یک سازمان بزرگ صنعتی تماس گرفته شد. او اظهار داشت بسیار خوشحالم که شما از شر مشروب خواری خلاص شدید.
سیاست سازمان حکم می‌کند که در زندگی و عادات کارمندان خود دخالت نکنیم، اما اگر کارمندی آنقدر مشروب بخورد که در کارش اثر بگذارد اخراجش می‌کنیم. من نمی‌دانم شما چطور ممکن است بتوانید کمکی به ما بکنید. همونطور که می‌بینید ما مشکلی به نام الکلیسم در این سازمان نداریم. همین سازمان هر ساله میلیون‌ها دلار صرف تحقیقات می‌کند و قیمت تمام شده آنها هم به دقت و با ارقام اعشاری محاسبه می‌شود. این سازمان تأسیسات ورزشی و تفریحی در اختیار کارمندان خود گذارده است و همگی بیمه هستند و در مورد سلامت چه از نقطه نظر انسانی و چه تجارتی به کارمندان خود واقعا توجه می کنند. اما در مورد الکلیسم چه بگوییم؟ اصلاً باور نمی کند که چنین مشکلی وجود داشته باشد. شاید این دید و طرز تفکر همگانی باشد. آن عده از ما که زندگی کاری و تجارتی را سالها تجربه کرده ایم، حداقل از زاویه دید یک الکلی به عقیده صادقانه این مرد محترم لبخند میزنیم. اگر او میدانست که الکلیسم چقدر در سال برایش خرج برمی‌دارد، احتمالاً دچار شوک میشد. مؤسسه آنها به احتمال زیاد الکلی‌ها و افراد مستعدی را در زیر چتر حمایت خود دارد. ما اعتقاد داریم که رؤسای سازمان‌های بزرگ اکثراً از مقیاس شیوع این مشکل بی اطلاع هستند. حتی اگر شما احساس میکنید در سازمان شما مشکل الکلیسم وجود ندارد، شاید ارزش یک نگاه دوباره را داشته باشد و شما مطالب جالبی کشف کنید. در این فصل از الکلی‌ها به عنوان مردمی آشفته و بیمار یاد شده است. اما آنچه که دوست عزیز ما معاون آن سازمان در نظر داشت، مشروبخواران دائم الخمر و یا مستان پرسر و صدا بودند که البته در مورد آنها سیاست سازمان مذکور بدون شک مناسب است، اما معاون محترم بین این گونه مردمان و الکلی‌ها تفاوت قائل شده است. انتظار نیست که وقت و توجه بیش از حد صرف کارمند الکلی شود. کارمندی که کارش درست است و در راه بهبودی است، یک چنین انتظاراتی ندارد. او نه تنها خود را تحمیل نمی کند، بلکه برعکس مثل ماشین برای شما کار می کند و تا روز مرگش دعاگوی شما خواهد بود. من اکنون خود یک سازمان کوچکی تأسیس کردم و 2 نفر از کارمندانم الکلی هستند. آنها به اندازه 5 فروشنده معمولی فروش دارند، چرا که نه؟ آنها طرز تلقی و بینش جدیدی در زندگی پیدا کردند و از یک زندگی بدتر از مرگ نجات یافتند. و من از تمام لحظاتی که صرف کمک به آنها کردم لذت‌ها بردم. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل 11. چشماندازی برای شما. برای بیشتر مردم عادی مشروب خوردن مفهومش مصاحبت، معاشرت و تصورات و خیالات خوشرنگ است. مشروب مردم را از دلواپسی، یک نواختی و تشویش آزاد می کند. احساس نزدیکی لذت بخشی با دوستان به وجود می آورد و فرد حس می کند زندگی زیباست. اما در دوران آخر مشروبخواری ما داستان اصلاً اینطور نبود.
لذت‌های قدیم کاملاً از بین رفت و فقط خاطره‌هایی از آنها باقی ماند و ما دیگر هرگز نتوانستیم لحظه‌های خوش گذشته را دوباره زنده کنیم. ما با سماجت آرزو می کردیم تا بلکه بتوانیم مانند گذشته از زندگی لذت ببریم. وسوسه پیدا کردن یک معجزه جدید برای کنترل مشروبخواری رویای رقت انگیز و درد آوری شده بود. ما هرچه بیشتر سعی می کردیم با ناکامی بیشتری روبرو می شدیم. هرچه مردم ما را کمتر تحمل می کردند، ما از اجتماع و زندگی بیشتر دور می شدیم. وقتی ما به بندگی الکلشاه در آمدیم و ساکنان لرزان دنیای دیوانه او شدیم، ابر سرد تنهایی بر آسمان زندگی ما گسترده شد و به مرور تراکمی شدیدتر و تاریکتر پیدا کرد. بعضی از ما به اماکن پست و کثیف پناه می بردیم تا شاید مصاحبی پیدا کنیم که ما را بپذیرد و درک کند. اما دوام کوتاهی داشت و بعد از لحظات فراموشی با 4 سوار سهمگین سرنوشت، وحشت، سردرگمی، عجز و یأس روبرو می شدیم. مشروبخواران سرخورده مفهوم این سطور را به خوبی درک می کنند. گاهی اوقات یک مشروبخوار جدی که مدتی مشروب نخورده است احتمال دارد بگوید من به هیچ وجه دلم برای مشروب خوردن تنگ نشده. هم حالم بهتره، هم بهتر کار میکنم و هم بیشتر بهم خوش میگذره. به عنوان مشروبخواران گرفتار سابق ما به این لطیفه لبخند میزنیم. دوست ما مثل کودکی است که در تاریکی از ترس سوت میزند تا بلکه روحیه خود را تقویت کند. او خود را گول میزند و از درون در صورتی که بتواند قصر در رود حاضر است به خاطر چند بطر مشروب هر قیمتی را بپردازد. او هنوز بازی‌های سابق را تکرار می‌کند، زیرا از هوشیاری خود راضی و خوشحال نیست و نمی‌تواند زندگی را بدون الکل مجسم کند. شاید روزی برسد که حتی نتواند زندگی را چه با الکل و چه بدون آن تحمل کند. آن وقت است که با تنهایی به صورتی که تعداد کمی با آن آشنا هستند آشنا می شود و خود را بر لبه پرتگاه خواهد یافت. آرزو خواهد کرد که زندگی خاتمه یابد و همه چیز تمام شود. شما ممکن است بعد از آگاهی از چگونگی رهایی ما از منجلاب بگویید بسیار خوب، من آماده‌ام، اما آیا قرار است زندگیم مانند بعضی از پرهیزکارانی که می‌بینم خشک و بی‌روح و یک نواخت باشد؟ من می‌دانم که باید بدون مشروب زندگی کنم، اما چطور می‌توانم؟ آیا چیزی به درد بخوری دارید که بتواند جای آن را پر کند؟ بلی، برای الکل جانشینی وجود دارد. جانشینی به مراتب بالاتر و آن عضویت در انجمن الکلی‌های گمنام است. در آنجا شما از دلواپسی، یک نواختی و تشویش آزاد می‌شوید. تخیلاتتان پر می‌گشاید و زندگی سرانجام مفهوم پیدا می‌کند. بهترین و رضایت بخشترین سالهای زندگی شما در مقابل شماست و بدین ترتیب ما و شما هر دو انجمنی پیدا می‌کنیم. می‌پرسید چطور این اتفاق می‌افتد و در کجا یک چنین مردمی را پیدا خواهم کرد؟ شما این دوستان جدید را در محله‌های خود ملاقات خواهید کرد. الکلی‌های زیادی در نزدیکی شما وجود دارند که مانند سرنشین‌های یک کشتی شکسته بدون آنکه از دستشان کاری برآید به مرور می‌میرند و نابود می‌شوند.
اگر شما ساکن شهر بزرگی هستید، صدها نفر از این گونه افراد را می توانید در اطراف خود پیدا کنید. چه ثروتمند، چه فقیر، چه بالا و چه پایین، آنها اعضا و دوستان آینده الکلی‌های گمنام هستند. شما در میان آنها دوستانی ابدی خواهید یافت و به وسیله همبستگی‌های جدید و فوق‌العاده‌ای با آنها پیوند خواهید خورد. آری، شما به کمک یکدیگر بر مشکلات غلبه خواهید کرد و دوشادوش هم رهسپار سفر دست جمعی خود خواهید شد. آن وقت است که شما با مفهوم از خودگذشتگی آشنا می شوید و به خاطر نجات دیگران در بازیافتن دوباره زندگیشان فداکاری ها خواهید کرد و به معنای واقعی همسایه خود را مانند خود دوست بدار پی خواهید برد. ممکن است ظاهراً اینطور به نظر برسد که امکان خوشحالی، احترام و ثمربخش بودن دوباره برای این گونه افراد وجود نداشته باشد. شاید فکر کنید چطور ممکن است آنها بتوانند از یأس و ناامیدی و بدنامی و بدبختی خلاص شوند. جواب ساده است. همانطور که این اتفاقات برای ما افتاده است، برای شما هم به همان ترتیب خواهد افتاد. و در صورتی که از صمیم قلب آن را آرزو کنید و بدان اولویت دهید و آمادگی بهره‌گیری از تجربه ما را داشته باشید، در آن صورت اطمینان داریم که برایتان به وقوع خواهد پیوست. ما هنوز در عصر معجزات زندگی می‌کنیم و بهبودی ما دلیلی برای اثبات آن است. بعد از گسترده شدن صفحات این کتاب بر امواج بین المللی الکلیسم، آرزو داریم که الکلی‌های درمانده به ندای آن توجه نمایند و پیشنهاداتش را دنبال کنند. ما اطمینان داریم که بسیاری از آنها بعد از به پا خاستن از بستر خود به یاری مبتلایان دیگر خواهند شتافت و شاید بدین ترتیب انجمن الکلی‌های گمنام در هر شهر و دهکده‌ای شکوفا شود و پناهگاه کسانی باشد که به دنبال راه حل هستند. در فصل 5 برنامه چگونه عمل می‌کند؟ شما ایده‌هایی در مورد روش ما برای بازگرداندن دیگران به سلامتی کسب کرده اید. حال فرض کنیم از طریق شما چندین خانواده این راه را در پیش گرفتند و اکنون شما می‌خواهید بدانید که قدم بعدی چیست. سالها پیش، سال 1935، یکی از اعضای انجمن ما برای انجام معامله‌ای به شهری در غرب آمریکا سفر می‌کند که از لحاظ تجارتی سفر خوبی از آب در نمی‌آید. در آن دوران دوست ما موقعیت مالی بدی داشت و موفقیت در معامله مذکور می توانست او را دوباره به روی پای خود استوار کند. مذاکرات با جر و بحث به دعوا کشیده می شود و معامله سر نمی گیرد. سرخورده و نگران از بی‌اعتباری و افلاس، دوست ما که بیش از چند ماه از هوشیاریش نمی‌گذشت و هنوز جسماً ضعیف بود، احساس می‌کند که موقعیت خطرناکی دارد و بهتر است کسی را بیابد و با او صحبت کند. اما چه کسی؟ در بعد از ظهر آن روز غم‌انگیز، دوست ما در راهروی هتل اقامتگاه خود قدم میزد و در فکر تکلیف صورت حساب خود بود. در یک طرف راهرو یک تابلوی شیشه‌ای راهنمای کلیساهای منطقه قرار داشت و در طرف دیگر راهرو درها به طرف بار قشنگی باز میشد. او از همان نقطه‌ای که ایستاده بود می توانست جمعیت سرخوش داخل بار را ببیند. با خود گفت اگر به آنجا برود و برای خود هم صحبتی دست و پا کند، قدری آرامش خواهد یافت. اما بدون مشروب شاید نتواند جرأت حرف زدن با کسی را پیدا کند و تعطیلات آخر هفته‌اش در تنهایی بگذرد.
البته میدانست که مشروب نمیتواند بخورد، اما با خود فکر کرد چه ایرادی دارد اگر پشت میزی بنشیند و با یک نوشابه غیر الکلی دل خود را خوش کند. ناسلامتی 6 ماه از هوشیاریش میگذشت. شاید حالا دیگر میتوانست از پس 1-2 گیلاس برآید. بیشتر از آن هم نخورد. ترس برش داشت. احساس کرد یخ زیر پایش در حال آب شدن است. دوباره همان وسوسه غافلگیر کننده و قدیمی گیلاس اول به سراغش آمده بود. ستون فقراتش شروع به لرزیدن کرد. به سرعت روی خود را به طرف دیگر راه را برگرداند و به سوی تابلوی اعلانات کلیسای منطقه راه افتاد. صدای جمعیت خوشگذران بار و تنین موسیقی هنوز به گوش می رسید. پیش خود فکر کرد مسئولیت‌هایم چه می‌شوند؟ به سر خانواده‌ام چه می‌آید؟ تکلیف الکلی هایی که نمی‌دانند چگونه بهبود یابند و خواهند مرد چه خواهد شد؟ بلی، آن الکلی ها. به طور قطع باید الکلی های زیادی در این شهر وجود داشته باشند. شاید بتوانم از طریق کلیسا یکی از آنها را پیدا کنم. در این لحظه دوست ما احساس می کند که عقلش دوباره بر سر جای خود آمده است. بعد از شکرگزاری به درگاه خدا، نام یکی از کلیساهای تابلوی اعلانات را انتخاب کرد و قدم به داخل باجه تلفن گذاشت. دوست ما به کمک یک کشیش با یکی از الکلی‌های آن شهر که در گذشته مرد معتبر و محترمی بود آشنا شد. این شخص به شدت به پایین‌ترین و آخرین مراحل مأیوس کننده الکلیسم نزدیک شده بود و موقعیت بسیار بدی داشت. همسرش ناخوش و فرزندانش نابسامان بودند. خانه‌اش در خطر حراج قرار داشت و صورت حساب‌هایش پرداخت نشده بود. با اینکه مأیوسانه آرزوی ترک داشت و با کوشش زیاد راه‌های مختلفی را آزمایش کرده، اما راه فراری پیدا نمی‌کرد. او می‌دانست که حالتی غیر طبیعی دارد، ولی نمی‌توانست مفهوم الکلی بودن را کاملاً درک کند. بعد از اینکه دوست ما تجربیات خود را با این شخص در میان گذاشت، او اعتراف کرد که با وجود سعی فراوان و نیروی اراده‌اش نمی‌تواند او را زیاد از مشروب دور نگه دارد. او لزوم یک تجربه روحانی را پذیرفته بود و آن را کاملا درک می‌کرد، اما روش پیشنهادی ما را بهای سنگینی برای آن می‌دانست. این مرد شدیداً نگران بود که مبادا دیگران از بیماری او اطلاع پیدا کنند و مانند تمام الکلی‌ها تصور می‌کرد فقط چند نفری داستان او را می‌دانند. میگفت چرا باید در مقابل کسانی که محل درآمد من هستند احمقانه به گرفتاری‌های خود اعتراف کنم؟ باقی مانده کسب و کار خود را به آتش کشم و خانواده خود را بیشتر عذاب دهم. او حاضر به هر کاری بود بجز این کار. علیرغم این جر و بحث ها، این مرد که توجهش به مطالب دوست ما جلب شده بود، دوست ما را به خانه خود دعوت کرد. مدتی گذشت و او همچنان به مشروب خوری ادامه داد و درست در زمانی که تصور می کرد در حال به دست آوردن کنترل مشروب خوری است، دوباره اختیارش را از دست داد و در دام یک دوره وحشتناک مشروب خوری دیگر گرفتار شد. برای او این دوره‌ای بود که به بقیه دوره‌ها خاتمه داد و متوجه شد که میبایست با مشکل خود صادقانه روبرو شود و شاید خداوند هم قدرت انجام آن را به او بدهد. این مرد سرانجام یک روز دل به دریا زد و برای کسانی که میترسید از داستانش آگاه شوند حکایت خود را تعریف کرد
و از اینکه مردم آنقدر راحت او را درک نمودند متعجب شد و همچنین فهمید که بسیاری از آنها داستان مشروبخواری او را از مدتها پیش می‌دانستند. او همان روز اتومبیل خود را برداشت و به سراغ افرادی که به آنها زیان رسانده بود رفت. در راه از ترس به خود می‌لرزید، زیرا این کار می‌توانست زندگی او را نابود کند، مخصوصاً با نوع کاری که داشت. اما او نیمه شب خسته و کوفته ولی خوشحال به خانه بازگشت و از آن روز به بعد دیگر هرگز لب به مشروب نزد. همانطور که بعداً به نظرتان خواهد رسید، این شخص اکنون به وزنه بزرگی در اجتماع خود تبدیل شده است و مشکلات اصلی 30 سال مشروبخواریش در ظرف 4 سال کاملاً از بین رفته است. برای این دو دوست زندگی آسان نبود و مشکلات زیادی بر سر راهشان قرار داشت. آنها هر دو متوجه شدند که لزوماً باید از لحاظ روحانی فعال باشند. روزی به وسیله تلفن با سرپرستار یک بیمارستان منطقه‌ای تماس می‌گیرند و نیاز خود را برای او تشریح می‌کنند و سوال می‌کنند که آیا یک الکلی تمام عیار برایشان سراغ دارد؟ سرپرستار جواب مثبت می‌دهد و می‌گوید بلی، بدمستی در اینجا بستری است که 2 نفر از پرستاران را کتک زده است. ظرف 6 ماه گذشته 8 بار در اینجا بستری شده است. میگویند او زمانی یکی از وکلای مشهور این شهر بوده است. ولی ما همین چند لحظه پیش مجبور شدیم او را محکم به تخت ببندیم. خب در اینجا یک الکلی تمام عیار وجود داشت، اما به نظر نمی رسید که وضعیت چندان امیدوار کننده‌ای داشته باشد. بهره‌گیری از اصول روحانی در مورد این گونه مسائل آنطور که اکنون قابل درک است در آن دوران نبود. با این حال یکی از دو دوست به سرپرستار میگوید او را به یک اتاق خصوصی ببرید تا ما برسیم. 2 روز بعد عضو آینده الکلی‌های گمنام با چشمان بی‌نورش به 2 نفر غریبه‌ای که در کنار تخت او نشسته بودند خیره شده بود. میپرسید شما کی هستید؟ چرا مرا به اتاق خصوصی آوردند؟ من همیشه در قسمت عمومی بیمارستان بستری میشدم. یکی از ملاقات کنندگان میگوید ما راه حلی برای مرض مشروبخواری تو داریم. در حالی که یأس و ناامیدی به وضوح در چهره مرد بستری خوانده میشد، جواب داد نه، فایده‌ای ندارد. هیچ چیز نمیتواند به من کمک کند. من رفتنی هستم. دفعه قبل که از اینجا مرخص شدم در راه منزل دوباره مست کردم و حالا میترسم از در بیمارستان بیرون بروم. من به هیچ وجه از این قضیه سر در نمیآورم. این دو دوست به مدت 1 ساعت از تجربه مشروبخواری خود برای بیمار صحبت کردند و بیمار مرتباً در وسط حرف آنها می گفت من هم همینطور، من هم همینطور، من هم همینطور مشروب می خوردم. این دو دوست در مورد مسمومیت شدیدی که مرد بستری از آن رنج میبرد حرف زدند و توضیح دادند که چگونه این مسمومیت باعث تحلیل رفتن بدن الکلی می شود و افکار او را به انحراف می کشد. آنها درباره جو فکری قبل از گیلاس اول برای بیمار به تفصیل سخن گفتند. مرد بستری می گوید بله، من هم درست و همانطور هستم. شما 2 نفر خوب تمام مطالب را می‌دانید، اما چه نتیجه‌ای دارد؟ شما برای خود آدمی هستید. من هم زمانی بودم ولی دیگر نیستم و با حرفایی که از شما شنیدم حالا بیشتر از همیشه می‌بینم که قادر نیستم مشروب را ترک کنم. در این موقع 2 دوست شروع به خندیدن کردند و عضو آینده الکلی‌های گمنام تعجب می‌کرد که آنها به چه می‌خندند. این 2 دوست تجربه روحانی خود را برای او تعریف کردند و در مورد اقداماتی که انجام می‌دادند برایش توضیح دادند. مرد بیمار گفت
زمانی رابطه محکمی با کلیسا داشتم، اما درد مرا درمان نمی کرد. من در صبح روزهایی که تقاص بدمستی شب قبل را پس می دادم، بارها دعا کردم و قسم خوردم که دیگر هرگز لب به مشروب نزنم. اما قبل از آنکه ساعت به 9 برسد، دمم دوباره توی خمره بود. در روز بعد مرد بستری با خود فکرهایش را کرده بود و قدری پذیراتر به نظر می رسید. می گفت شاید شما درست می گویید و هر کاری از خدا برمی آید. اما زمانی که من سعی می کردم به تنهایی با مسئله مشروب خوری بجنگم، خدا کمک چندانی نکرد. در روز سوم او زندگی خود را به دست آفریدگار سپرد و رضایت خود را برای انجام هر کاری که لازم باشد اعلام کرد. آن روز همسر دوست جدید ما به ملاقاتش آمد و با اینکه هنوز جرأت نمی کرد نسبت به وضع شوهر خود اظهار امیدواری کند، اما متوجه شد تغییراتی در او پدید آمده است. آری، تجربه روحانی دوست ما شروع شده بود. همون روز بعد از ظهر دوست جدید ما لباسهای خود را پوشید و به عنوان یک مرد آزاد از در بیمارستان بیرون رفت. دوست ما بعدها حتی وارد سیاست شد و در انتخابات هم شرکت کرد. او با آنکه مرتباً سخنرانی‌های انتخاباتی می‌کرد و به گردهمایی‌ها و مجالس مربوط به آن می‌رفت و شب‌های زیادی را بیدار بود، ولی با یک تفاوت جزئی در انتخابات بازنده شد. اما چه باک! او خدا را پیدا کرده بود و با پیدا کردن خدا خود را نیز پیدا کرده بود. از آن زمان 1935 این مرد دیگر هرگز دست به مشروب نزد و تبدیل به یک عضو محترم و مفید جامعه شد. او به مردان زیادی در راه بهبودی کمک کرد و برای کلیسایی که مدتها از آن غایب بود منبع قدرتی شد. بدین ترتیب تعداد این گروه در آن شهر به 3 نفر رسید. آنها حس کردند باید آنچه را که پیدا کردند با دیگران سهیم شوند و الا از میان خواهند رفت. بعد از چند بار کوشش بی نتیجه بالاخره نفر 4 پیدا شد و از طریق دوستی که از جریان ما خبردار شده بود با ما آشنا شد. این جوان بیبند و بار پدر و مادر خود را متحیر کرده بود و آنها نمی توانستند بفهمند که آیا می خواهد مشروب را ترک کند یا نه. آنها مردمانی مذهبی بودند و از اینکه فرزندشان مایل نبود هیچ کاری با کلیسا داشته باشد سخت متحیر بودند. برای این جوان مشروب خوری با زجر و شکنجه توأم بود و ظاهراً هیچ کس نمی توانست کاری برای او انجام دهد. با این حال موافقت کرد که به بیمارستان برود و در همان اتاقی که دوست وکیل ما چندی پیش در آن بود بستری شود. در بیمارستان 3 نفر به ملاقات او می روند. بعد از مدتی شروع به حرف زدن می کند و می گوید آنطور که شما این مطالب روحانی را مطرح می کنید به نظرم درست می آید و من حاضر به انجام آن هستم. تازه دارم متوجه می شوم که گویا بزرگترها در این مورد حق داشتند. بدین ترتیب نفر 4 هم به جمع ما اضافه شد. در تمام این دوران مردی که جریان راهروی هتل برایش پیش آمده بود در آن شهر باقی ماند و بعد از 3 ماه دوست اولی مرد وکیل و جوان تازه وارد را به جا گذاشت و به شهر خود مراجعت کرد. این مردان چیز کاملا نو و تازه‌ای در زندگی پیدا کرده بودند و می‌دانستند که برای حفظ آن باید به الکلی‌های دیگر کمک کنند. اما به مرور این امر به صورت محرکی ثانوی درآمد و با سروری که ثمره ایثار است توأم شد. آنها خانه و امکانات محدود خود را در اختیار دوستان مبتلا گذاشتند و با خوشحالی وقت اضافه خود را به آنها دادند.
این مردان در تمام ساعات شبانه روز آماده بودند تا تازه واردان را در بیمارستان بستری کنند و به ملاقاتشان بروند. به مرور گروه آنها بزرگتر شد و با آنکه در چند مورد با شکست‌های تلخی روبرو شدند، اما در این گونه موارد سعی کردند که حداقل خانواده شخص مبتلا را با زندگی معنوی آشنا کنند تا بلکه لااقل آنها از رنج و دلهره خلاص شوند. بعد از 1 سال و 6 ماه آنها موفق شدند 7 نفر دیگر را به گروه خود اضافه کنند. آنها مرتباً با یکدیگر در رفت و آمد بودند. به ندرت اتفاق می‌افتاد که شبی این مردان و زنان دور هم جمع نشوند. آنها خوشحال از خلاصی خود دائما در این فکر بودند که چطور می‌توانند کشف خود را با تازه واردان در میان بگذارند. سوای گرد همایی‌های خودمانی به مرور مرسوم شد در 1 شب هفته جلسات مخصوصی تشکیل دهند تا هر کس که مایل به زندگی به روال معنوی است بتواند در آن شرکت کند. هدف اصلی این جلسات علاوه بر معاشرت و دوستی به وجود آوردن محیط و فرصتی بود که تازه واردان در آنجا مشکلات خود را مطرح کنند. یک زن و شوهر خانه بزرگ خود را در اختیار گروه عجیب و غریب ما قرار دادند. این زن و شوهر بعدها آنچنان مجذوب شدند که خانه مذکور را وقف کار ما کردند. زنهای بلا تکلیف زیادی به این خانه آمدند. آنها با زنهای دیگری که دردشان را میفهمیدند آشنا شدند و از زبان شوهران این زنها داستانی که بر سر الکلی ها میآید را شنیدند و در مورد چگونگی بستری کردن شوهران یاغی خود راهنمایی شدند و آموختند که چگونه با لغزش‌های بعدی آنها روبرو شوند. همچنین مردان زیادی که از بیمارستان مرخص شده بودند و هنوز حالشان کاملا به جا نیامده بود به این خانه آمدند و از آستانه آن قدم به دنیای آزاد گذاردند. الکلی‌های بسیاری در این خانه به جواب سؤال‌های خود رسیدند و جذب ساکنان این خانه شدند. ساکنانی که به بدبختی‌های خود می‌خندیدند و بدبختی‌های آنها را نیز درک می‌کردند. الکلی‌ها شدیداً تحت تأثیر کسانی که در بیمارستان به ملاقات آنها می‌آمدند قرار می‌گرفتند و بدین جهت بعد از آمدن به آن خانه و شنیدن داستان‌های شبیه داستان خود فوراً تسلیم می‌شدند. احساسی که در خطوط چهره زنها خوانده می‌شد و حالت غیرقابل توصیفی که در نگاه مردان وجود داشت به اضافه جو هیجان آور آن محیط پر انرژی همه با هم به تازه وارد مژده می‌دادند که عاقبت بهشت را پیدا کرده است. در اینجا یک راه حل عملی برای مشکلات تازه وارد وجود داشت. هیچ احساس مخالفی از کسی دیده نمی‌شد. تشریفاتی در کار نبود. همه ساکنان از تساوی واقعی برخوردار بودند و حالت درک و پذیرش بی‌غل و غش این افراد کشش غیرقابل مقاومتی داشت. تازه وارد و همسرش در زمان ترک آن خانه از فکر اینکه خواهند توانست به دوستان مبتلا و خانواده‌هایشان کمک کنند در پوست خود نمی گنجیدند. آنها می دانستند که دوستان جدید زیادی برای خود پیدا کردند و اینطور به نظر می رسید که این غریبه ها را از سالها پیش می شناختند. آنها معجزه ها را دیده بودند و می دانستند نصیب آنها هم خواهد شد. آری، آنها اکنون می توانستند آن حقیقت باشکوه یعنی آفریدگار قدرتمند و مهربان خود را ببینند. حال دیگر این خانه گنجایش آن همه تازه وارد را که تعدادشان به 60 تا 80 نفر در هفته می رسید ندارد. الکلی های زیادی از دور و نزدیک به طرف این خانه جذب می شوند.
خانواده‌های زیادی از شهرهای اطراف به آنجا می‌آیند. در یکی از محلاتی که با ما 30 مایل فاصله دارد 15 نفر از الکلی‌های گمنام زندگی می‌کنند. فکر می‌کنیم روزی تعداد آنها از صدها هم تجاوز کند. زندگی ما الکلی‌های گمنام فقط شرکت در جلسات و ملاقات بیماران نیست، بلکه جبران گذشته‌ها، کمک در رفع اختلافات خانوادگی دیگران، وساطت میان فرزندان مغضوب و والدین و در صورت لزوم کار پیدا کردن و پول قرض دادن به یکدیگر از جمله کارهای روزمره زندگی ماست. از نظر ما هیچ کس آنقدر بی‌اعتبار و خراب نیست که نتوان با آغوش باز به او خوش آمد گفت، البته اگر جدی باشد. ما اختلاف طبقاتی و رقابت و حسادت را با لبخند از میان میبریم. مایی که در زیر پرچم یک خدا متحد شدیم و مایی که قلب و فکر خود را معطوف به رفاه دیگران کرده ایم، دیگر به آن مسائلی که برای بعضی از مردم مهم است اهمیت نمی دهیم. آنها چطور اینگونند؟ در شهرهای شرق آمریکا هم همین اتفاقات با شرایطی متفاوت در جریان است. در یکی از شهرها بیمارستان معروفی برای الکلی‌ها و معتادان مواد مخدر وجود دارد. 6 سال پیش یکی از اعضا در این بیمارستان بستری بود. بسیاری از ما در میان دیوارهای این بیمارستان برای اولین بار حضور خدا را احساس کردیم. پزشک مسئول این بیمارستان حق بزرگی بر گردن ما دارد، زیرا با وجود احتمال لطمه زدن به شغل خود عقیده خیش را نسبت به کار ما در میان گذاشت. این پزشک مرتباً راه ما را به بیماران خود توصیه می کند و از آنجا که از زیر و بم این کار آگاه است، افرادی را انتخاب می کند که آمادگی و توان بهبودی را با شرایط روحانی داشته باشند. و بسیاری از ما که بیماران سابق این بیمارستانیم برای کمک به آنجا می رویم. در این شهر جلسات غیر رسمی نیز به همان صورتی که قبلا توضیح دادیم تشکیل می شود و تعداد زیادی در آن شرکت می کنند. و همان زود آشنایی ها و همان تشریک مسایی ها که در آن شهر غربی پیدا می شد در اینجا هم وجود دارد. رفت آمد زیادی در بین این دو شهر داریم و مبادلات بسیار مفیدی را در آینده پیش بینی می کنیم. آرزو داریم روزی تمام همسفران الکلی ما انجمنی در محدوده خود پیدا کنند. این آرزو اکنون تا حدی به حقیقت پیوسته است. بسیاری از ما در کار تجارت هستیم و سفرهای زیادی می کنیم. تاکنون چندین گروه کوچک 2 تا 5 نفره در چند جای مختلف از طریق تماس با 2 مرکز بزرگتر ما تشکیل شده است. آن عده از اعضای ما که به سفر می روند تا آنجا که امکان داشته باشد در این جلسات شرکت می کنند. با این عمل هم دست کمکی به گروه های کوچک داده می شود و هم اغواگری وسوسه هایی که بر سر راه مسافر سبز می شود او را دیگر منحرف نخواهد کرد. در مورد این مطالب می توانید از اعضایی که زیاد مسافرت می کنند سوال کنید. بدین ترتیب ما رشد کردیم. شما هم می توانید همین کار را انجام دهید و حتی یک تنه و با در دست داشتن این کتاب کارتان را شروع کنید. ما امیدوار و معتقدیم که این کتاب تمام آنچه را که شما برای شروع کار بدان نیازمندید در خود دارد. ما می دانیم شما در چه فکری هستید. احتمالاً با خود می گویید حال خوشی که ندارم، تنها هم که هستم. پس چطور ممکن است بتوانم این کار را انجام دهم؟ اما می توانید. فراموش نکنید که به منبع قدرتی به مراتب بالاتر از قدرت خود دست یافته اید. با در نظر گرفتن یک چنین منبع پشتیبانی، کپی کردن چیزی که ما بدان توفیق یافته ایم فقط نیاز به تمایل، صبر و تلاش دارد.
چندی پیش یکی از اعضای انجمن ما به یک شهرک بزرگ نقل مکان کرد. هنوز چند هفته بیشتر از اقامت او در آنجا نگذشته بود که متوجه شد احتمالاً درصد الکلی‌های آن منطقه در هر کیلومتر مربع حتی از شهرهای بزرگ هم بیشتر است. این داستان چند روز قبل از نوشته شدن این فصل اتفاق افتاد. مسئولین امور آن منطقه به مسئله‌ای که دوست ما عنوان کرده بود توجه زیادی نشان دادند و دوست ما مطالب خود را با روانپزشک سرشناسی که مسئولیت‌هایی در مورد امور روحی و روانی افراد آن منطقه به عهده گرفته بود در میان گذاشت. این روانپزشک ضمن ابراز علاقه نسبت به مسئله بسیار مشتاق یافتن هر گونه راه حل قابل اجرایی بود. بنابراین از دوست ما سوال کرد که آیا برنامه‌ای در نظر دارد؟ بعد از شنیدن داستان دوست ما، دکتر تحت تأثیر قرار گرفت و پذیرفت که به طور آزمایشی روش ما را در بین بیماران الکلی خود و بعضی از بیماران الکلی یک مرکز درمانی دیگر که او عضو آن بود امتحان کند. ترتیباتی نیز با رئیس بخش روانی یک بیمارستان بزرگ دولتی داده شد تا بعضی از تیره بختانی که سر و کارشان به آنجا میافتد هم بتوانند شامل این برنامه شوند. بدین ترتیب دوست ما به زودی یاران فراوانی پیدا خواهد کرد. شاید بعضی از آنها چنان به زمین خورده باشند که دیگر هرگز نتوانند از جای برخیزند. اما تجربه ما نشان می‌دهد که بیشتر از نیمی از کسانی که با ما تماس می‌گیرند به عضویت الکلی‌های گمنام در خواهند آمد. بنابراین به خاطر داشته باشید که در تمام مواقع تکیه‌گاه واقعی شما خداوند است و او به شما نشان خواهد داد که چگونه انجمنی را که آرزو دارید پدید آورید. کتاب ما فقط و فقط جنبه پیشنهادی دارد. ما می‌دانیم که بسیار کم می‌دانیم، اما خداوند مرتباً اسرار بیشتری برای شما و ما فاش خواهد کرد. در مراقبه صبحگاهی از او سوال کنید که امروز چطور می‌توانید برای کسی که هنوز بیمار است مفید باشید. اگر خانه شما مرتب باشد جوابها خواهد رسید، اما واضح است که از جیب خالی نمیتوان بخشش کرد. رابطه خود را با پروردگار درست کنید تا رویدادهای عظیمی برای شما و دیگران پدید آید. آری، اینها واقعیات بزرگ زندگی ما هستند. ای دوست، خود را به خدایی که خود درک می‌کنی بسپار. خطاهایت را به او و هم نوعانت اقرار کن. خرابی‌های گذشته را جبران نما و از آنچه که به دست می‌آوری آزادانه ایثار کن و به ما بپیوند. ما در مجمع روحانی همراه توییم و در مسیر سرنوشت خیرت به طور قطع با بعضی از ما ملاقات خواهی کرد. خدا یار و نگهدارت باشد. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. داستان‌های افراد. این بخش نشان می‌دهد که چگونه 42 الکلی از بیماریشان بهبود یافتند. شروع شده با داستانی از دکتر باب، یکی از مؤسسان الکلی‌های گمنام. در اینجا 3 بخش از تاریخچه شخصی وجود دارد. بخش اول، پیشگامان الکلی‌های گمنام. 10 داستان در این گروه نشان می‌دهد که هوشیاری در الکلی‌های گمنام می‌تواند همیشگی باشد. بخش دوم، آنها به موقع دست از مشروب خواری کشیدند.
این 17 داستان میتواند به شما کمک کند تا تصمیم بگیرید که آیا الکلی هستید یا نه. همچنین آیا الکلی های گمنام برای شما هست؟ بخش سوم، آنها تقریباً همه چیز را از دست دادند. آنهایی که از ترک مشروبخوریشان ناامید هستند ممکن است از طریق این 15 داستان مؤثر دوباره امیدشان را باز یابند. بخش اول، پیشگامان الکلی‌های گمنام. دکتر باب و 9 مرد و زن دیگری که در اینجا داستان زندگی خود را تعریف می کنند جزء قدیمی ترین اعضای اولین گروه الکلی های گمنام بودند. هر 10 نفر اکنون به دلایل طبیعی مردند و همگی هوشیاری خود را تا آخرین لحظه حفظ کردند. امروزه صدها عضو دیگر الکلی‌های گمنام را میتوان یافت که بعد از گذشت 50 سال هیچ برگشتی به حالت اول خود نداشتند. پس همه اینها پیشگامان الکلی‌های گمنام هستند. آنها گواهی میدهند که برای همیشه میتوان از شر الکلیسم رها شد. کابوس دکتر باب. او یکی از مؤسسان الکلی‌های گمنام است و تاریخ تشکیل انجمن به اولین روز هوشیاری دائمی او در 10 ژوئن 1935 برمیگردد. او در سال 1950 دنیا را بدرود گفت. دکتر باب در طول دوران هوشیاری خود پیام الکلی‌های گمنام را به بیش از 5000 الکلی زن و مرد رسانید و خدمات پزشکی خود را به رایگان در اختیار آنها گذارد. در طول این دوران خواهر روحانی ایگناتیا که یکی از نزدیکترین دوستان جمعیت ماست، در بیمارستان سنت توماس در شهر آکرون در ایالت اوهایو دستیار دکتر باب بود. من در یک دهکده کوچک 7000 نفری در ایالت نیو انگلند به دنیا آمدم. تا آنجا که به یاد دارم سطح اخلاق در منطقه ما از حد معمول بسیار بالاتر بود. هیچ گونه مشروبی حتی آبجو در فروشگاه‌های دهکده ما پیدا نمی‌شد. مگر در فروشگاه مرکزی دولتی و فقط در صورت متقاعد کردن مسئول فروشگاه به نیاز مبرم امکان تهیه نیم بطر مشروب وجود داشت و در غیر آن صورت مشتری مجبور بود دست خالی و بدون آنچه که بعدها فهمیدم درمان دردهاست فروشگاه را ترک کند. بعضی از مردمانی که برایشان از بوستون و یا نیویورک مشروب فرستاده میشد از طرف بیشتر اهالی غیر قابل اعتماد و نامعقول تلقی می شدند. در منطقه ما 1000 کلیسا و مدرسه بود و من تحصیلات اولیه خود را در آنجا شروع کردم. پدر من به کاری تخصصی اشتغال داشت و مرد توانمندی بود. بدبختانه من تنها فرزند خانواده بودم و شاید این مطلب باعث به وجود آمدن احساس خودخواهی در من بود. احساسی که نقش مهمی در شکل گرفتن الکلیسم در من بازی کرد. از زمان کودکی تا دوران دبیرستان مجبور بودم به کلیسا، کلاس انجیل یکشنبه صبح، موعظه یکشنبه، کلاس دوشنبه شب و گاهی مراسم دعای عصر چهارشنبه بروم. این مطالب باعث شدند بالاخره تصمیم بگیرم که هر وقت از زیر سلطه والدینم خارج شدم دیگر هرگز قدم به کلیسا نگذارم و تا 40 سال بر این تصمیم خود باقی ماندم. به جز در مواردی که نرفتم به کلیسا می توانست به ضررم تمام شود. بعد از دبیرستان به مدت 4 سال به یکی از بهترین دانشکده‌های کشور رفتم. در آنجا مشروب خوردن مانند یک درس اصلی به صورت مجزا دنبال می شد و به نظر می رسید که همه در آن شرکت داشتند. من هر روز بیشتر و بیشتر می‌خوردم و از آن لذت فراوان می‌بردم و ناراحتی بدنی و مالی چندانی هم برایم به بار نمی‌آورد.
در صبح روز بعد از مشروب خواری ظاهرا من بهتر از بقیه قادر بودم دوباره سر پا شوم. در صورتی که رفقای هم پیاله هم از بدشانسی و یا خوششانسی شدیداً دچار حالت تهوع می شدند. من در تمام دوران زندگیم حتی یک بار هم سردرد نگرفتم و این باعث می شود که فکر کنم تقریباً از اول الکلی بودم. به نظر می رسید که تمام زندگیم بدون توجه به حقوق، خواسته ها و خواهش های دیگران فقط صرف جوابگویی به امیال خودم می شد. این طرز تفکر در طول زمان به مرور در من شدیدتر می شد. بالاخره دانشکده را تمام کردم. از دید همکلاسان همپیاله‌ام فارغ تحصیل برجسته‌ای بودم، اما رئیس دانشگاه در این مورد نظر دیگری داشت. بعد از آن به مدت 3 سال شروع به کار برای یک مؤسسه بزرگ تولیدی کردم و در شهرهای بوستون، شیکاگو و مونترال فروشنده وسایل راه آهن، انواع موتورهای بنزینی و وسایل سنگین آن شرکت بودم. در این سالها تا آنجا که جیبم اجازه میداد مشروب میخوردم و هنوز تقاص چندانی بابت مشروب خواری هایم پس نمیدادم. اما گاهی صبحها دچار رعشه های خفیفی می شدم. در تمام مدت 3 سال فقط یک نصف روز کارم به خاطر مشروب خواری به هدر رفت. حرکت بعدی من تحصیل پزشکی بود و در یکی از بزرگترین دانشگاه‌های کشور ثبت نام کردم. مشروب خواری را با شدتی بیشتر از گذشته دنبال می کردم. از آنجایی که ظرفیت زیادی برای صرف آبجو داشتم، در یکی از گروه‌های مشروبخوار به عضویت انتخاب شدم و به زودی به صورت یکی از اعضای برجسته آن درآمدم. بسیاری از روزها با آنکه درسم را کاملا بلد بودم، به خاطر رعشه‌های صبحگاهی مجبور به ترک کلاس می شدم و به خوابگاه برمیگشتم. گاه جرأت داخل شدن به کلاس را نداشتم و می ترسیدم که مبادا مرا پای تخت صدا کنند و آبرویم برود. در بهار سال دوم دانشگاه وضعیت من از حالت بد وارد مرحله بدتر شد. بعد از یک دوره طولانی مشروبخواری به این نتیجه رسیدم که نخواهم توانست کلاس‌هایم را تمام کنم. بنابراین اساس خود را جمع کرده و راهی جنوب شدم تا در روستایی که به یکی از دوستانم تعلق داشت به مدت 1 ماه اقامت کنم. بعد از آنکه مغزم از حالت غبار آلود به در آمد، متوجه شدم ترک تحصیل کاری احمقانه است و بهتر است دوباره به دانشگاه برگردم. بعد از مراجعت به دانشگاه دریافتم که مسئولین در مورد بازگشت من چندان موافق نیستند. بالاخره بعد از گفتگوهای زیاد به من اجازه داده شد به سر کلاس برگردم و در امتحانات شرکت کنم که نتیجه نمراتم بسیار خوب بود. اما مسئولین دانشگاه از دستم خسته شده بودند و به من گفتند که وجودم مایه دردسر است. سرانجام بعد از چانه زدنهای آزاردهنده موافقت کردند نمرات مرا بدهند و من به یک دانشگاه معروف دیگر رفتم. در آنجا وضع مشروبخواری من آنقدر وخیم شد که همکلاسانم مجبور شدند به پدرم اطلاع دهند و او از راه دور به امید سر و سامان دادن به وضع من به دیدارم آمد. اما نتیجه‌ای نداشت و من همچنان به باده‌گساری مشغول بودم و خیلی بیشتر از سالهای گذشته مشروب‌های مرد افکن می‌خوردم. درست قبل از امتحانات نهایی یک دوره مشروبخواری سفت و سخت را شروع کردم. در سر امتحان آنچنان دستم می‌لرزید که نمی‌توانستم قلم را در دست نگه دارم. حداقل در 3 امتحان ورقه‌ام را کاملا سفید تحویل دادم و به اجبار دوباره کلاس‌هایم را تجدید کردم. می‌دانستم که اگر خیال فارغ تحصیلی داشته باشم باید کاملا از مشروب دوری کنم.
و این کار را هم کردم و شایستگی خود را چه از لحاظ انضباطی و چه درسی در برابر مقامات دانشگاه به ثبوت رساندم. موفقیت من در نشان دادن قابلیت‌هایم باعث شد در بیمارستانی که همه آرزوی کار را در آن داشتند برای 2 سال به عنوان کارآموز پزشکی پذیرفته شوم. در این 2 سال من آنچنان سرم شلوغ بود که به ندرت می توانستم حتی پای خود را از بیمارستان بیرون بگذارم و در نتیجه نمی توانستم برای خود گرفتاری درست کنم. بعد از اتمام دوران کارآموزی پزشکی در جنوب شهر مطبی باز کردم. حال هم پول داشتم و هم وقت و از آنجا که دچار ناراحتی معده شده بودم به زودی دریافتم که 1-2 گیلاس مشروب ناراحتی معده‌ام را برطرف می کند و بدین ترتیب طولی نکشید که زیاده روی‌های سابق دوباره شروع شد. در این دوران تقاضا پس دادن جسمی شدید شروع شد و حداقل 12 بار داوطلبانه و به امید معالجه در آسایشگاه‌ها بستری شدم. حالا نه راه پس داشتم و نه راه پیش. اگر مشروب نمیخوردم معده‌ام درد میگرفت و اگر میخوردم اعصابم خراب میشد. بعد از 3 سال تحمل این وضع بالاخره کارم به بیمارستان کشیده شد. در آنجا میخواستند به من کمک کنند، اما من یا از رفیقم میخواستم که دزدکی برایم مشروب به بیمارستان بیاورد و یا الکل بیمارستان را میدزدیدم و به این ترتیب مرتب حالم بدتر میشد. بالاخره پدرم مجبور شد از دیار خود پزشکی برایم بفرستد و او به طریقی توانست مرا با خود به خانه پدرم ببرد. حدود 2 ماه طول کشید تا توانستم از خانه قدم به بیرون بگذارم و 2 ماه دیگر هم در آن اطراف بودم و سپس برای از سر گرفتن طبابتم به دفتر خود برگشتم. تصور میکنم این اتفاق یا حرفهای دکتر و یا هر دو آنقدر باعث ترس من شده بودند که تا زمان قدغن شدن مشروب در آمریکا دیگر به آن لب نزدم. با مصوب شدن تبصره 18 قانون اساسی احساس امنیت میکردم و میدانستم که هر کس به تناسب استطاعت خود میتواند چند بطری یا جعبه مشروب بخرد که دیر یا زود تمام میشود. در نتیجه اگر مدتی هم مشروب میخوردم دوام آن نمیتوانست زیاد باشد. در اون زمان هنوز نمیدانستم که مقدار تقریبا نامحدودی مشروب دولتی وجود دارد و اطباء میتوانند بدان دسترسی داشته باشند. و در مورد مشروب خانگی هم بعدها متداول شد هیچ اطلاعی نداشتم. در ابتدا مشروب خوریم متعادل بود، اما زیاد طول نکشید که دوباره عادتی را که قبلا باعث فلاکتم شده بود از سر گرفتم. ظرف چند سال بعد 2 نوع ترس در من فرم گرفت. یکی ترس از بیخوابی و دیگری ترس از تمام شدن مشروب. با آنکه مرد عاقلی نبودم اما میدانستم که اگر نتوانم چند ساعتی هوشیار باشم پولی هم نمیتوانم در بیاورم و در نتیجه از مشروب هم خبری نیست. بنابراین در بیشتر مواقع با وجود وسوسه شدید از خوردن مشروب در صبح خودداری میکردم. اما در عوض مقدار زیادی قرص مسکن برای التهابات و تشنجاتی که به شدت آزارم میدادند مصرف میکردم. گاه تسلیم وسوسه صبحگاهی میشدم که در آن صورت بعد از چند ساعت قابلیت کار کردن را از دست میدادم. این کار باعث می شد که شانس قاچاق کردن مشروب به خانه هم برای غروب آن روز کمتر شود و بنابراین بیخوابی شب، عذاب و سپس تشنجات غیر قابل تحمل صبح را به دنبال داشت. در 15 سال بعدی من آنقدر حواسم جمع بود که وقتی مشروب می خوردم که به بیمارستان نروم. مریض هم به ندرت می پذیرفتم.
گاه در کلوبی که عضو آن بودم خودم را مخفی می کردم و همینطور عادت کرده بودم با اسم عوضی در هتل‌ها اتاق بگیرم. اما دوستانم معمولاً مرا پیدا می کردند و اگر قول می دادند که سرزنشم نکنند دوباره به خانه برمیگشتم. بعد از ظهرها وقتی همسرم از منزل بیرون می رفت مخفیانه تعداد زیادی بطری مشروب به خانه می بردم و آنها را در زغالدانی، قفسه لباسهای کثیف، بالای سردر، بالای تیرهای سقف و شکافهای کف زیرزمین پنهان می کردم و از یخدانهای قدیمی و بشکه‌های کهنه و حتی منقل خاکستر هم استفاده می کردم. اما هیچ وقت از مخزن آب مسترا استفاده نکردم زیرا به نظر خیلی آسان می آمد. بعدها فهمیدم که همسرم مرتب آن را بازرسی می کرد. در روزهای زمستان که هوا زود تاریک میشد، شیشه های کتابی مشروب را داخل یک دستکش پوستی میگذاشتم و از محل جاسازیم در حیاط به طرف ایوان پشت در اتاق پرتاب میکردم. البته شخصی که مشروب قاچاق برایم میآورد قبلا آن را در زیر پله های پشت خانه جاسازی میکرد تا من در فرصت مناسب آنها را بردارم. گاهی اوقات بطری ها رو توی جیبم میگذاشتم اما همسرم جیبهایم را میگشت و این کار برایم خطرناک شده بود. بعدها برای مدتی شیشه های کوچک 4 اونسی را پر از مشروب میکردم و تعدادی را در جورابم میگذاشتم و به داخل خانه میبردم. این کار تا مدتی خوب پیش میرفت تا اینکه من و همسرم به خانه دوستی به نام والاس بیری در تاکبوتانی دعوت شدیم. در آنجا بود که راز جوراب برملا شد. در مورد داستان بستری شدنم در بیمارستانها و آسایشگاه‌ها تمایلی به اتلاف وقت ندارم. در ظرف این مدت دوستانمان به طور کلی با ما قطع رابطه کرده بودند. به خاطر مست کردنم نه به جایی دعوت می شدیم و نه همسرم جرأت دعوت کردن کسی را به خانه داشت. ترس من از بی نخوابی در شب باعث می شد هر شب مست کنم. این وضع به استثنای 1-2 وقفه به مدت 17 سال ادامه پیدا کرد. پول درآوردن، مشروب گرفتن و قاچاق‌آن به منزل، مست کردن، حال خراب صبح روز بعد و مقادیر زیادی قرص مسکن تا بتوانم پول در بیاورم و غیره به صورت کابوس وحشتناکی در آمده بود. به همسر، فرزندان و دوستانم بارها قول داده بودم که دیگر مشروب نخورم. با آنکه قولم با خلوص نیت بود اما حتی برای 1 روز هم دوام نداشت. برای کسانی که اهل امتحان راه‌های مختلف هستند بهتر است تجربه خود را در مورد آبجو بازگو کنم. وقتی مشروب آزاد شد و آبجو دوباره به بازار آمد تصور کردم که راهم را پیدا کردم و می توانم تا آنجا که بخواهم آبجو بخورم. فکر می کردم آبجو ضرری ندارد و هیچ کس با آبجو مست نمی شود. در نتیجه با اجازه همسر خوبم سردابخانه را از آبجو پر کردم. مدت زیادی نگذشت که مقدار مصرفم حداقل به 1.5 جعبه یعنی 30 قوطی در روز رسید. ظرف 2 ماه 30 پوند چاق شدم. قیافم مثل خوک شده بود و تنگی نفس ناراحتم می کرد. بعد متوجه شدم که اگر دهان انسان بوی آبجو بدهد دیگران نمی توانند بفهمند که او چه مشروبی خورده است. بنابراین شروع به مخلوط کردن آبجو با الکل خالص کردم. اما از آنجا که این تجربه نتیجه بسیار بدی داشت آن را متوقف کردم. در آن دورانی که آبجو را امتحان می کردم با گروهی آشنا شدم که تعادل، سلامت و خوشحالی آنها مرا به خود جذب می کرد. آنها بدون خجالت و با آزادگی صحبت می کردند، کاری که من هرگز قادر به انجام آن نبودم. اینطور به نظر می رسید که این عده در همه مواقع از آرامش و سلامت برخوردارند.
از همه مهمتر خوشحال به نظر می رسیدند. اما من در بیشتر اوقات از خود به شدت شک داشتم و ناآرام بودم. سلامتیم در خطر بود و کاملا بیچاره شده بودم. احساس می کردم در آنها چیزی وجود دارد که در من نیست و آن می تواند به من کمک کند. سپس متوجه شدم کمبود من روحانیت است که برایم چندان جالب نبود، اما فکر می کردم ضرری هم نمی تواند داشته باشد. حدود 2 سال و نیم وقت خود را صرف مطالعه در این زمینه کردم، اما مشروبم را هم هر شب می خوردم. هر چیزی که به دستم می رسید می خواندم و با تمام کسانی که فکر می کردم چیزی بارشان است صحبت می کردم. همسرم به مرور به این جریان علاقه‌مند شد و با آنکه هیچگاه احساس نکردم که ممکن است دوای درد من باشد، اما علاقه همسرم باعث شد ادامه دهم. حال چطور همسرم در آن سالها توانست ایمان و شهامت خود را حفظ کند و ادامه دهد نمیدانم. اما در صورتی که ادامه نداده بود میدانم که مدتها پیش مرده بودم. اینطور به نظر می رسد که ما الکلی ها به نحوی خاصیت انتخاب بهترین زنهای دنیا رو داریم. حال چرا باید آنها مورد شکنجه های ما قرار گیرند؟ مطلبی است که جوابی برایش ندارم. در آن دوران بعد از ظهر یک روز شنبه خانمی به همسرم تلفن زد و گفت احتمال دارد یکی از دوستانش بتواند به من کمک کند. آن بعد از ظهر قبل از روز مادر بود. من مست به خانه آمده بودم و از قرار گلدان بزرگی را که با خود داشتم روی میز گذاشته و در طبقه بالا از زور مستی به خواب رفته بودم. روز بعد آن خانم دوباره تلفن کرد. با آنکه حال خوبی نداشتم، اما به خاطر ادب با ملاقات موافقت کردم. ولی از همسرم قول گرفتم که بیشتر از 15 دقیقه در آنجا نمانیم. درست ساعت 5 بعد از ظهر وارد خانه شدیم و وقتی بیرون آمدیم ساعت 11:15 بود. پس از آن برای چند روز جهت شرکت در جلسات انجمنی که عضو آن بودم با قطار به شهر آتلانتیک رفتم. در راه تمام ویسکی موجود در رستوران ترن را خوردم و چندین بطری هم قبل از رسیدن به هتل خریدم. در آن روز یک شنبه تا شب مشروب خوردم و مست بودم. روز دوشنبه تا بعد از شام هوشیار ماندم و مشروب نخوردم، اما بعد از شام دوباره شروع کردم و تا می توانستم در بار هتل مشروب خوردم و بعد از آن به اتاقم رفتم تا بقیه بطری ها را خالی کنم. سه‌شنبه از صبح شروع کردم و تا ظهر دیگر سر از پا نمی شناختم. برای جلوگیری از آبروریزی با هتل تصفیه حساب کردم و در راه ایستگاه قطار دوباره مقداری مشروب خریدم. در ایستگاه مدتی منتظر قطار شدم، اما اتفاقات بعد را دیگر به خاطر نمی‌آورم تا آنکه در خانه دوستی که در نزدیکی آنجا زندگی می‌کرد دوباره به خود آمدم. آن مردم نیکوکار به همسرم خبر داده بودند و همسرم هم دوست تازه یافته ام را به سراغم فرستاد. دوستم مرا به خانه برد و در رخت خواب قرار داد و در ضمن چند گیلاس مشروب در آن شب و یک بطری آب جو در صبح روز بعد به من داد. آن روز 10 ژوئن سال 1935 بود که آخرین مشروبم را خوردم. اکنون که این سطور را می نویسم بیش از 4 سال از آن روز می گذرد. سوالی که معمولاً ممکن است به نظرتان برسد این است که آن مرد چه گفت و چه کرد که با آنچه دیگران گفته و کرده بودند تفاوت داشت. به خاطر داشته باشید که من در مورد الکلیسم مطالب زیادی خوانده بودم و با بسیاری از کسانی که در مورد آن چیزی می‌دانستند و یا فکر می‌کردند که می‌دانند صحبت زیاد کرده بودم.
اما این مرد سالهای وحشتناکی را به مشروب خواری گذرانده بود و تمام تجربه های میگساری را در خود داشت. و مهمتر از همه با همان وسیله‌ای که من سعی در بکار گرفتن آن کرده بودم، یعنی یک طریقه روحانی، شفا یافته بود. او در مورد الکلیسم اطلاعاتی در اختیارم گذارد که بدون شک مفید واقع شد. اما مهمتر از هر چیز او اولین کسی بود که تا آن زمان با من روبرو شده بود و میدانست چه میگوید و سخنانش در مورد بیماری الکلیسم از تجربه هایش سرچشمه میگرفت. او جواب تمام سوالات را داشت و واضح بود که آنها را از داخل کتاب پیدا نکرده بود. خلاصی از آن جهنم لعنتی محبت بزرگی است. اکنون سالمم و آبروی خود را دوباره به دست آوردم و از احترام همکارانم برخوردارم. زندگی خانوادگیم ایدئال است و کارم با آن که وضع اقتصادی خراب است از این بهتر نمیتواند باشد. من وقت زیادی صرف میکنم که آنچه آموختم را با طالبان و نیازمندان در میان بگذارم و برای آن 4 دلیل دارم. 1. احساس وظیفه می کنم. 2. برایم کار لذت بخشی است. 3. با انجام آن بدهی خود را به کسی که وقت خود را صرف رساندن این پیغام به من کرد می پردازم. 4. هر بار که آن را انجام می دهم قدری بیشتر خود را در برابر لغزش بیمه می کنم. برعکس بیشتر افراد جمعیت ما، وسوسه مشروب در من تا 2.5 سال پس از ترک چندان تخفیف پیدا نکرد و همیشه آن را احساس می کردم. اما هرگز به مرحله تسلیم نزدیک نشدم. از اینکه می دیدم دوستانم مشروب می خورند و من نمی توانم، به شدت رنج می بردم. اما خود را عادت دادم و به مرور پذیرفتم که زمانی من هم از یک چنین امتیازی برخوردار بودم. اما در اثر سوء استفاده شدید این امتیاز از من پس گرفته شده است. بنابراین لزومی ندارد در این مورد داد و هوار کنم، زیرا هیچ کس مسئول آن نیست و هیچ وقت کسی سعی نکرده است با زور مشروب در حلق من بریزد. اگر شما فکر می کنید که به خدا بی اعتقادید یا به وجود او شک دارید و یا هر گونه غرور روشنفکرانه مانع از آن می شود که مطالب این کتاب را بپذیرید، برایتان متاسفم. اگر هنوز تصور می کنید به اندازه کافی قدرت دارید که به تنهایی از پس این مشکل برآیید، به خودتان مربوط است. اما اگر واقعا و به راستی مایلید مشروب خواری را به کلی و برای همیشه کنار بگذارید و حس می کنید به کمک احتیاج دارید، در آن صورت جوابتان را می دانیم و اگر نیمی از زحمتی را که برای به دست آوردن یک گیلاس مشروب صرف می کنید در این راه به کار برید، مسلماً موفق می شوید. زیرا پدر آسمانی پشتیبان شما خواهد بود. الکلی های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. سومین عضو الکلی های گمنام، عضو ارشد گروه آکرون، اولین گروه الکلی های گمنام در جهان. او ایمان خود را حفظ کرد. در نتیجه خود و تعداد بیشماری به زندگی تازه‌ای دست یافتند. من یکی از 5 فرزندی بودم که در مزرعه کنتاکی واقع در روستای کارلیل کائنی متولد شدم. پدر و مادرم آدم‌های ثروتمندی بودند و با یک ازدواج موفق زندگی سعادتمندی داشتند. همسرم که دختری اهل کنتاکی می باشد به آکرون آمد، شهری که در آن رشته حقوق را در دانشکده حقوق به پایان رساندم.
مورد من از یک جنبه تا حدی غیر معمول است. در حوادث دوران کودکیم هیچ مسئله ناخوشایندی وجود نداشته تا من آن را علت الکلی شدنم بدانم. ظاهراً تنها یک گرایش طبیعی به عرق خوردن داشتم. ازدواج موفقی داشتم و هیچ دلیلی آگاهانه یا ناآگاهانه که اغلب برای توجیه الکلی شدن عنوان می‌شوند نداشتم. با این وجود همونطور که سوابقم نشان می‌دهد یک مورد بسیار حاد بودم. قبل از اینکه الکل کاملا مرا از پا درآورد به موفقیت‌های قابل ملاحظه‌ای دست یافتم. به مدت 5 سال عضو شورای یک شهر و مدیر مالی حومه شهر که بعدها جزو شهر شد بودم. اما البته با شدت یافتن اعتیادم به الکل همه این موفقیت‌ها نابود شدند. به این ترتیب آنگاه که دکتر باب و بیل رو به بهبودی بودند، نیروی من رو به پایان بود. اولین باری که مست شدم 8 ساله بودم. این تقصیر پدر و مادرم نبود، چون آنها کاملا با مشروبخواری مخالف بودند. 2 نفر در مزرعه اجیر شده بودند تا انبار علوفه را بیرون بریزند و تمیز کنند. من سوار بر سورتمه عقب و جلو می رفتم و وقتی آنها علوفه ها را جابجا می کردند از بشکه‌ای که در انبار علوفه بود شراب سیب قوی خوردم. موقع برگشت بعد از 2-3 بار مصرف از حال رفتم و من را روی دست تا خانه بردند. به خاطر دارم پدرم برای استفاده های دارویی و تفریحی در خانه ویسکی نگه می داشت و من هر وقت کسی نبود ویسکی را مصرف می کردم و برای اینکه پدر و مادرم متوجه نشوند ظرف آن را با آب پر می کردم. این وضعیت تا زمانی که وارد دانشگاه شدم ادامه پیدا کرد و بعد از گذشت 4 سال متوجه شدم که یک آدم الکلی دائم الخمر شدم. هر روز صبح ناخوش و با عصبانیت وحشتناکی از خواب بیدار می شدم. اما همیشه یک شیشه مشروب روی میز کنار تخت خوابم بود. دستم را دراز می کردم، شیشه را بر می داشتم و یک جرعه می خوردم و بعد از چند لحظه بیدار می شدم و جرعه دیگر می نوشیدم. بعداً اصلاح می کردم، صبحانه می خوردم و نیم لیتر مشروب را در جیب بغلم جا می دادم و به دانشکده می رفتم. در فرصت بین کلاس ها به دستشویی می رفتم و به قدری که اعصابم راحت شود مشروب می خوردم، به کلاس بعدی می رفتم. این وضعیت تا سال 1917 ادامه پیدا کرد. در آخرین روزهای سال پایانیم در ارتش ثبت نام کردم. آن زمان این کارم را به حساب وطن پرستی گذاشتم، اما بعدها فهمیدم که علت آن فرار از الکل بوده است. البته پیوستن به ارتش تا حدی کمکم کرد، زیرا خودم را در جایی یافتم که امکان دسترسی به الکل در آن نبود و به این ترتیب عادت مشروب خوریم در هم شکسته شد. ممنوعیت الکل در ارتش و این واقعیت که مشروب هایی که گیر می آمد بسیار وحشتناک و گاهی وقتها کشنده بود و اینکه ازدواج کرده بودم و شغلی داشتم که باید آن را حفظ می کردم مؤثر واقع شد و به من کمک کرد تا دوره‌ای در حدود 3 تا 4 سال مشروب را ترک کنم. اگرچه هر وقت که میخواستم میتوانستم به اندازه کافی مشروب پیدا و با خود حمل کنم و مشروب خوری را شروع کنم. من و همسرم عضو تعدادی از باشگاه‌های بیج کلوبز بودیم. در آن باشگاه مشروب تهیه و سرو میشد. با این وجود بعد از 2-3 بار مصرف دریافتم که رضایت بخش نیست، چون به اندازه‌ای که من را راضی کند سرو نمی کردند.
به همین دلیل وقتی مشروب سرو میشد از خوردن امتناع میکردم. در هر حال این مشکل خیلی زود برطرف شد، زیرا بطری مشروبم را همراه هم میبردم و آن را در دستشویی یا در میان بوته‌زارهای بیرون مخفی میکردم. با گذشت زمان مشروب خوریم هر روز بدتر و بدتر شد. هر بار 2-3 هفته از اداره‌ام غیبت می کردم. چه روزها و شبهای وحشتناکی بود. آن زمان که روی زمین خانه‌ام دراز می کشیدم و دستم را برای برداشتن بطری دراز می کردم، جرعه‌ای می خوردم و دوباره در عالم بیخبری فرو می رفتم. طی 6 ماه اول سال 1935 به علت مستی 8 بار در بیمارستان بستری شدم و قبل از اینکه حتی بدانم کجا هستم 2-3 روزی دست و پایم را به تخت بسته بودند. در 26 ژوئن سال 1935 در بیمارستان به هوش آمدم. اگر بگویم ناامید و مایوس بودم بدون اغراق کمترین توصیف را از وضعیتم در آن زمان کردم. هر 7 باری که در 6 ماه گذشته از این بیمارستان مرخص شده بودم در ذهنم کاملا به این نتیجه و تصمیم رسیده بودم که حداقل برای 6 ماه مشروب نخورم. موضوع به این صورت قابل حل نبود و من نمیدانستم مشکل چیست و چه کار باید بکنم. آن روز صبح من را به اتاق دیگری منتقل کردند. همسرم هم آنجا بود. با خودم گفتم خیلی خوب، الان است که بگوید این پایان راه است و من واقعا نمیتوانستم او را سرزنش کنم و حتی قصد نداشتم کارهایم را توجیه کنم. او گفت با 2 نفر از دوستانم درباره مشروب خوریم صحبت کرده است. از این کار او خیلی دلخور شدم تا اینکه گفت آنها هم مانند من مشروب خور بودند. فاش کردن مشروب خوریم برای کسی مثل خودم خیلی زننده نبود. همسرم گفت تو ترک خواهی کرد. این حرفش خیلی ارزشمند بود، گرچه آن را باور نداشتم. بعد همسرم گفت این 2 نفری که با آنها صحبت کرده است نقشه‌ای دارند که از آن طریق آنها فکر می‌کنند می‌توانند مشروب خوری را ترک کنند و بخشی از آن نقشه این بود که به نحوی هوشیار شدن خود را برای مشروب خور دیگر بازگو کنند. این کار به آنها کمک می‌کرد هوشیار بمانند. همه کسانی که با من صحبت کرده بودند قصد کمک به من را داشتند. اما غرورم مانع گوش سپردن به آنها میشد و صحبت آنها موجب رنجشم میگردید. اما فکر کردم مگر واقعا آدم بد و مزخرفی باشم که برای مدت کوتاهی به صحبت‌های 2 نفر همردیف خود گوش ندهم، در حالی که بدانم این صحبت‌ها موجب بهبودی آنها می شود. همسرم گفت حتی اگر بخواهم و پول هم داشته باشم که من نداشتم نمیتوانم مبلغی به آنها پرداخت کنم. آنها آمدند و دستورالعمل‌های برنامه را که بعدها الکلی‌های گمنام نامیده شد را کم کم به من دادند. در آن زمان برنامه دستورالعمل زیادی را شامل نمی‌شد. سرم را بالا کردم و 2 مرد درشت اندام با بیش از 6 فوت قد و ظاهری دوست داشتنی را دیدم. بعدها دانستم آن 2 نفر بیل دبلیو و دکتر باب بودند. زیاد طول نکشید که شروع کردیم وقایعی که موجب شرابخوری ما شده بود را به هم ربط دهیم و خیلی زود دریافتم آنها می‌دانند راجع به چه چیزی صحبت می‌کنند. زیرا آدم هنگام مستی چیزهایی می‌بیند و بوهایی به مشامش می‌خورد که در زمان هوشیاری تجربه نمی‌کند. اگر فکر می‌کردم آنها نمی‌دانند از چه صحبت می‌کنند و آن را لمس نکردند، تمایل پیدا نمی‌کردم تا با آنها صحبت کنم. بعد از مدتی بیل گفت خیلی خوب، خیلی وقتی که داری حرف میزنی. حالا بگذار 1-2 دقیقه من حرف بزنم. به این ترتیب بعد از شنیدن قسمت زیادی از شرح حالم بیل رو به دکتر باب کرد
فکر نمی کنم او می دانست من حرفایش را می شنوم، اما من شنیدم. او گفت خب من معتقدم که ارزش کار کردن و نجات را دارد. آنها به من گفتند دوست داری الکل را ترک کنی؟ هیچ یک از کارهایی که برای نوشیدن کردی به ما ربطی ندارد. ما اینجا نیامدیم تا هیچ یک از حقوق تو را از تو سلب کنیم یا تو را از امکاناتی که داری منع کنیم، بلکه ما برنامه‌ای داریم که فکر می‌کنیم با عمل به آن می‌توانیم هوشیار بمانیم. بخشی از این برنامه این است که آن را در اختیار کسی که به آن احتیاج دارد و تمایل دارد آن را داشته باشد قرار دهیم. حال اگر آن را نمی‌خواهی وقت تو را نمی‌گیریم و فرد دیگری را پیدا می‌کنیم. دومین چیزی که می‌خواستند بدانند این بود که آیا خودم فکر می‌کنم می‌توانم به دلخواه خود بدون هیچ کمکی ترک کنم؟ اگر می‌توانستم خارق‌العاده بود. خیلی خوب بود. آنها واقعاً فردی با چنین اراده‌ای را تحسین می‌کنند. اما آنها به دنبال کسی بودند که می‌دانست مشکل دارد و می‌دانست به تنهایی نمی‌تواند مشکلش را حل کند و نیازمند کمک است. مورد دیگری که می‌خواستند این بود که آیا من به یک قدرت برتر ایمان دارم؟ با این مسئله مشکلی نداشتم، چون من واقعاً به خدا ایمان داشتم و بارها سعی کردم از او کمک بگیرم، اما موفق نشدم. آنها می‌خواستند بدانند حاضر هستم به این قدرت برتر روی آورده و از او با آرامش و بدون هیچ قید و شرطی درخواست کمک کنم. آنها من را تنها گذاشتند تا راجع به آن فکر کنم و من در حالی که روی تخت بیمارستان دراز کشیده بودم به گذشته برگشتم و زندگیم را مرور کردم. اندیشیدم که مشروب با من چه کرده و بابت آن چه فرصت‌هایی را از دست داده بودم. چه امکاناتی را به دست آوردم و چگونه آنها را تلف کرده بودم و در آخر در حالی که نمیخواستم ترک کنم به این نتیجه رسیدم که واقعاً بایستی ترک کنم و حاضرم هر کاری در این دنیا انجام دهم تا دست از مشروب خوردن بردارم. میخواستم به خود بقبولانم که به آخر خط رسیدم، ولی چیزی را فهمیده بودم که خود به تنهایی نمیدانستم چگونه باید آن را اجرا کنم. لذا بعد از مرور این چیزها و بعد از آنکه دریافتم مشروب تا چه حد برای من هزینه داشته، به این قدرت برتر که برای من خدا بود بدون هیچ قید و شرطی روی آوردم و اقرار کردم که در برابر الکل کاملا بی‌دفاع هستم و هیچ قدرتی ندارم و حاضرم هر کاری در جهان انجام دهم تا از شر این مشکل خلاص شوم. در واقع اقرار کردم که از این به بعد مایل هستم به جای من خدا زمام امور را در دست بگیرد و به جای اینکه همیشه به خدا بقبولانم چیزهایی که برای خودم سرهم کردم بهترین چیزها برای من است، هر روز سعی می کردم به خواسته خدا پی ببرم و تلاش می کردم به آن عمل کنم. به این ترتیب وقتی آن دو بازگشتند نظرم را به آنها گفتم. یکی از آن مردها فکر می کنم دکتر باب بود گفت خب تو می خواهی ترک کنی؟ من گفتم بله دکتر، دوست دارم ترک کنم. حداقل برای 5، 6 یا 8 ماه تا زمانی که کارها را سر و سامان دهم. کم کم احترام و نظر همسرم و بقیه را جلب کنم و وضع مالیم را مرتب کنم. هر دوی آنها از ته دل خندیدند و گفتند این کار بهترین کاری نیست که می‌کنی، اینطور نیست؟ که البته حرف آنها درست بود. آنها گفتند خبر بدی برای تو داریم. این خبر برای ما بد بود، احتمالاً برای تو هم بد است. چه 6 روز، چه 6 ماه یا 6 سال ترک کنی، اگر دوباره 1-2 جرعه بنوشی سرانجام کارت به این بیمارستان میکشد، در حالی که دست و پاهایت به تخت بسته شده.
درست مانند وضعیتی که در این 6 ماه گذشته داشتی و میبینی که یک الکلی شده ای. تا جایی که میدانم این اولین باری بود که به این حرفها توجه میکردم. تصور میکردم من فقط یک آدم مستم. ولی آنها گفتند شما یک ناخوشی داری و تفاوتی ندارد چه مدت از آن دور باشی. بعد از 1 یا 2 بار نوشیدن دوباره درگیر میشوی. درست به همین صورتی که الان هستی. مطمئناً این خبر واقعاً در آن زمان ناامید کننده بود. سوال دیگری که پرسیدند این بود: تو می توانی به مدت 24 ساعت از مشروب دوری کنی؟ یا نمی توانی؟ من گفتم البته می توانم. هر کسی می تواند برای 24 ساعت لب به مشروب نزند. ما همین را می خواهیم. فقط یک 24 ساعت. این تفکر مطمئناً خیالم را راحت کرد. هر بار که به شرابخواری فکر می کردم به سالهای طولانی می اندیشیدم که بدون یک جرعه مشروب در پیش داشتم. اما ایده یک 24 ساعت که از آن به بعد بر عهده من بود کمک زیادی کرد. در اینجا ویراستارها به میزان زیادی در گزارش تکمیلی خود درباره بیل دی، مرد روی بستر، و بیل دبلیو، مردی که در کنار بستر ایستاده بود، دخالت می‌کنند. بیل دبلیو میگوید 19 سال پیش آخر تابستان دکتر باب و من بیل دی را برای اولین بار ملاقات کردیم. بیل روی تخت بیمارستان دراز کشیده بود و متعجب به ما نگاه می‌کرد. 2 روز قبل از آن دکتر باب به من گفته بود اگر من و تو بخواهیم هوشیار بمانیم بهتر است خود را مشغول کنیم. بلافاصله باب به بیمارستان شهر آکرون تلفن کرد و سراغ پرستار پذیرش را گرفت. او به پرستار توضیح داد که خودش و مردی از نیویورک از اعتیاد به الکل بهبود یافتند. باب می‌خواست بداند آیا فردی الکلی را پذیرش کردند تا روش درمان خودشان را برای او آزمایش کنند؟ پرستار با شناخت قبلی که از دکتر باب داشت به شوخی پاسخ داد: خیلی خوب دکتر، گمان می‌کنم قبلا خودتان آن را امتحان کرده اید. بله، او یک مراجعه کننده درجه 1 داشت. او با روانپریشی یک الکلی وارد بیمارستان شده، چشم 2 نفر از پرستارها را کبود کرده و حالا آنها او را محکم بسته بودند. آیا این مورد به درد می‌خورد؟ بعد از تجویز دارو دکتر باب دستور داد او را به یک اتاق خصوصی منتقل کنید. به محض اینکه به هوش آمد ما خودمان را به آنجا میرسانیم. به نظر نمی رسید بیل دی خیلی تحت تاثیر قرار گرفته باشد. در حالی که غمگین‌تر از همیشه به نظر می رسید با بی‌حوصلگی به خود جرأت داد و گفت خب این برای شما فوق‌العاده است رفقا، اما نه برای من. مورد من به حدی وحشتناک است که می ترسم اصلاً از این بیمارستان بیرون بروم. به هر حال لازم نیست شما دین را به من بقبولانید. زمانی من در کلیسا خادم بودم و هنوز هم خدا را باور دارم. اما فکر می کنم خدا خیلی مرا باور ندارد. سپس دکتر باب گفت خیلی خوب بیلدی، شاید فردا بهتر شوی. دوست داری ما را دوباره ببینی؟ بیلدی پاسخ داد البته دوست دارم. شاید بیفایده باشد، اما به هر حال ترجیح می دهم شما را دوباره ملاقات کنم. مطمئناً شما می دانید راجع به چی صحبت می کنید. بعد سری به او زدیم. همسرش هنریتا در کنار او بود. مشتاقانه به ما اشاره کرد و گفت اینها همون 2 دوستی هستند که در موردشان با تو صحبت کردم، همانهایی که مشکل را درک می کنند.
بعد بیل توضیح داد که چگونه سراسر شب را بیخواب بوده در حالی که غرق در دوزخ افسردگی دست و پا میزد، ناگهان امید تازه‌ای در او متولد شد و فکری در ذهنش جرقه زده. اگر آنها توانستند ترک کنند، من هم میتوانم. بارها و بارها این را برای خودش تکرار کرده بود. حالا او یقین پیدا کرده بود. سپس لذت وافری را احساس نمود و بعد از مدتها آرامش بر تمام وجودش حاکم شده و بعد به خواب رفته بود. قبل از اینکه از او جدا شویم، بیل ناگهان رو به همسرش کرد و گفت: عزیزم، برو لباسهایم را بیاور. ما از اینجا می رویم. بیلدی مثل مردی آزاد آن بیمارستان را ترک کرد و دیگر لب به مشروب نزد. از آن روز گروه شماره 1 الکلی های گمنام شکل گرفت. اینک بیلدی داستان خود را ادامه می دهد. 2-3 روز بعد از اولین ملاقاتم با دکتر و بیل، در آخر این تصمیم را گرفتم که به خدا روی آورم و با حداکثر توانم این برنامه را همراهی کنم. کلام و عملشان به میزان زیادی در من حس اعتماد ایجاد کرده بود، اگرچه من 100% مطمئن نبودم. نگران این نبودم که برنامه عملی نشود، اما هنوز تردید داشتم که می توانم برنامه را تحمل کنم یا نه. با این وجود به این نتیجه رسیدم که من حاضرم به همراه قدرت خدا هر آنچه دارم را به این برنامه اختصاص دهم و فقط می خواهم آن را انجام دهم. به محض انجام این کار احساس رهایی بزرگی کردم. دریافتم یاوری دارم که می توانم به او تکیه کنم، کسی که من را تنها نمی گذارد. اگر می توانستم به خدا تمسک کنم و گوش بسپارم، این کار را می کردم. یادم می آید وقتی آن دو بازگشتند به آنها گفتم: من نزد آن قدرت برتر رفتم و به او گفتم که حاضر او را بر هر چیزی ترجیح می دهم. قبلا این کار را کردم. حاضرم هستم دوباره این کار را در حضور شما یا جای دیگر یا در هر جای این دنیا از این به بعد بدون هیچ شرمندگی انجام دهم. به علاوه یقینا این کار حس اعتمادم را بالا برد و ظاهراً بار زیادی را از دوشم برداشت. به خاطر دارم به آنها گفتم که این کار، یعنی ارتباط با نیروی برتر، برایم بسیار دشوار خواهد بود، زیرا مرتکب اعمالی شدم که خود را لایق ارتباط به او نمی‌دانم، مانند سیگار کشیدن، پوکر بازی کردن با مبلغ خوانده شده و گاهی اوقات بر روی اسب مسابقه شرط بندی کردن. و آنها گفتند: فکر نمی کنی در حال حاضر بیشتر با شرابخواری مشکل داری تا چیزهای دیگر؟ تصمیم داری برای رهایی از الکل هر کاری که از دستت برمی آید انجام دهی؟ با بیمیلی گفتم: بله، احتمالاً حاضرم. آنها گفتند: بگذار چیزهای دیگر را فراموش کنیم. یعنی سعی کنیم همه آنها را یکباره کنار بگذاریم و روی الکل تمرکز کنیم. البته ما راجع به تعدادی از شکست‌هایی که داشتیم به اندازه کافی صحبت کرده بودیم و یک نوع ترازنامه یا نامه اعمال که خیلی هم مشکل نبود تهیه کردیم. زیرا کارهای نادرست زیادی داشتیم که نادرستی آنها برای ما مسلم بودند. سپس آنها گفتند: یک چیز دیگر هم هست. تو باید بروی و این برنامه را به فرد دیگری که به آن نیاز دارد و می‌خواهد به آن عمل کند انتقال دهی. البته تا این زمان کار با ارزش انجام ندادم. در واقع من هیچ کاری نداشتم. بسیار سخت بود، چون برای مدت زیادی حتی از نظر بدنی هم خوب و سرحال نبودم.
1 سال یا 1 سال و نیم گذشت تا سلامت بدنیم را باز یافتم. مدت زیادی از هوشیار شدنم نگذشته بود که دوباره جماعتی را پیدا کردم که روزی با آنها دوست بودم و دریافتم آنان مانند سالهای قبل رفتار می کنند. در آن زمانی که حال من زیاد بد نشده بود، به همین دلیل خیلی به دنبال بهبود وضعیت مالیم نبودم. بیشتر وقتم را صرف برقراری مجدد این دوستی‌ها و جبران محبت‌های همسرم که بسیار او را آزرده بودم کردم. برایم سخت است تا کارهایی که الکلی‌های گمنام برایم کردند را ارزیابی کنم. من واقعاً به برنامه احتیاج داشتم و می‌خواستم به آن عمل کنم. متوجه شدم که دیگران ظاهراً چنین آزادگی، سعادت یا چیزی که به عقیده من هر فردی باید داشته باشد را دارند. من به دنبال یافتن پاسخ بودم. من می‌دانستم چیزهای دیگری هم هست. چیزهایی که من آنها را درک نکرده بودم. به خاطر می‌آورم 1 یا 2 هفته بعد از اینکه بیمارستان را ترک کردم، روزی بیل به خانه‌ام آمد و در حالی که نهار می‌خوردیم با من و همسرم صحبت می‌کرد. ما نهار می‌خوردیم و من به حرف‌های او گوش می‌دادم و سعی داشتم بفهمم چرا آنها تا این اندازه آزاد به نظر می‌رسند. بیل به همسرم نگاه کرد و به او گفت: هنریتا، خدا با شفا دادن من از این بیماری وحشتناک لطفی به من نموده که فقط میخواهم درباره آنها با مردم صحبت کنم. با خود فکر کردم و به نظرم رسید پاسخ را پیدا کردم. بیل بسیار سپاسگزار بود که از آن چیز وحشتناک رهایی بخشیده و انجام این کار را لطف الهی می‌دانست و به حدی سپاسگزار بود که می‌خواست راجع به آن با دیگران صحبت کند. این جمله، خدا با شفا دادن من از این بیماری وحشتناک لطفی به من نموده که فقط می‌خواهم درباره آن با مردم صحبت کنم، به نحوی یک عبارت طلایی برای برنامه الکلی‌های گمنام و من به حساب می‌آید. البته با گذشت زمان و به مرور سلامتی خود را باز یافتم و کم کم مجبور نبودم همیشه خود را از مردم پنهان کنم و این واقعاً معجزه است. هنوز هم در جلسات شرکت می‌کنم و به این کار علاقه‌مندم، چون آنجا کسانی را می‌بینم که دوست دارم با آنها صحبت کنم. علت دیگر حضورم در جلسات سپاسگزاری برای سالهای خوشی است که من بعد از هوشیاری به دست آوردم و همیشه برای تشکر از کسانی که در این جلسات فعالیت می‌کنند به حضور خود ادامه می‌دهم. و بعد شاید شگفت انگیزترین چیزی که از برنامه آموختم و این را چندین بار در نشریات درخت مو الکلی‌های گمنام دیدم و افرادی هم به طور خصوصی آن را با من مطرح کردند، به علاوه چندین بار در جلسات دیدم که عده‌ای از جای خود برخاسته و آن را بیان می کنند، این عبارت است: من در ابتدا فقط به منظور هوشیار شدن به گروه الکلی‌های گمنام پیوستم، اما از آن طریق بود که خدا را پیدا کردم. من احساس می کنم باید شگفت انگیزترین چیزی باشد که یک فرد می تواند پیدا کند. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قدردانی در عمل. داستان دیو بی، یکی از مؤسسان AA در کانادا به سال 1944. من عقیده دارم که تعریف کردن داستان زندگیم سودمند است،
چون با به یاد آوردن اتفاقات آن این فرصت برایم پیش می آید تا بدانم باید همیشه سپاسگزار خداوند و اعضای الکلی های گمنام که قبل از من آن را می شناختند باشم. نقل داستان زندگیم به من یادآوری می کند اگر نعمتهای بیکرانی را که به من ارزانی شده فراموش کنم یا فراموش کنم خداوند راهنمای من است و مرا در این مسیر حفظ می کند، به جای قبلی خود برمیگردم. در ژوئن 1924 16 ساله بودم و از دبیرستانی در شربروک، کوبک فارغ التحصیل شدم. دوستانم پیشنهاد کردند که برویم آبجو بنوشیم. تا آن وقت اصلاً آبجو یا هر گونه نوشیدنی الکلی نخورده بودم. نمیدانم چرا. با آنکه همیشه در خانه الکل داشتیم ولی من هیچ وقت الکل ننوشیدم. البته باید اضافه کنم که در خانواده ما هیچ کس الکلی نبود. خب من میترسیدم که اگر همان کاری را که دوستانم کردند نکنم مرا دوست نداشته باشند. من وضعیت مبهم افرادی را که به ظاهر از خودشان مطمئن هستند اما در واقع ترس در وجودشان بود به خود گرفته بودم. من عقده حقارت داشتم. به نظر خودم آنچه را که پدرم شخصیت مینامید نداشتم. بنابراین در آن روز خوب تابستانی در مهمانخانه قدیمی در شربروک جرأت نه گفتن را پیدا نکردم. از همان روز اول وقتی که الکل تأثیر عجیبی در من ایجاد کرد، الکلی فعال شدم. دگرگون شده بودم. الکل ناگهان مرا به همان چیزی تبدیل کرد که میخواستم باشم. الکل همدم هر روزه من شد. در ابتدا آن را دوست خود می‌دانستم، ولی بعداً بار سنگینی شد که نمی‌توانستم از آن خلاص شوم. وقتی طی چند سال نتوانستم حتی چند دوره کوتاه هوشیار بمانم، دریافتم الکل از من بسیار قدرتمندتر است. در واقع نمی‌خواستم چیزی را که الکل به من میداد را از دست بدهم. با اینکه میدانستم میتوان راهی برای متوقف کردن مصرف الکل پیدا کرد، اما به مدت چند سال هیچ وقت نمیخواستم قبول کنم که راهی برای خلاص شدن از شر الکل وجود دارد. نمیخواستم بپذیرم که الکل اینقدر در من اهمیت پیدا کرده است. در سال 1934 به خاطر نوشیدن الکل حوادث ناگواری برایم اتفاق افتاد و مجبور شدم از کانادای غربی برگردم. چون دیگر بانکی که در آن کار می کردم به من اعتماد نداشت. حادثه‌ای در آسانسور باعث شکستگی جمجمه و آسیب دیدگی تمام انگشت‌های یک پایم گردید و منجر شد تا چند ماه در بیمارستان بستری شوم و بعد از آن به دلیل نوشیدن افراطی الکل دچار خونریزی مغزی شدم و یک طرف بدنم کاملا از کار افتاد. شاید روزی که با آمبولانس به بیمارستان وسترن آمدم قدم اول را برداشتم. پرستار شیفت شب از من پرسید: آقای بی، چرا به این شدت الکل می نوشید؟ شما همسری فوق‌العاده و پسر باهوشی دارید. دلیلی برای اینجور نوشیدن ندارید. چرا این کار را می کنید؟ برای اولین بار با صداقت گفتم: نمیدانم خانم پرستار، واقعا نمیدانم. این اتفاق چندین سال قبل از آن بود که من درباره انجمن دوستی چیزی آموخته باشم. شاید شما فکر کنید که من با خودم گفتم اگر الکل تا این حد به من آسیب میرساند پس من دیگر الکل نمی نوشم. اما من علل بیشماری پیدا کردم تا به خودم اثبات کنم که الکل هیچ ربطی به بدبختی‌های من ندارد. به خودم گفتم که دلیل همه اینها تقدیر من است. چون همه علیه من بودند، اوضاع هیچ خوب پیش نمی رفت.
بعضی اوقات فکر می‌کردم که خدا وجود ندارد. با خود فکر می‌کردم اگر همانطور که آنها می‌گویند این خدای مهربان وجود داشت، با من اینگونه رفتار نمی‌کرد. خداوند اینطور عمل نمی‌کرد. در آن روزها به حال خودم افسوس می‌خوردم. خانواده و صاحبکارانم نگران الکل نوشیدنم بودند، اما نخوت در من بیشتر می‌شد. با ارثیه‌ای که از مادر بزرگم به من رسید، ماشین فورد 1931 خریدم و با همسرم به کیپکات سفر کردیم. در راه بازگشت در نیو همپشایر در محل اقامت دائمی خودم توقف کردیم. دایی من در زمان مرگ مادرم زیر پر و بال مرا گرفته بود و حالا هم نگرانم بود. به من میگفت دیو، اگر به مدت 1 سال تمام دست از مصرف الکل برداری، فورد سواری بدون سقفم را که تازه خریدم به تو میدهم. من آن ماشین را دوست داشتم، بنابراین فوراً قول دادم که به مدت 1 سال تمام الکل ننوشم و این قصد را هم داشتم. اما دوباره قبل از اینکه به مرز کانادا برسیم باز الکل نوشیدم. من در برابر الکل ضعیف بودم. میدانستم که برای مبارزه با آن هیچ کاری نمیتوانم بکنم، ولی همیشه این واقعیت را انکار میکردم. در تعطیلات عید پاک 1944 در سلول انفرادی در مونترال بودم. تا این زمان هنوز الکل می نوشیدم تا از افکار مخوفی که وقتی هوشیار بودم به سراغم می آمد فرار کنم. من الکل می نوشیدم تا نبینم که به چه آدمی تبدیل شدم. شغلی که به مدت 20 سال داشتم و ماشین جدیدم مدتها پیش از دست رفته بود. 3 بار در بیمارستان روانی بستری شدم. خدا می‌داند که دلم نمی‌خواست الکل بنوشم، اما آنقدر بدبخت و ناامید بودم که همیشه به همان حالت جهنمی خودم برمیگشتم. نمی‌دانستم این بدبختی چگونه به پایان می‌رسد. سراپا ترس و وحشت بودم. می‌ترسیدم به دیگران بگویم که چه احساسی دارم، مبادا آنها فکر کنند که من دیوانه‌ام. به شدت تنها و بسیار وحشت زده بودم. خود دلسوزی داشتم و بیش از همه دچار افسردگی شدیدی شدم. ناگهان به یاد کتابی افتادم که خواهرم جین به من داده بود. این کتاب درباره افراد الکلی بود که مانند من بیچاره و ناامید بودند، اما راهی برای ترک الکل پیدا کرده بودند. طبق این کتاب این الکلی ها راهی پیدا کرده بودند تا مانند انسان‌های دیگر زندگی کنند. صبح از خواب برخیزند، سر کار بروند و هنگام عصر به خانه برگردند. این کتاب درباره الکلی های گمنام بود. تصمیم گرفتم با انجمن الکلی های گمنام تماس بگیرم. اما دسترسی به آن در نیویورک بسیار دشوار بود. در آن زمان الکلی های گمنام چندان معروف نبود. بالاخره با خانمی به نام بابی صحبت کردم. حرفهایی زد که امیدوارم هیچ وقت فراموش نکنم. من یک الکلی هستم. ما بهبود یافته‌ایم. اگر می‌خواهید به شما کمک می‌کنیم. او در مورد خودش چیزهایی به من گفت و افزود که بسیاری از الکلی ها برای ترک الکل از این روش استفاده کردند. آنچه در این گفتگو بیش از همه مرا تحت تاثیر قرار داد این واقعیت بود. در آن موقعی که من به حال خودم افسوس می‌خوردم و فکر می‌کردم هیچ کس نگران مرده یا زنده بودن من نیست، این افراد با آنکه 500 مایل از من دور بودند با علاقه‌مندی تلاش می‌کردند تا به من کمک کنند. روز بعد وقتی یک نسخه از کتاب بزرگ را توسط پست دریافت کردم بسیار غافلگیر شدم. از آن پس به مدت 1 سال هر روز نامه یا یادداشتی به دست من می رسید. نامه ای از طرف بابی یا بیل یا یکی دیگر از اعضای دفتر مرکزی در نیویورک. در اکتبر 1944
بابی نوشت: شما بسیار صادق و بیریا هستید و از همین لحظه به بعد روی شما حساب میکنیم تا به دوستی الکلی های گمنام در همون جایی که هستید ادامه دهید. برخی از سوالات الکلی ها به پیوست برای شما فرستاده می شود. ما فکر می کنیم که شما اکنون آمادگی پذیرفتن این مسئولیت را دارید. او 400 نامه به پیوست برایم فرستاده بود و من ظرف چند هفته به آنها جواب دادم. طولی نکشید که از طرف برخی از آنها پاسخهایی دریافت کردم. من که حالا پاسخی برای مشکلم پیدا کرده بودم بسیار مشتاق و مسرور شده و به همسرم دوری گفتم: تو حالا می توانی شغل خود را رها کنی. من سرپرستی شما را به عهده می گیرم. از این لحظه به بعد در این خانواده جایگاهی رو به دست می آوری که سزاوار آن هستی. اما او بهتر می دانست. گفت: نه دیو، تا 1 سال دیگر سر کار می روم و تو هم به نجات الکلی های دیگر مشغول شو. و این دقیقاً همون چیزی بود که من می خواستم انجام دهم. وقتی که برمیگردم و به گذشته نگاه میاندازم میبینم با آنکه اشتباهات زیادی انجام دادم، اما همیشه حداقل به جای اینکه به خودم فکر کنم به فکر افراد دیگر بودم. در آن موقع در حال به دست آوردن قسمت کوچکی از احساسی بودم که اکنون سرشار از آن هستم و این حس چیزی نبود جز حس قدردانی. حس قدردانی نسبت به خداوندی که مردم نیویورک به آن متوسل می شدند. اما من فکر می کردم رسیدن به او دشوار است. ولی به مرور بیش از پیش افزایش یافت. اکنون پی بردم که باید در جستجوی قدرت بالاتری که آنها به من گفته بودند باشم. در اون زمان در کوبک کاملا تنها بودم. گروه تورنتو از پاییز قبل برپا شده بود و یکی از اعضا در وینسر کسی بود که در جلسات کنار رودخانه دترویت شرکت می‌کرد و این اوج کمال الکلی های گمنام در این کشور بود. روزی از مردی در هالیفاکس نامه‌ای دریافت کردم که نوشته بود: یکی از دوستانم که الکلی است در مونترال کار می کند، اما در حال حاضر در شیکاگو به سر می برد و در آنجا عیاشی و شرابخوری خود را با شدت بیشتری ادامه می دهد. دوست دارم وقتی به مونترال برمی گردد شما با او صحبت کنید. برای ملاقات با این مرد به خانه اش رفتم. همسرش در حال تهیه شام و دختر جوان آنها در کنارشان بود. آن مرد ژاکتی مخملی پوشیده و در اتاق نشیمن نشسته بود. من با مردم طبقه بالای اجتماع برخورد چندانی نداشتم. با خود فکر کردم اینجا چه خبر است؟ این مرد الکلی نیست. جک شخص واقع بینی بود. او عادت داشت درباره مسائل روانپزشکی صحبت کند و مفهوم قدرت بالاتر برای او چندان جذاب نبود. اما در نتیجه این ملاقات الکلی های گمنام در اینجا یعنی در کوبک متولد شد. انجمن شروع به رشد کرد. خصوصا بعد از شهرتی که ما در بهار 1945 در مجله گازت به دست آوردیم. من هرگز روزی را که ماری برای دیدنم آمد فراموش نمی کنم. او اولین زنی بود که اینجا به انجمن ما پیوست. او بسیار کم رو و کم حرف بود و صدای بسیار گرفته‌ای داشت. او از طریق گازت از وجود این انجمن مطلع شده بود. سال اول همه جلسات در خانه من برگزار می شد. شرکت کنندگان در همه قسمت‌های خانه نشسته بودند. همسران اعضا عادت داشتند به همراه شوهرانشان بیایند. البته ما جلساتی بسته بدون حضور همسران اعضا هم برگزار می کردیم و آنها در اتاق خواب یا آشپزخانه مشغول تهیه قهوه و عصرانه می شدند. به نظر من آنها متحیر بودند و نمی‌دانستند چه اتفاقی برای ما افتاده است. با این حال به اندازه خود ما خوشحال بودند.
اولین دو کانادایی فرانسوی تبار برای اینکه در مورد الکلی‌های گمنام چیزهایی یاد بگیرند، همین کار را در زیر زمین خانه من انجام دادند و همه جلسات فرانسوی زبانی که امروزه وجود دارند نتیجه همون جلسات اولیه هستند. در پایان اولین سال هوشیاریم همسرم قبول کرد که بعد از اینکه کاری پیدا کردم شغل خود را رها کند. فکر می کردم که این کار آسانی است. من باید به دیدن صاحب کارم می رفتم. من باید مخارج خانواده‌ام را تأمین و آنها را سرپرستی می کردم. چند ماه به دنبال کار بودم. پول زیادی نداشتیم و همان مقدار اندک را هم برای رفتن از محلی به محل دیگر و پاسخ به آگهی‌ها و ملاقات با مردم خرج می کردم. هرچه پیش می رفتم بیشتر دلسرد می شدم. یک روز یکی از اعضا گفت: دیو، چرا برای کار به کارخانه هواپیماسازی مراجعه نمی کنی؟ من در آنجا شخصی را می شناسم که می تواند به تو کمک کند. با قبول این پیشنهاد در آنجا کار پیدا کردم و مشغول شدم. واقعا دریافتم قدرت برتری وجود دارد که مراقب ماست. یکی از مهمترین چیزهایی را که یاد گرفتم انتقال پیام به الکلی‌های دیگر است. این بدان معنا است که باید به دیگران بیش از خودم اهمیت بدهم و مهمتر از همه تمرین این اصول در همه کارهایم است. به عقیده من این مبنای کار الکلی‌های گمنام است. من هیچگاه جمله‌ای را که اولین بار در کتاب بزرگ که بابی برایم فرستاده بود خواندم را فراموش نمی‌کنم. خود را به خدایی که درک می‌کنی بسپار. خطاهایت را به او و هم نوعانت اقرار کن. خرابی‌های گذشته را جبران نما و از آنچه که به دست می‌آوری آزادانه ایثار کن و به ما بپیوند. این کار بسیار ساده ای است، ولی همیشه آسان نیست، اما میتوان آن را انجام داد. من میدانم انجمن دوستانه الکلی‌های گمنام هیچ تضمینی نمیدهد، اما این را نیز میدانم که در آینده مجبور به مصرف الکل نمیشوم. من این زندگی آرام و بی سر و صدا و آرامشی را که به دست آوردم حفظ میکنم. امروز دوباره خانه ای را که ترک کردم و زنی را که وقتی با او ازدواج کردم بسیار جوان بود را پیدا کردم. ما صاحب 2 فرزند هستیم و به نظر آنها پدرشان مرد شایسته ای است. من نعمتهای بزرگی دارم. مردمی که بیش از هر چیزی در دنیا برایم اهمیت دارند. پس برای حفظ همه این ارزش‌ها نباید الکل بنوشم و در صورت این خواسته امکان پذیر است که یک جمله ساده را به یاد داشته باشم: همیشه دستم را در دست خداوند نگه دارم. زنها هم مبتلا می شوند. با وجود فرصت‌های بسیاری که داشت، الکل به زندگیش پایان داد. او جزء اولین اعضا بود و این حکایت را برای تمام زنان دوره ما تعریف می کند. داشتم چی می گفتم؟ از دوردست‌ها در خواب و خیال صدای خود را می شنیدم که شخصی به نام دروسی را صدا می کردم و درباره لباس فروشی ها و مشاغل مختلف با او صحبت می کردم. صداها کم کم واضح‌تر می شدند. این صدای خودم بود و هرچه نزدیکتر می شد بیشتر مرا می ترساند. ناگهان آنجا نمیدانم درباره چه حرف می زدم. با کسی که هیچ وقت قبلا او را ندیده بودم. ناگهان از حرف زدن افتادم. من کجا بودم؟ قبلا وقتی بیدار می شدم حس می کردم در اتاق عجیبی هستم که نمیدانم کجاست. لباس پوشیده و روی کاناپه دراز کشیده بودم. گاهی هم وقتی بیدار می شدم حس می کردم که در اتاق خودم و در رخت خواب دراز کشیدم و نمیدانم چه موقع و چه ساعتی از روز است. حتی می ترسیدم بپرسم. اما این بار فرق می کرد.
به نظرم آمد که بیدار هستم و بر روی یک صندلی راحتی بزرگ نشستم و با زن جوانی که او را نمی شناختم و حالات من برایش عجیب نبود در حال گفتگو هستم. او بیوقفه ولی راحت و دلنشین حرف می زد. با وحشت به اطراف نگاه می کردم. من در اتاقی بزرگ و تاریک که اساسیه اندکی داشت و در واقع اتاق نشیمن یک زیرزمین مسکونی بود قرار داشتم. عرق سردی از کمرم پایین میریخت. دندانهایم به هم میخورد و دستهایم میلرزید. برای جلوگیری از لرزش دستهایم بر روی آنها نشستم. واقعا وحشت زده بودم. اما وحشتم ربطی به واکنش‌های شدید بدنم نداشت. خودم دلیلش را می‌دانستم. با مشروب همه چیز درست می‌شد. از آخرین باری که مشروب نوشیدم مدت زیادی گذشته بود. اما جرأت درخواست مشروب از این غریبه را نداشتم. باید قبل از آنکه این زن بفهمد من دیوانه‌ام از آنجا می‌رفتم. بله، من دیوانه بودم. حتی نمی‌دانستم چگونه به آنجا رفتم. من واقعا دیوانه بودم. لرزش ها شدیدتر شد. ساعتم ساعت 6 را نشان میداد و آخرین بار که به ساعت نگاه کردم ساعت 1 بود. آن موقع خیلی راحت با ریتا در رستوران نشسته و داشتم 6مین بطری مارتینی را می نوشیدم و می گفتم کاش گارسون سفارش ناهار را فراموش کند تا حداقل وقت داشته باشم که 2 بطری دیگر بنوشم. فقط 2 بطری را در حضور ریتا نوشیدم و 4 بطری دیگر را ظرف 15 دقیقه‌ای که منتظر آمدنش بودم نوشیدم. البته صبح طبق معمول وقتی از خواب بیدار شدم برای جلوگیری از درد خماری به آهستگی لباس پوشیده و مقدار زیادی نوشیدم. راستش ساعت 1 حالت و ظاهر خوبی داشتم. هیچ دردی را احساس نمی کردم. چه اتفاقی افتاده بود؟ وسط شهر نیویورک در خیابان شلوغ و پر سر و صدای 42 چه کار می کردم؟ اینجا منطقه مسکونی آرامی بود. چرا درستی مرا اینجا آورده بود؟ او اصلاً کی بود؟ چطور با او آشنا شده بودم؟ هیچ جوابی نداشتم و جرأت نمی کردم که حتی بپرسم. او هم به نظر نمی رسید که متوجه اشتباهی شده باشد. اما من در این 5 ساعت چه کار کرده بودم؟ همه جا دور سرم میچرخید. شاید کارهای وحشتناکی از من سر زده باشد، ولی حتی خبر نداشتم. به هر حال از آنجا بیرون آمدم و شروع کردم به قدم زدن. از کنار چند خانه که نمای سنگی قهوه‌ای داشتن گذشتم. در آنجا هیچ مشروب فروشی به چشم نمیخورد. بالاخره ایستگاه مترو را پیدا کردم. نام آن برایم آشنا نبود و مجبور شدم آدرس مسیری که به سمت گرند سنترال میرفت را بپرسم. 45 دقیقه طول کشید و 2 بار مترو عوض کردم تا رسیدم. اما به همون جایی که راه افتاده بودم از بروکلین بسیار دور شده بودم. آن شب خیلی مست کردم که البته این عادی بود. ولی همه چیز را به یاد آوردم و البته این خیلی غیر عادی بود. به یاد آوردم در دفترچه اسامی در حال جستجوی اسم ویلی سیبروک بودم. تصمیم جدی داشتم تا او را پیدا کرده و بخواهم کمکم کند تا به همان تیمارستانی که چیزهایی در موردش نوشته بود راه پیدا کنم. خاطرم هست به او تأکید می کردم که می خواهم کاری برای این مشکل انجام دهم و دیگر نمی توانم ادامه دهم. یادم آمد به پنجره نگاه کردم و فکر کردم شاید این راه حل راحت تری است. ولی با به یاد آوردن این خاطره تنم به لرزه در آمد. آن پنجره 3 سال پیش باعث شد تا 6 ماه در بیمارستان لندن بستری باشم. وحشتی را به یاد آوردم که در آن شب‌های طولانی و پایان ناپذیر به سراغم می آمد. شب‌هایی که مرتباً می خوابیدم و پس از مدتی کوتاه در حالی که خیس عرق بودم بیدار می شدم و در نهایت ناامیدی می لرزیدم.
آن وقت با عجله محتویات بطری را می نوشیدم و بعد با آرامش شب را به پایان می بردم. هر بار که هوشیار می شدم و دوباره به حالت نوشیدن قبلی برمیگشتم، ندایی از درون در سرم می پیچید که تو دیوانه‌ای، تو دیوانه‌ای، تو دیوانه‌ای، و من با نوشیدن اینها را از خود دور می کردم. این وضع به مدت بیش از 2 ماه طول کشید تا اینکه به بیمارستان منتقل شدم و تلاش خود را برای برگشتن به زندگی عادی شروع کردم. این وضعیت بیش از 1 سال طول کشید و آن زمان من 32 سال داشتم. هر وقت به آن سال آخر که دائم مشروب می‌خوردم نگاهی می‌اندازم، تعجب می‌کنم که چطور از لحاظ ذهنی و جسمی توانستم دوام بیاورم. چون در مواقعی کاملا می‌فهمیدم که به چه انسانی تبدیل شدم. ضمناً به یادم می‌آمد که چه کسی بودم و دلم می‌خواست چه کسی باشم و تفاوت میان این دو واقعاً وحشتناک بود. در میخانه خیابان دوم می نشستم و بعد از اینکه پول خودم تمام می شد هر کس به من مشروب تعارف می کرد می خوردم. و یا اگر در خانه بودم دائما گیلاس مشروب در دستم بود. به یاد دارم پی در پی مشروب می خوردم و هدفم این بود که به سرعت همه چیز را فراموش کنم. اصلا نمیشد این وضعیت اسفبار را با واقعیت‌های گذشته تطبیق داد. وضع مالی خانواده‌ام خوب بود و هر وقت پول می‌خواستم کسی مخالفتی نمی‌کرد. من در مدرسه شبانه روزی در اروپا درس خوانده بودم و این باعث شده بود که نقش خود را به خوبی بپذیرم و وارد جامعه شوم. دوران رشدم به من آموخت که با خوش مشرب ترین آدم ها خوش بگذرانم. امیال درونیم مرا واداشت در این راه از همه آنها پیشی بگیرم. 1 سال بعد از خروج از مدرسه ازدواج کردم. تا اینجا همه چیز خوب و عادی پیش می رفت، مثل زندگی هزاران نفر دیگر. اما بعد از آن بود که قصه من شروع شد. شوهرم الکلی بود و چون افراد فاقد توانایی شگفت انگیز مورد تمسخرم بودند، طلاق نتیجه کاملا بدیهی بود. این اتفاق با ورشکستگی پدرم همزمان شد و اجباراً مشغول به کار شدم. تمام تعهدات و مسئولیت‌هایم نسبت به هر کسی به غیر از خودم را از بین بردم. کار کردن فقط روشی متفاوت برای رسیدن به هدفی مشابه بود. روشی برای اینکه بتوانم همان کاری را که می‌خواهم انجام دهم. طی 10 سال بعد فقط کار کردم. برای اینکه آزادی و هیجان بیشتری داشته باشم، برای زندگی به خارج کشور رفتم. کار کردم تا بتوانم برای رسیدن به خواسته‌های افراطی خود موفق باشم. با هر کسی که میخواستم ملاقات میکردم و هر جا که میخواستم میرفتم. هر کاری دلم میخواست انجام میدادم تا اینکه بیش از پیش بدبخت شدم. با کله شقی و خودسری به هر لذتی که میخواستم دست میافتم و هر بار که حس میکردم لذت این خوشی‌ها کمتر شده و دارد از بین میرود، حالت رغبت و خماری غیر قابل تحمل می آمد و کم کم شراب خوردن صبحگاهی برایم ضروری شد. حواس پرتی هایم بیشتر و بیشتر می شد و کم کم به جایی رسیدم که دیگر به سختی به یاد می آوردم که چطور به خانه رسیدم. هر وقت دوستانم به من می گفتن که افراط می کنی، دیگر آنها را دوست خود به حساب نمی آوردم. از گروهی به گروه دیگر می رفتم و از مکانی به مکان دیگر و همینطور به مشروب خوردن ادامه می دادم. مشروب خواری بی سر و صدا از هر چیز دیگری مهمتر شده بود، ولی دیگر به من لذتی نمی داد و فقط دردم را تسکین می داد. اما مجبور بودم بنوشم. بسیار بدبخت شده و بدون شک غریب دور افتاده‌ای بیش نبودم. باید به خانه‌ام در آمریکا باز می گشتم.
این کار را کردم و با کمال تعجب دیدم که مشروب خوریم شدت یافت. به مرکز مشاوره مراجعه کردم و مدتی طولانی تحت مداوای روانپزشکی قرار گرفتم و آن وقت بود که مطمئن شدم مبتلا به گسیختگی روانی شدم. من به کمک نیاز داشتم و میخواستم تلاش خود را بکنم. همچنان که درمان پیشرفت میکرد تصویری از خودم به دست میآوردم. خلق و خویی که باعث به وجود آمدن این همه دردسر برای من شده بود. من بیش از حد حساس، خجالتی و آرمانگرا بودم. ناتوانیم در پذیرش واقعیت‌های سخت زندگی باعث شد تا به انسانی شکاک و سرخورده تبدیل شوم که برای در امان ماندن از سوء تفاهم‌های دنیا زرهی محافظ پوشیده است. این زره به دیوارهای زندانی تبدیل شد که مرا در تنهایی و ترس حبس کرده بودند. برایم عزمی راسخ جهت ادامه زندگی فقط در دنیای بیگانه باقی مانده بود. زنی که درونش پر از وحشت و ظاهر نفرت انگیز داشت. من به شدت نیازمند تکیه‌گاهی برای ادامه زندگیم بودم. الکل همان تکیه‌گاه من بود و واقعا نمیدانستم که بدون آن چطور میتوانم زندگی کنم. وقتی دکترم گفت دیگر نباید لب به مشروب بزنم، نمیتوانستم حرفش را باور کنم. مجبور بودم به تلاشهایم ادامه دهم و آنقدر محکم بایستم تا بتوانم به قدر نیاز و با کنترل مشروب بنوشم بدون آنکه اسیرش شوم. به علاوه دکتر چطور میتوانست این مسئله را درک کند؟ او که الکلی نبود. او اصلا نمیتوانست بفهمد که نیاز به مشروب یعنی چه، یا اینکه مشروب چطور میتواند به آدم گرفتار کمک کند. من میخواستم در دنیای عادی زندگی کنم، نه در بیابان، و به نظرم دنیای عادی یعنی زندگی در میان مردمی که الکل مینوشند و غیر الکلی ها در آن جایی ندارند. خودم هم میدانستم که بدون مشروب خوردن نمیتوانم حتی با الکلی ها زندگی کنم. در این مورد حق با من بود. من بدون مشروب خوردن با هیچ کس نمیتوانستم راحت باشم و هیچ وقت هم راحت نبودم. بنابراین نه نیت پاکم و نه زندگی محصور پشت دیوارهای تیمارستان هم مرا هوشیار نگه نداشت و چندین مرتبه مست کردم. تعجب زده شدم. به شدت آشفته بودم و میلرزیدم. در آن زمان بود که دکترم کتاب الکلی‌های گمنام را به من داد که بخوانم. بخش‌های اول کتاب برایم حکم وحی داشت. من در این دنیا تنها آدمی نبودم که این گونه رفتار می‌کرد و چنین احساسی داشتند. بعد به خود آمدم. من نه آدم بدی بودم و نه دیوانه. فقط مریض بودم. من از یک بیماری واقعی رنج می بردم که مانند همه بیماری های دیگر اسم و عوارض و علامت های مخصوص خودش را داشت. مانند مرض قند، سرطان یا سل. بیماری مسئله‌ای است قابل احترام چون یک ضعف اخلاقی نیست. من نمی توانستم دین را تحمل کنم و دوست نداشتم اسم خدا را یا هیچ یک از مقدسات دیگر را بیاورم. اگر این راه رهایی بود حداقل به درد من نمیخورد. من روشن فکر بودم و به پاسخی روشن فکرانه نیاز داشتم، نه یک پاسخ احساسی. با قاطعیت این حرفها را به دکترم زدم. میخواستم یاد بگیرم روی پای خودم بایستم و نه اینکه هر بار تکیه‌گاهم را عوض کنم. آن هم تکیه‌گاهی دست نیافتنی و شک برانگیز مثل خدا یا مذهب. بنابراین چندین هفته با آن تفکرات پیش رفتم و به تدریج بخش‌های بیشتری از آن کتاب را خواندم و هرچه بیشتر می‌خواندم بیشتر از خودم ناامید می‌شدم. بعد از آن معجزه‌ای در زندگیم اتفاق افتاد. معجزه همیشه برای همه اینقدر ناگهانی نیست. اما من دچار بحرانی شده بودم که مرا سرشار از غضب و خشم کرده بود.
همینطور که با ناامیدی سیگار میکشیدم و میخواستم در عین نوشیدن الکل بهبود یابم و پیروزیم را به آن نشان دهم، دفعتاً نگاهم به جمله‌ای از کتاب که روی تخت خوابم باز مانده بود افتاد. ما نمیتوانیم با خشم زندگی کنیم. ناگهان دیوارها فرو ریخت و نور وارد شد. من گرفتار و ناامید نبودم. آزاد بودم و دیگر مجبور نبودم برای اینکه چیزی را به آنها نشان دهم مشروب بخورم. این دین یا مذهب نبود. آزادی بود. آزادی از خشم و ترس. آزادی از شناخت خوشبختی و آزادی حاصل از شناخت عشق. در جلسه شرکت کردم تا به چشم خودم این افراد عجیب یا بیچاره که این کار را کرده بودند ببینم. از وقتی که دنیای شخصی کتاب‌ها و رویاهایم را کنار گذاشتم، رفتن به میان جمع مردم چیزی بود که در همه عمرم با آن روبرو بودم. رفتم که دنیای واقعی آدم‌ها و احزاب و مشاغل را ببینم و احساس کردم که در آنجا غریبه‌ای بیش نیستم و همیشه نیاز به محرک گرم کننده‌ای مثل مشروب داشتم تا بتوانم به جمع بپیوندم. به خانه‌ای در بروکلین رفتم که پر از غریبه بود و فهمیدم که بالاخره هم نوعان خودم را پیدا کردم. کلمه رستگاری که در کتاب مقدس نسخه کینگ جیمز به زبان عبری آمده معنای دیگری هم دارد و آن بازگشت به خانه است. من رستگاری خود را یافته بودم و دیگر تنها نبودم و این آغاز زندگی تازه‌ای بود، یک زندگی کاملتر و شادتر از آنچه که تا کنون شناخته بودم یا آن را ممکن می‌دانستم. دوستان جدیدی پیدا کرده بودم، دوستانی فهیم که غالباً بهتر از خودم میفهمیدند که چه فکری میکنم و چه احساسی دارم و به من اجازه نمیدادند به زندان تنهایی و ترس بازگردم و آسیبی حتی جزئی به خود وارد کنم. وقتی مسئله‌ای را با آنها در میان می‌گذاشتم، خود را همونطوری می‌دیدم که واقعاً بودم و من هم مانند آنها بودم. ما صدها ویژگی مشترک شخصیتی داشتیم. ترس‌ها، نگرانی‌ها، علایق و نفرت‌ها. ناگهان من خودم اشتباهات و همه چیز را همانطور که بود پذیرفتم. به هر حال آیا با هم یکسان نبودیم؟ همین که پذیرفتم آرامش درونی تازه‌ای یافتم. تمایل و قدرت کنار آمدن با خصوصیات شخصیتی که زندگی را برایم دشوار ساخته بود را پیدا کردم. قضیه همینجا خاتمه پیدا نکرد. آنها می‌دانستند با آن پرتگاه‌های سیاهی که هر لحظه آماده بودند تا در هنگام عصبی یا افسرده شدنم مرا ببلعند چه کار کنند. آنها برای ما که تمام عمر از حقایق گریخته بودیم برنامه منسجمی داشتند که هدف آن به وجود آوردن بیشترین امنیت درونی بود. به محض آنکه شروع به تمرین 12 قدم کردم، احساس بدبختی که سالها مزاحمم بود به مرور از بین رفت و تمرین‌ها اثر کرد. من که از سال 1939 تا کنون عضو فعال الکلی‌های گمنام بودم، خود را یکی از اعضای مفید جامعه بشری می‌دانم. به علت زجرهایی که در زندگی خود کشیدم، شایستگی و تجربه آن را پیدا کردم تا به افرادی که در یک زندگی شبیه من نقش داشتند کمک کنم و آرامش ببخشم. همیشه بالاترین لذت برایم سهیم شدن در خوشبختی تازه‌ای بود که افرادی مانند خود من از آن بهره‌مند گشتند. توانایی کار کردن مجدد و امرار معاش برایم در جایگاه دوم اهمیت قرار دارد. من معتقدم که آن اراده شخصی افراطی که زمانی داشتم حالا در جایگاه اصلی خود قرار گرفته است. زیرا که چندین بار در روز میگویم باشد که اراده تو عملی شود
و نه من. و واقعا اعتقاد قلبی من همین بود. الکلی های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. دوست جنوبی ما. یکی از پیشگامان ای پسر کشیش و کشاورز جنوبی پرسید من که هستم که بگویم خدایی وجود ندارد؟ پدرم کشیش اپیسکوپال است. توضیح اپیسکوپال یکی از شاخه‌های مسیحیت پیرو کلیسای اسقفی و کارش باعث شده تا مدت‌های طولانی مجبور شود در جاده‌های نامساعد رانندگی کند. تعداد افرادی که به کلیسای او میآیند زیاد نیست، اما دوستان زیادی دارد، چون برای او نژاد، مذهب یا موقعیت اجتماعی مفهوم چندانی ندارد. تا مدتی قبل او روی درشکه کار میکرد. هم او و هم ماد پیر خوشحال بودند که به خانه میرسند. رانندگی مدت زیادی طول کشیده بود و هوا هم سرد بود، اما خدا را شکر میکرد که آدم با فکری چند آجر داغ به او داده تا زیر پایش بگذارد. طولی نمیکشد که شام روی میز آماده میشود. شکرگزاری پدر حمله من به سوی غذا را به تأخیر میاندازد. وقت خواب است. از پله ها بالا میروم و به اتاقم که زیر شیروانی است میرسم. آنجا خیلی سرد است و درنگ جایز نیست. زیر چند پتو میروم و شمع را خاموش میکنم. باد شروع به وزیدن کرده و اطراف خانه زوزه میکشد. اما من در امان هستم و گرم شدم و به خوابی عمیق فرو میروم. حالا در کلیسا هستم. پدر در حال اجرای مراسم است و موعظه می کند. زنبور بزرگ از پشت خانمی که روبروی من نشسته بالا می رود. من در این فکر هستم که زنبور کی به پشت گردنش می رسد. زنبور پرید. بالاخره پیام پدر منتقل می شود. بگذارید نور شما بر انسانها تابیده شود تا آنها کارهای نیک شما را ببینند. من به دنبال سکه‌ای می‌گردم تا آن را در بشقاب بیاندازم و کارهای نیک من هم دیده شود. در اتاق یکی از همکلاس‌های دانشگاهیم هستم. او به من گفت سال اولی تا به حال مشروب خوردی؟ و من مکث کردم. پدرم هیچ وقت مستقیما راجع به مشروب با من حرفی نزده بود. اما تا آنجا که میدانم خودش هم هیچ وقت مشروب نخورده بود. مادرم از الکل نفرت داشت. از آدمهای پست میترسید. برادرش الکلی بود و در یک بیمارستان دولتی بعد از آنکه دیوانه شده بود درگذشت. اما هیچ وقت از زندگی او برای من حرفی نزد. من هم هیچ وقت مشروب نخورده بودم. اما شادی و شعف زیادی که در پسرها بعد از مشروب خوردن می‌دیدم مرا علاقه‌مند نمود. من هیچگاه مانند الکلی‌های دهکده نبودم. پسر بزرگتر گفت خب می‌خوری؟ به دروغ گفتم گهگاهی. نمی‌خواستم فکر کند که خیلی نازنازی هستم. او 2 جام را پر کرد. بعد گفت داره بهت چشمک میزنه. سهم خود را به سرعت نوشیدم و بعد حالت خفگی پیدا کردم. طعم آن را دوست نداشتم، اما یک کلمه هم حرفی نزدم. گرمای مطبوعی وارد بدنم شد. با همه اینها زیاد هم بد نبود. بله، 1 جام دیگر هم نوشیدم. گرما زیادتر شد. پسرهای دیگر هم آمدند. زبانم شل شده بود. همه با صدای بلند میخندیدند. من حاضر جواب و بزلگو شده بودم. دیگر هیچ عقده حقارتی نداشتم. حتی از پاهای لاغر خود هم شرمنده نبودم. واقعا چیز خوبی بود. مه تمام اتاق را پر کرده بود. لامپ شروع به حرکت کرد. بعد از آن 2 حباب پدیدار شد.
چهره پسرهای دیگر را تار می دیدم. احساس بدی به من دست داد. خود را به دستشویی رساندم. نباید با آن شدت و به این زودی مست می کردم. اما حالا می دانم باید چه کار کنم. از این به بعد مثل نجیب زاده ها می خوردم. و بدین ترتیب بود که با جان بارلیکورن آشنا شدم. توضیح این که جان بارلیکورن نوعی مشروب خانگیه و او از من آدم باحال و خوشمشربی ساخت. صدای خوبی برای آواز به من داد. آشنایی با سویت آدلین نیز مرا از احساس ترس و حقارت نجات داد. توضیح این که سویت آدلین نام نوعی مشروبه. جان بارلیکورن رفیق واقعی من بود. امتحانات نهایی سال آخر است و من فارغ التحصیل می شوم. سعی زیادی نمی کردم، اما مادرم خیلی امیدوار بود. در سال دوم آبله گرفتم و این مرا از اخراج دانشگاه نجات داد. اما آخر کار کاملا مشخص است. امتحان آخر بسیار ساده است. به سوالات نگاه می کنم. پاسخ سوال اول یادم نیست. می روم سراغ سوال دوم. فایده‌ای ندارد. فکر نمی کنم چیزی یادم بیاید. روی یکی از سوالات تمرکز می کنم. به نظر نمی رسد که بتوانم حواسم را جمع کارم کنم. ناراحت هستم. اگر زودتر شروع نکنم وقت کم می آورم. فایده‌ای ندارد. نمی توانم فکر کنم. اجازه دارم کلاس را ترک کنم و این کار را می کنم. به اتاقم می روم. نصف لیوان را الکل خالص می ریزم و بقیه را با جینجر ایل پر می کنم. توضیح این که جینجر ایل نوعی آبجو هست. دوباره به امتحان برمی گردم. خودکار به سرعت حرکت می کند. به اندازه‌ای که امتحانم را قبول شوم و بتوانم سوالات را پاسخ دهم. دمت گرم جان بارلیکورن. می شود به تو اعتماد کرد. چه نیروی عجیبی به مغز می دهی. کمبود وزن؟ چقدر از این کلمه بیزارم. 3 بار سعی کردم وارد نظام شوم و هر بار به خاطر لاغر بودن رد شدم. به تازگی از بیماری زاتوریه نجات پیدا کردم و بهانه دارم. اما دوستانم همه عازم جنگ شدند یا در جبهه حضور دارند. ولی جایی برای من نیست. به ملاقات یکی از دوستانم می روم که منتظر دستور است. فضای بخور بنوش و شاد باش در آنجا حکم فرماست و من جذب آنجا می شوم. هر شب حسابی مست می کنم. حالا ظرفیتم از همه بیشتر شده است. مرا برای خدمت نظام معاینه می کنند و از پس امتحان جسمانی برمی آیم. قرار است 13 نوامبر به اردوگاه بروم. روز 11 قرارداد صلح موقت امضا می شود و سربازی لغو می شود. هیچ وقت وارد نظام نخواهم شد. از جنگ برای من تنها یک جفت پتو، لوازم اصلاح، راکتی که خواهرم بافته بود و احساس حقارتی شدید باقی ماند. ساعت 10 شب روز شنبه است. روی دفاتر شرکتی که یکی از شعبات شرکت بزرگتری است کار می کنم. در زمینه فروش، وصول، حسابداری تجربیاتی دارم و به آهستگی در حال بالا رفتن از نردبان ترقی هستم. ولی ناگهان همه چیز به هم می ریزد. بازار پنبه کساد می شود و وصول مطالبات به تأخیر می افتد. 23 میلیون دلار کالای مازاد دود هوا می شود. دفاتر بسته می شود و کارگرها اخراج می شوند. من به همراه دفاتری که روی آنها کار می کردم به دفتر مرکزی منتقل می شویم. چون دستیاری ندارم مجبورم روز و شب کار کنم. حتی شنبه و یک شنبه هم ندارد. ولی باز هم حقوق قطع شده است. خوشبختانه همسر و فرزندم با اقوام زندگی می کنند. دکتر به من هشدار داده اگر دست از کار در محیط بسته بر ندارم خطر ابتلا به سل در من زیاد می شود. ولی چاره‌ای ندارم. باید مخارج خانواده‌ام را تأمین کنم و کار تمام وقت فرصتی برای پیدا کردن کاری دیگر نگذاشته است.
به طرف بطری مشروبی که از جورج مسئول آسانسور گرفتم میروم. اکنون دستفروش دوره‌گردی شدم. شب شده و کاسبی امروز هم چندان خوب نبوده است. به رخت خواب میروم. کاش پیش خانواده‌ام بودم و مجبور به اقامت در این هتل بوگندو نبودم. خب ببین کی اینجاست؟ چارلی عزیزم. از دیدنش خوشحال میشوم. چطوری پسر؟ مشروب میخوری؟ حتما. ما 1 گالون ذرت میخریم چون خیلی ارزان است. و وقتی به رخت خواب میروم حالم کاملا خوب است. هنگام صبح احساس وحشتناکی دارم. کمی مشروب کمک میکند تا بتوانم روی پاهایم بایستم، اما باعث میشود که دیگران از من دوری کنند. حالا معلم یک مدرسه پسرانه شدم. کار و بچه‌هایم را دوست دارم. داخل کلاس و بیرون با آنها شادم. هزینه دکتر و دارو سنگین است و چیزی توی حساب بانکی من نیست. پدر و مادر همسرم به کمک ما میآیند. غرورم شکسته و حالت خوددلسوزی دارم. کسی به خاطر بیماریم با من همدردی نمی کند. سراغ قاچاقچی الکل می روم و 4 لیتری خودم را پر می کنم. اما بدون معطلی مست می شوم. چیزی از 4 لیتری را برای استفاده بعدی نمی گذارم. همسرم بسیار ناراحت است. پدرش کنارم می نشیند. او هیچ وقت حرف بد و نامربوط نمی زند. او یک دوست واقعی است. اما من نسبت به او قدرشناس نیستم. ما باید با پدر همسرم زندگی کنیم. مادر همسرم وضعیت بدی دارد و در بیمارستان بستری است. خوابم نمیبرد. باید به داد خودم برسم. خود را به پایین پله ها میرسانم و 1 بطری ویسکی به چنگ میآورم. مشروب را میریزم توی گلویم. پدر همسرم را جلوی خودم میبینم. از او میپرسم مشروب میخوری؟ جوابی نمیدهد و گویا اصلاً مرا ندیده است. همسرش همان شب به موضوع پی برد. مادرم مدت هاست که از بیماری سرطان رنج میبرد و با مرگ دست و پنجه نرم میکند. حالا به پایان خط رسیده و در بیمارستان است. مشروب زیادی خوردم اما مست نشدم. مادرم نباید چیزی بفهمد. او را در حال احتضار میبینم. به هتلی که در آن اقامت داشتم برمیگردم و از پیشخدمت هتل کمی جین میگیرم. جین را میخورم و به رخت خواب میروم. فردا صبح دوباره کمی مشروب میخورم و 1 بار دیگر به دیدن مادرم میروم. نمیتوانم طاقت بیاورم. به هتل برگشته و دوباره مشروب میخورم. دائما مشروب میخورم. ساعت 3 نیمه شب به هوش میآیم. شکنجه دوباره به سراغم آمده است. چراغ را روشن میکنم. باید زود از اتاق بزنم بیرون وگرنه ممکن است از پنجره بیرون بپرم. چند مایل راه میروم. بیفایده است. به بیمارستان میروم. در آنجا با مسئول کشیک شب دوست شدم. او مرا به رخت خواب میبرد و آمپولی به من میزند. برای دیدن همسرم که فرزند دیگرم را به دنیا آورده است در بیمارستان هستم. اما همسرم از دیدنم خوشحال نیست. در هنگام تولد نوزاد من در حال نوشیدن شراب بودم. پدر همسرم پیش او میماند. یکی از روزهای سرد و بیروح نوامبر است. خیلی سعی کردم که دیگر مشروب نخورم. همه مبارزاتم با مشروب با شکست مواجه شده است. به همسرم میگویم نمیتوانم دست از مشروب خوردن بردارم. او خواهش میکند به بیمارستانی که مخصوص الکلی ها است بروم. قبول میکنم. او ترتیب کارها را میدهد. اما من نمیروم. خودم از پس این کار برمیآیم. این بار دیگر برای همیشه تمامش میکنم. فقط گهگاهی کمی آبجو میخورم. آخرین روز ماه اکتبر است. روزی تاریک و بارانی. در طویله روی مقداری کاه افتادم. دنبال مشروب میگردم ولی پیدا نمی کنم.
خودم را این بار به میخانه میرسانم و 5 بطری آبجو میخورم. باید الکل پیدا کنم. ناگهان احساس بیچارگی و ناامیدی میکنم. دیگر نمیتوانم ادامه دهم. به خانه میروم. همسرم در اتاق نشیمن است. از دیروز عصر که از ماشین پیاده شدم و سرگردان شدم تا شب همه جا دنبالم گشته است. امروز صبح نیز همه جا به دنبالم بوده است. به آخر خط رسیده است. دیگر هیچ چاره‌ای نیست. تلاش کردن فایده‌ای ندارد چون دیگر نمی شود کاری کرد. به او میگویم هیچ چیز نگو، خودم درستش میکنم. به بیمارستان الکلی ها میروم. من الکلی هستم. تیمارستان هم روبروی من است. امکان دارد خود را در خانه حبس کنم؟ فکر احمقانه ای است. می شود به مزرعه‌ای در غرب بروم؟ جایی که هیچ چیز برای نوشیدن پیدا نکنم؟ این هم فکر احمقانه ای است. کاش می مردم. همیشه آرزویم این بوده است. خیلی ضعیفتر از آن هستم که بتوانم خودم را بکشم. 4 الکلی در اتاقی پر از دود ورق بازی می کنند. دنبال چیزی می گردم که فکرم را راحت کند. بازی تمام می شود و 3 نفر آنها می روند و من شروع می کنم به تمیز کردن آشغالها. 1 نفر بر می گردد و در را پشت سرش می بندد. به من نگاه می کند. بعد می پرسد تو فکر می کنی خیلی بدبختی؟ اینطور نیست؟ من جواب می دهم مطمئنم. آن مرد می گوید اما اینطور نیست. آدم‌هایی در خیابان نیویورک هستند که از تو بدتر بودند ولی دیگر مشروب نمی‌خورند. میپرسم پس تو اینجا چه کار می‌کنی؟ میگوید 9 روز پیش از اینجا رفتم و گفتم می‌خواهم راستگو شوم اما نشد. با خودم گفتم این آدم متعصب و کوته فکری است. اما سعی می‌کنم مؤدب باشم. جویا می‌شوم. خب که چی؟ بعد از من میپرسد به نیروی برتر از خودم اعتقاد دارم یا نه؟ حال به هر اسمی که باشد، خدا، الله، کنفوسیوس، علت ازلی، اندیشه الهی. من گفتم به الکتریسیته و دیگر نیروهای طبیعت اعتقاد دارم. اما راجع به خدا باید بگویم که اگر خدایی وجود دارد تا به حال برای من کاری نکرده است. سپس میپرسد آیا حاضرم هر خطایی را که نسبت به دیگران کردم جبران کنم و خطای دیگران هر چقدر بزرگ برایم بی تفاوت باشد؟ آیا دلم میخواهد با خودم رو راست باشم و در مورد خود با 1 نفر حرف بزنم؟ و آیا حاضرم به مردم دیگر و نیازهای آنها فکر کنم به جای فکر کردن به خود و نیازهایم تا از مشروب خواری خلاص شوم؟ من جواب میدهم حاضرم هر کاری بکنم. آن مرد میگوید پس همه مشکلاتت برطرف می شود و از اتاق بیرون می رود. این مرد از لحاظ وضع روحی قطعاً در موقعیت بسیار بدی است. کتابی را بر می دارم و سعی می کنم تا بخوانم اما قدرت تمرکز ندارم. به رخت خواب می روم و سعی می کنم بخوابم. چراغ را نیز خاموش می کنم اما خوابم نمی برد. ناگهان فکری به کلم می رسد. آیا می شود همه آدم‌های ارزشمندی که من می شناسم در مورد خدا اشتباه کرده باشند؟ آن وقت به فکر آن چیزهایی می افتم که سعی در فراموش کردنش داشتم. متوجه شدم آن کسی که فکر می کردم نیستم. من همیشه با مقایسه کردن خود با دیگران در مورد خودم قضاوت کردم و البته آن هم به نفع خودم. تعجب آور است. آن وقت فکری به سراغم میآید که مانند یک صداست. تو کی هستی که بگویی خدایی وجود ندارد؟ این صدا در مغزم میپیچد. نمیتوانم از آن خلاص شوم. از رخت خواب بیرون میآیم و به اتاق آن مرد میروم.
او دارد چیزی میخواند. به او میگویم باید از تو سؤالی بپرسم. دعا چه جایی در این مسئله دارد؟ او میگوید خب احتمالاً تو هم دعا کردنت مثل من بوده. هر وقت دچار مخمصه می شدی گفته ای خدایا این کار را برایم انجام بده. اگر خواستت برآورده می شد دعا کردنت هم به اتمام می رسید و اگر هم برآورده نمی شد گفته ای خدایی وجود ندارد یا او کاری برای من نمی کند. اینطور نیست؟ می گویم بله همینطور است. ادامه می دهد این راهش نیست. کاری که من می کنم این است که می گویم خدایا این منم و اینها مشکلات من همه چیز را خراب کردم و کاری هم از دستم بر نمی آید و اکنون خود و همه مشکلاتم را به تو واگذار می کنم و هر آنچه که می خواهی با من انجام بده. آیا این جواب برایت کافی است؟ می گویم بله کافی است. به رخت خواب برمیگردم. این هم فایده‌ای ندارد. ناگهان احساس می‌کنم موجی از ناامیدی مرا با خود می‌برد. من در اعماق جهنم هستم ولی در آنجا ناگهان امیدی عظیم در من متولد می‌شود. شاید درست باشد. از رخت خواب بیرون جستم و بر روی زانوهایم می‌افتم. نمی‌دانم چه بگویم ولی آرام آرام آرامشی وافر به سراغم میآید. احساس میکنم از جایم بلند شدم. به خدا اعتقاد پیدا میکنم. به رخت خواب میخزم و مانند بچه ها به خواب میروم. چند زن و مرد به دیدن دوست دیشبم میآیند. او از من دعوت میکند که آنها را ببینم. آنها جمعیت شادی هستند. قبلا آدم‌هایی به این شادی ندیدم. با هم حرف میزنیم. من از آرامش و اعتقادم به خدا حرف میزنم. به فکر همسرم میافتم. باید برای او نامه بنویسم. یکی از آن زنها پیشنهاد میکند به جای نامه تلفن بزنم. چه پیشنهاد جالبی! همسرم صدای مرا میشنود و میفهمد که پاسخ زندگی را یافته‌ام. او به نیویورک میآید. من از بیمارستان بیرون میآیم. ما به اتفاق برخی از دوستانی را که تازه پیدا کرده ایم را میبینیم. دوباره به خانه برگشتم و آن جمع دوستانه را از دست دادم. آنهایی که مرا درک میکنند از من بسیار دور هستند. همون مشکلات و نگرانی های قدیمی به سراغم میآیند. از دست اعضا رنجیده خاطرم. به نظر می رسد که اوضاع خوب نیست. دلزده و غمگینم. شاید مشروب همه چیز را درست کند. کلاه را بر سر می گذارم و با اتومبیلم به سرعت راه می افتم. یکی دیگر از کارهایی که اعضا در نیویورک به من گفتند این بود که به دنیای مردم دیگر وارد شوم. قصد دارم به دیدن مردی بروم که از من خواستند به ملاقاتش بروم و داستان زندگیم را برایش تعریف کنم. با این نیت حالم بهتر است و دیگر به مشروب فکر نمی کنم. سوار قطار هستم که به سوی شهر در حرکت است. با رفتنم همسر بیمارم را در خانه تنها گذاشتم و با او نامهربانی کردم. خیلی غمگینم. شاید وقتی به شهر برسم کمی مشروب کمکم کند. بر صندلی کنارم غریبه‌ای نشسته. با او حرف میزنم و بعد از آن ترس و افکار احمقانه از من دور شده است. در خانه اوضاع چندان خوب پیش نمی رود. کم کم میفهمم که دیگر نمیتوانم مانند گذشته هر کاری را که میخواهم انجام دهم. همسر و فرزندانم را سرزنش میکنم. خشم وجودم را فرا میگیرد. خشمی که قبلا هیچ وقت آن را احساس نکرده بودم. نمیتوانم تحمل کنم. کیفم را جمع میکنم و آنجا را ترک میکنم و به سراغ دوستانی که مرا درک میکنند میروم.
میفهمم که چه جاهایی اشتباه کردم. دیگر عصبانی نیستم. به خانه برمیگردم و میگویم به خاطر اشتباهم متاسفم. دوباره آرام میشوم. اما هنوز نفهمیدم که باید با عشق و محبت کارهایم را جبران کنم، بدون اینکه انتظار عمل متقابلی داشته باشم. با چند بار اشتباه این موضوع را تجربه می کنم. دوباره دلزده‌ام. میخواهم خانه‌ام را بفروشم و از آنجا بروم. به جایی بروم و الکلی‌های دیگری را پیدا کنم تا کمکم کنند و بتوانم دوستانی مانند خود پیدا کنم. مردی به من تلفن میزند. آیا حاضرم با جوانی که 2 هفته مشروب خورده زندگی کنم؟ و خیلی زود افراد دیگری هم پیدا می شوند که الکلی هستند و افراد دیگری که مشکلات دیگری دارند. کم کم نقش خدا را بازی می کنم. احساس می کنم می توانم آنها را درمان کنم. من کسی را نمی توانم درمان کنم. اما فقط تبدیل شدم به بخشی از یک برنامه آموزشی بزرگ و دوستان جدیدی هم پیدا کردم. هیچ چیز سر جایش نیست. اوضاع مالی به هیچ وجه خوب نیست. باید راهی برای پول درآوردن پیدا کنم. به نظر می رسد که خانواده به چیزی جز خرج کردن فکر نمی کند. رفتار مردم آزارم می دهد. سعی می کنم مطالعه کنم. سعی می کنم دعا کنم. تاریکی احاطه‌ام می کند. چرا خدا رهایم کرده است؟ با دلتنگی دور خانه می چرخم. از خانه بیرون نمی روم. به سراغ هیچ چیز نمی روم. چه شده؟ نمی توانم بفهمم. من اینطوری نخواهم ماند. دوباره مست می کنم. این تصور بیروح و سنگدلانه ای است. از قبل به آن فکر کردم. با کتاب و آشامیدنی آپارتمانی کوچک بالای گاراژ درست می کنم. به شهر می روم تا مقداری مشروب و غذا بخرم. تا به آپارتمان برسم مشروب نمی خورم. آن وقت خودم را حبس می کنم و مطالعه می کنم و همینطور که مطالعه می کنم اندک اندک مشروب می خورم. آن هم به فواصل طولانی. خودم را شاد نگه می دارم. به این صورت می توانم دوام بیاورم. سوار ماشین می شوم و به راه می افتم. نیمه های راه فکری به سرم می زند. آدم درستکاری خواهم شد. به همسرم می گویم که می خواهم چه کار کنم. برمیگردم به خانه و وارد خانه می شوم. همسرم را به یکی از اتاقها می برم تا بتوانیم راحت با هم صحبت کنیم. به آرامی به او می گویم که قصدم چیست. او هیچ نمی گوید. هیجان زده هم نمی شود. آرامش خود را حفظ می کند. وقتی کل ماجرا را برایش تعریف می کنم، موضوع برایم مسخره می شود. دیگر هیچ ترسی در وجودم نیست. به مسخره بودن این فکر می خندم. از چیزهای دیگر هم حرف می زنیم. نیرو از ضعف به دست آمده است. حالا دلیل آن وسوسه را دریافتم. علتش آن بود که من اشتیاق بیشتری برای موفقیت مادی خود داشتم تا علاقه به رفاه هم نوعانم. در مورد درستکاری و صداقت که سنگ بنای شخصیت من است، چیزهای بیشتری یاد میگیرم. هرچه بنای صداقت در رفتارم را محکمتر بسازم، حس درستکاری در من بیشتر برانگیخته می شود. و در واقع این همان صداقتی است که به ما بخشیده شده است. من یاد میگیرم که درستکاری یعنی حقیقت و این حقیقت است که ما را آزاد و رها میسازد. چرخه باطل. چگونه لجاجت این شخص جنوبی از بین رفت و این فروشنده روند الکلی‌های گمنام را در فیلادلفیا آغاز کرد. 8 ژانویه سال 1938 است. من در واشنگتن دی سی بودم. این روز برایم روز مهمی است. یک روز قبل از کریسمس. آخرین روز خوشگذرانی واقعی آغاز شد و من در این 14 روز کارهای زیادی انجام دادم.
ابتدا همسر جدیدم با کیف و وسایلش از خانه بیرون زد. سپس صاحب خانه‌ام مرا از آپارتمان خالی بیرون انداخت و آخر از همه شغل دیگری را هم از دست دادم. 2 روز در هتل‌های ارزان قیمت و شبی را هم در یک بیغوله گذراندم و بالاخره با حالی درب و داغان و صورتی که چند روز بود اصلاح نکرده بودم و البته مثل همیشه ورشکسته به خانه مادرم رفتم. تا به حال چندین بار از این اتفاقات برایم پیش آمده بود، اما این بار همه اتفاقات یک جا به سرم آمدند. همه چیز برایم تمام شده بود. حالا من در سن 39 سالگی به شدت آشفته هستم. دیگر هیچ چیز نمیتواند به من کمک کند. مادرم حاضر است که من پیش او بمانم، ولی به شرطی که در یک اتاق کوچک حبس شوم و لباسها و کفشهایم را به او بدهم. ما قبلا هم از این برنامه ها داشتیم. جکی مرا در همین وضع پیدا کرد. روی تخت افتاده بودم، زیرپوش تنم بود و عرق سرد و گرم از بدنم جاری بود. قلبم میزد و آن خارش لعنتی همه جای بدنم را فرا گرفته بود. اما همیشه می توانستم از دلریوم ترمنز در امان بمانم. من هیچ وقت از هیچ کس کمک نخواستم. اما فیتز، یکی از دوستان قدیمی دوران مدرسه، از جکی خواسته بود به سراغم بیاید. مطمئنم اگر چند روز دیرتر می آمد او را بیرون می انداختم. اما او درست وقتی رسید که من برای همه چیز آماده بودم. جکی حدود ساعت 7 بعد از ظهر آمد و تا ساعت 3 صبح صحبت می کرد. خیلی از چیزهایی را که گفت یادم نیست، اما فهمیدم که آدمی است درست مثل خودم. او هم در همان انجمنهای مسخره و در همان زندانها بوده است. همان سرخوردگی ها، همان دلزدگی ها و همان تنهایی ها را تحمل کرده بود. از دست دادن شغل و ناامیدی را می شناخت. همه اینها را بهتر و بیشتر از من تجربه کرده بود. اما اکنون شاد، راحت و مطمئن بود و دائما می خندید. آن شب برای اولین بار در زندگیم واقعا تنهایی و اوضاع بد خود را پذیرفتم. جکی از گروهی در نیویورک صحبت می کرد که رفیق قدیمی من فیتز هم جزء آنان بود. آنها هم مشکلی مثل من داشتند و حالا با کمک به یکدیگر و همکاری دیگر مشروب نمیخورند و با همدیگر خوش بودند. او از چیزی مثل خدا یا قدرت برتر حرف میزد، اما آن را قبول نداشتم. این چیزها به درد پرنده ها میخورد، نه من. از حرفایمان چیز زیادی یادم نیست، اما یادم هست که بقیه شب را تا صبح خوابیدم، در حالی که قبلا از خواب شبانه چیزی نمیدانستم. و این گونه بود که من به جمع دوستانه فهیم معرفی شدم، اگرچه حدود 1 سال بعد جمع ما نام الکلی های گمنام را به خود گرفت. همه ما در الکلی های گمنام شادی بی حدی را که در هوشیاری نهفته است می شناسیم. اما در کنار آن مصیبت هم وجود دارد. راهنمای من جکی یکی از آنها بود. بسیاری از اعضای اصلی را او معرفی کرده بود، اما خودش نتوانست الکل را کنار بگذارد و به خاطر الکلیسم درگذشت. مرگ او هنوز هم در خاطرم هست. با این حال همیشه در این فکرم که چه اتفاقی پیش می آمد اگر به جای جکی شخص دیگری آن روز، یعنی 8 ژانویه، به ملاقات من می آمد. بنابراین آن را به خاطر سپردم که چند وقت می توانم پاک بمانم. سوال قدیمی الکلی های گمنام این است که اول روانپریشی ایجاد می شود یا الکلیسم؟ من دوست دارم فکر کنم که قبل از اینکه الکل به زندگیم وارد شود آدم نسبتاً نرمالی بودم. اوایل زندگی در بالتیمور بودم. پدرم در آنجا پزشک و تاجر بود.
وضع مالی خانواده‌ام بسیار خوب بود و پدر و مادرم اگرچه هر دو گاهی مست می کردند اما هیچ کدام الکلی نبودند. پدرم آدم بسیار منسجم و مرتبی بود اما مادرم زنی بسیار سختگیر و تا حدی مغرور و پرتوقع بود. ولی با این حال زندگی خانوادگی ما معقول و منسجم بود. ما 4 بچه بودیم که 2 برادرم بعداً الکلی شدند و یکی از آنها به خاطر الکلیسم درگذشت. خواهرم در تمام عمرش یک بار هم مشروب نخورده است. تا سن 13 سالگی به مدرسه دولتی می رفتم. دائما پیشرفت می کردم و نمرات متوسطی داشتم. من هیچگاه استعداد خاصی از خود نشان ندادم و البته زیاده خواهی که باعث سرخوردگی شود نیز نداشتم. در سن 13 سالگی بار و بنه‌ام را بستم و به یک مدرسه شبانه روزی در ویرجینیا رفتم و 4 سال آنجا ماندم و بدون هیچ پیشرفت و دستاورد خاصی از آنجا فارغ التحصیل شدم. عضو تیم تنیس و 2 میدانی بودم. من با بقیه بچه‌ها خوب کنار می آمدم و آشناهای زیادی داشتم. اما دوست صمیمی نداشتم. هیچ وقت احساس غربت و دلتنگی نمی کردم و همیشه خودکفا بودم. احتمالاً در همین مرحله بود که با نفرت زیادی که از کلیسا و همه ادیان رسمی پیدا کردم اولین قدم به سوی الکلی شدن را برداشتم. در این مدرسه ما قبل از هر وعده غذا کتاب مقدس را می‌خواندیم و یک شنبه ها هم به مدت 4 ساعت در کلیسا خدمت می‌کردیم. به همین دلیل آنقدر کله شق شدم که قسم خوردم هیچ وقت به هیچ کلیسایی ملحق نشوم و به کلیسا نروم مگر برای مراسم عزا یا عروسی. در سن 17 سالگی فقط برای خوشنود کردن پدرم که میخواست مثل خودش پزشکی بخوانم وارد دانشگاه شدم. اینجا بود که برای اولین بار مشروب خوردم. هنوز هم یادم هست. چون همیشه اولین مشروب بعدها تأثیر خود را میگذارد. یادم هست که احساس کردم مشروب به همه جای بدنم وارد شد. حتی درون انگشت‌های پایم نیز رفت. اما مشروب خوردن فقط بار اول تأثیرگذار است و بعد از 3 یا 4 بار دیگر مثل آب می شود. من آدم مست خندانی نبودم. هرچه بیشتر می خوردم آرامتر می شدم و بیشتر سعی می کردم که جدی باشم. بنابراین پیداست که از مشروب خوردن به هیچ وجه لذت نمی بردم. همیشه در میان جمع هوشیارتر از همه به نظر می رسیدم و ناگهان از همه مست‌تر می شدم. حتی همان شب اول هم وضعیت بدی پیدا کردم به طوری که باورم شد با همان مشروب اول الکلی شدم. سال اول دانشکده با درسهایم کنار آمدم. در ورق بازی و مشروب خواری تخصص پیدا کردم. به هیچ جمع و حزبی هم نپیوستم چون میخواستم تنها باشم و آن سال هم مشروب خوریم به 1 یا 2 بار در هفته محدود شد. سال دوم مشروب خوریم کم و بیش به آخر هفته محدود شد اما به خاطر افت درسهایم مشروط شدم. در بهار سال 1917 برای اینکه از دانشگاه اخراج نشوم وطن پرست شدم و به ارتش پیوستم. من یکی از افرادی بودم که وقتی از خدمت نظام خارج شدم درجه‌ام کمتر از وقتی بود که وارد نظام شدم. وقتی وارد نظام شدم گروهبان بودم ولی بعداً با درجه سرباز عادی خارج شدم و این وضع فقط برای افراد غیر عادی پیش می آید. طی آن 2 سال بیشتر از هر شاگرد آشپزی ظرف شستم و سیب زمینی پوست کندم. در نظام من الکلی ادواری شده بودم. توضیح این که مشروبخوار ادواری کسی است که مدتی مشروب می‌خورد سپس از خوردن خودداری می‌کند و مرتباً همین جریان را تکرار می‌کند. دوره‌ها همیشه وقتی بود که فرصت می‌آوردم اما این شانس را داشتم که هیچ وقت بازداشت نشدم.
آخرین دوره من در ارتش از 5 تا 11 نوامبر سال 1918 طول کشید. روز 5 نوامبر از بیسیم شنیدم که فردا آتش بس امضا می شود. داخل پرانتز البته این گزارش چندان تایید نشده بود. پس من 2 بطری کنیاک خوردم تا جشن بگیرم و بعد هم سوار کامیون شدم و به پایگاه رفتم. خاطره هوشیاری بعدیم به میخانه بارلی دوک که چند مایل از پایگاه فاصله داشت برمیگردد. 11 نوامبر بود که زنگ‌ها به صدا درآمد و همه جا سوت می‌زدند و می‌گفتند که آتش بس واقعا به امضا رسیده است. من آنجا بودم. با لباس‌های پاره و صورت اصلاح نشده خاطره‌ای از سرگردانی در فرانسه نداشتم. اما فرانسوی‌های محلی که در آمریکا بودند به چشم قهرمان به من نگاه می‌کردند. وقتی به اردوگاه برگشتم همه خطاهایم بخشیده شد چون دیگر همه چیز به پایان رسیده بود. اما در نتیجه آنچه که تا کنون یاد گرفتم می‌دانم که در سن 19 سالگی الکلی واقعی بودم. بعد از اتمام جنگ و بازگشت به بالتیمور به مدت 3 سال در مشاغل عادی مشغول به کار بودم و سپس به عنوان یکی از 10 نفر اول در یک شرکت مالی جدیدی استخدام و مشغول به کار شدم. در آنجا چه فرصتی را از دست دادم. این شرکت حالا سالانه بیش از 3 میلیارد دلار درآمد دارد. 3 سال بعد و در سن 25 سالگی دفتر آنها را در فیلادلفیا افتتاح کردم و مسئول آنجا بودم و در آن زمان بیش از آنچه که تا کنون به دست آوردم حقوق می گرفتم. پسری مطیع و کاری بودم اما مدت زیادی طول نکشید و 2 سال بعد به عنوان آدمی مست و بی مسئولیت نامم در لیست سیاه قرار گرفت. شغل بعدیم در قسمت فروش یک شرکت نفتی در میسیسیپی بود که در آنجا هم بلافاصله شخص شاخصی شدم و موقعیت خوبی به دست آوردم. بعد از آن در مدت کوتاهی 2 دستگاه از ماشین‌های شرکت را چپ کردم و دوباره اخراج شدم. عجیب آن که فردی که مرا از این شرکت اخراج کرد یکی از اولین کسانی بود که بعدها وقتی به گروه الکلی‌های گمنام نیویورک پیوستم با او برخورد کردم. او هم به راه مشروب خواری رفته بود و وقتی او را دوباره دیدم 2 سال از پاکی او می‌گذشت. همسر اولم برای همیشه مرا ترک کرد. به بالتیمور برگشتم پیش مادرم و کارم را در یک شرکت نفت از دست دادم. بعد از آن به کار فروشندگی در شرکت ملی تایر مشغول شدم. خیلی زود به سیاست فروش شهری آنها مسلط شدم و 18 ماه بعد وقتی 30 سالم بود مدیریت شعبه را به دست آوردم. به دلیل این ارتقا آنها مرا به اتحادیه ملی خود در آتلانتیک فرستادند تا روش کار خود را برای گردانندگان اصلی توضیح دهم. در این زمان مشروب خوریم را به آخر هر هفته تقلیل داده بودم و به مدت 1 ماه لب به مشروب هم نزدم. وارد اتاق خود در هتل شدم و دیدم نوشته ای را زیر شیشه میز گذاشتند. در این شرکت هیچ نوع مشروب خواری مجاز نیست و امضای رئیس شرکت هم زیر آن بود. همین کافی بود. کی؟ من؟ آدم مهمی مثل من؟ تنها فروشنده‌ای که برای مذاکره در همایش دعوت شده؟ مردی که قرار است روز دوشنبه مدیریت یکی از بزرگترین شعبه ها رو بر عهده بگیرد؟ نشانشان میدهم رئیس کیست. هیچ کس در آن شرکت دیگر مرا ندید و 10 روز بعد استعفای خود را برایشان ارسال کردم. تا زمانی که کارها سخت بود و دشواری‌های شغلی وجود داشت می توانستم خوب پیش بروم، ولی به محض اینکه ترکیب کار را می شناختم و معماها برایم حل می شد و رئیس تشویقم می کرد اخراج می شدم. کارهای عادی و پیش پا افتاده خسته‌ام می کرد. سعی می کردم به دنبال سخت ترین کاری که می توانستم پیدا کنم باشم و بعد شب و روز کار می کردم تا همه چیز تحت کنترلم درآید.
سپس کار برایم خسته کننده می شد و تمام علاقه ام را از دست می دادم. هیچ وقت از تلاشی که برای شغلم انجام می دادم ناراحت نمی شدم. زیرا همان مشروب خواری اول تأسف درونیم را به خاطر تلاش‌های بیهوده آرام می کرد. بعد از اینکه شغلم را در تایر فروشی از دست دادم، دهه 30 شروع شد و دوران رکود و بیکاری نیز آغاز گردید. طی 8 سال قبل از ورودم به الکلی‌های گمنام بیش از 40 شغل داشتم. فروشندگی و سفر یکی پس از دیگری و همان روند قدیمی. مثل دیوانه ها 3 یا 4 هفته کار می کردم بدون اینکه حتی یک بار هم مشروب بخورم. پولم را پس انداز می کردم، کمی از هزینه ها را پرداخت می کردم و بعد با الکل از خودم پذیرایی می کردم و سپس دوباره شکست می خوردم و در مسافرخانه های ارزان قیمت پنهان می شدم. گهگاه شبهایی را در بازداشتگاه به سر می بردم و همیشه این احساس وحشتناک را داشتم که فایدهش چیست؟ همه چیز بی ارزش است. زمانی که مشروب می خوردم از حال می رفتم و این اتفاق همیشه تکرار می شد. ترسی جانکاه در وجودم شکل می گرفت که این دفعه چه کار کردم. بعداً می فهمیدم. بسیاری از الکلی ها یاد گرفته بودند که می توان بطری مشروب را به سالن تئاتر ارزان قیمت ببرند، آنجا مشروب بخورند، بخوابند، بیدار شوند و دوباره در تاریکی مشروب بخورند. یک روز صبح به یکی از این سالن ها رفتم و بطری خود را نیز همراه بردم. بعد از ظهر که از آنجا خارج شدم، در راه بازگشت به خانه روزنامه‌ای خریدم. تصور کنید تا چقدر متعجب شدم وقتی در صفحه اول روزنامه خواندم که در حوالی ظهر مرا بیهوش از سالن تئاتر به بیمارستان برده و در آنجا معده‌ام را خالی کرده، سپس رهایم نمودند. مسلماً من دوباره صحیح و سالم به تئاتر برگشته، چندین ساعت آنجا مانده و دوباره راهی خانه شده بودم. اما هیچ کدام از اینها را به خاطر نداشتم. وضعیت روانی بیمار الکلی را نمیتوان وصف کرد. از هیچ کس کینه‌ای نداشتم. دنیا پر از اشتباه بود. فکرهای مختلفی در سرم بود. این قضایا مربوط به چیست؟ مردم می جنگند و همدیگر را می کشند. آنها تلاش می کنند و برای به دست آوردن موفقیت گلوی همدیگر را می درند. از این کار چه چیز عایدشان می شود؟ آیا من در امر تجارت کار خارق‌العاده‌ای انجام ندادم؟ از آنجا چه چیزی عایدم شد؟ همه چیز بیهوده است. مرد شورش را ببرند. در 2 سال آخر شرابخواریم در حال مستی دعا می کردم که دیگر بیدار نشوم. 3 ماه قبل از اینکه جکی را ببینم، دومین تلاش ناکام خود را برای خودکشی انجام داده بودم. این گذشته سیاه هم بود که باعث شد در 8 ژانویه به خودم بیایم. بعد از اینکه 2 هفته پاک بودم و همه جا دنبال جکی میگشتم، ناگهان متوجه شدم که من راهنمای خودم شدم. وقتی فهمیدم که فقط با 1 ماه پاکی این پیام را برای من آورده، بسیار شگفت زده شدم. اما برای گروه نیویورک که هنوز آنها را ندیده بودم، پیام درخواست کمک فرستادم و آنها پیشنهاد کردند هر 2 نفرمان به آنجا برویم. فردای همان روز این کار را کردیم و به راه افتادیم. چه مسافرتی! حقیقتا این فرصت را پیدا کردم که از دیدگاه غیر الکلی ها به خودم نگاه کنم. ما به خانه هنک رفتیم، همون شخصی که 11 سال قبل مرا در میسیسیپی اخراج کرده بود. در آنجا بیل مؤسس گروه را ملاقات کردم. در آن زمان از پاکی بیل 3 سال و از پاکی هنک 2 سال می‌گذشت. آن موقع تصور کردم که آنها 2 ابله بیش نیستند، چون آنها نه تنها سعی می‌کردند همه مست‌ها را نجات دهند، بلکه در پی نجات آدم‌های به اصطلاح نرمال هم بودند. آن روز فقط در مورد خدا و اینکه چگونه می‌خواهند من و جکی را به راه راست هدایت کنند صحبت کردند.
در آن روزها ما تجربیات خود را رد و بدل می کردیم. علیرغم همه اینها من نیز گذشته مانند دوستان جدید خود داشتم، چون آنها هم مانند من بودند. آنها نیز در ادوار مختلف آدمهای مهمی بودند، اما مکرراً دچار اشتباه می شدند و در عین حال ریزکاری‌های زیادی را هم می دانستند. آنها هم قطاری را به مقصد همان شهر سوار شده و هنگام بیدار شدن متوجه شدند که چند صد مایل در جهت مخالف حرکت کردند و هیچ وقت هم از چگونگی این سرگردانی ها سر در نیاوردند. این برنامه ها گذشته مشترک زندگی همه ما بود. طی هفته اول من تصمیم گرفتم که در نیویورک بمانم و هر چیزی را که آنها میگفتند بپذیرم غیر از مسئله خدا. من میدانستم که آنها باید مشروب خوردن و عادتهای دیگر خود را اصلاح کنند، ولی من فقط زیاد مشروب میخوردم و مشکل دیگری نداشتم. 3 هفته پاک بودم. سختی ها رو پشت سر گذاشته و حتی از راهنمایم هم بهتر عمل می کردم و خود او را نیز هوشیار کرده بودم. بیل و هنگ یک شرکت کوچک رنگ اتومبیل راه انداخته بودند و به من هم پیشنهاد کار دادند با هفته‌ای $10 حقوق و اقامت در منزل هنگ. هر سه به این فکر افتادیم که 2 پوند یکی از تاجران سرشناس را از میدان به در کنیم. در آن زمان گروهی که در نیویورک وجود داشت متشکل از 12 مرد بود و بر مبنای این اصل که مستی هر کس به خودش مربوط است کار می‌کردند. ما فرمول یا اسم واقعی نداشتیم. بنابراین مدتی نظریات یک نفر را دنبال می‌کردیم، بعد به این نتیجه می‌رسیدیم که او اشتباه کرده و روش دیگری را دنبال می‌کردیم. اما تا زمانی که با هم بودیم و با هم حرف می زدیم هوشیار می ماندیم. هفته یک بار در منزل بیل در بروکلین جلسه داشتیم و در مورد مسائل مختلفی صحبت می کردیم. از جمله اینکه چطور یک شب زندگی خود را تغییر دادیم. چند نفر الکلی را تاکنون نجات داده و به راه راست هدایت کردیم و مهمتر از همه این که خدا به هر یک از ما عنایت و توجه خاصی داشته است. فکرش را بکن، جمعی از آرمانگرایان گیج و منگ. با این حال همه ما یک هدف صادقانه داشتیم و آن این بود که می‌خواستیم مشروب نخوریم. در جلسات هفتگی در چند ماه اول من آدم مزاحمی بودم که آرامش جلسه را برهم می‌ریخت. چون از هر فرصتی برای حمله به جنبه معنوی یا هر چیزی که رنگ و بویی از دین داشت استفاده می کردم. بعداً فهمیدم که خیلی از بزرگترها به امید یافتن راهی برای مذهبی کردن من جلسات دعا برگزار می کردند و در مقابل من صبور بودند. اما آنها راه به جایی نمی بردند، چون من در این مورد بسیار لجوج و سرسخت بودم. من آنجا هوشیار بودم و مقدار زیادی رنگ اتومبیل فروختم و آنها هم سود زیادی از آن بردند. بنابراین تا ماه ژوئن به کار خود ادامه دادم و آن وقت برای فروختن رنگ اتومبیل به نیو انگلند رفتم. 1 هفته به خوبی گذشت. روز دوشنبه 2 نفر از مشتریانم مرا برای صرف نهار دعوت نمودند. ما ساندویچ سفارش دادیم و یکی از آنها گفت 3 تا آبجو. من هم سهم خود را نگه داشتم. بعد از مدتی آن یکی هم گفت 3 تا آبجو. باز هم سهم خود را نگه داشتم. من هم وقتی نوبتم شد 3 تا آبجو سفارش دادم، اما این بار فرق داشت. من فقط 30 سنت پول داشتم و در مقایسه با حقوق هفته‌ای $10 این پول زیادی بود. بنابراین هر 3 بطری آبجو را یکی پس از دیگری خوردم و گفتم به امید دیدار بچه‌ها، و به گوشه‌ای رفتم تا بطری دیگری بنوشم و آن 2 نفر را هم دیگر ندیدم. من کاملا روز 8 ژانویه را، یعنی روزی که جمع دوستانه را یافتم، فراموش کرده بودم و 4 روز دیگر هم نیمه مست اطراف نیو انگلند پرسه زدم.
منظورم از نیمه مست این است که نه میتوانستم کاملا مست باشم و نه کاملا هوشیار. سعی کردم با بچه ها در نیویورک در تماس باشم، اما تلگرام ها برمیگشت و بالاخره وقتی توانستم تلفنی با هنگ حرف بزنم بلافاصله مرا اخراج کرد. آن وقت زمانی بود که برای اولین بار واقعا نگاهی به خودم انداختم. احساس تنهایی نسبت به قبل در من شدیدتر شده بود، چرا که این بار یکی از هم نوعان خودم مرا از خود رانده بود. این بار سرگردانی بیش از دفعات قبل به من آسیب زد. آن وضعیت جاهلانم از بین رفت و برای اولین بار فهمیدم آنهایی که واقعا به خدا اعتقاد دارند و یا حداقل صادقانه به دنبال پیدا کردن قدرت برتر از خودشان هستند، بسیار راحتتر و منسجمتر از من میتوانند طعم خوشبختی را بچشند. خوشبختی که من هیچ وقت در زندگی خود احساس نکردم. چند نمونه رنگی را که همراه داشتم برای تأمین هزینه‌هایم فروختم و دوباره به نیویورک رفتم، اما فکرم بسیار گسیخته و خراب بود. بقیه وقتی دیدن که نظرم عوض شده دوباره پذیرای من در جمع شدند، اما نسبت به من خشن‌تر شدند که اگر اینطور نبود هیچ وقت نمی‌توانستم قضیه را جدی بگیرم. یک بار دیگر شغلی خشک و خشن پیدا کردم، اما این بار مصمم‌تر بودم تا آخر بروم. تا مدت زیادی تنها قدرت برتری که می‌توانستم به آن فکر کنم نیروی گروه بود. این نیرو بسیار فراتر از آن چیزی بود که قبلا فکر می‌کردم و خب حداقل شروع خوبی بود. این نیرو پایان خوبی نیز داشت، چرا که بعد از 16 ژوئن سال 1938 دیگر هیچ وقت تنها نبودم. در همین دوران بود که کتاب بزرگ الکلی‌های گمنام در حال نگارش بود و کار بسیار آسان شد. ما اصول مشخصی داشتیم که هر 60 نفرمان بر سر آن توافق داشتیم و آن این بود که برای همه الکلی هایی که میخواهند هوشیار باشند حد متوسطی را در نظر بگیریم. این فرمول طی سالیان متمادی کوچکترین تغییری نکرده است. من فکر میکنم بچه ها هنوز هم کاملا متقاعد نشده بودند که شخصیتم تغییر کرده است، زیرا تردید داشتند که داستان زندگیم را در کتاب بیاورند. بنابراین تنها سهم من همکاری ادبی با آنها بود. زیرا من یک یاغی مذهبی بودم، با همان عقیده استوار که میگفتم کلمه خدا با عبارت آنگونه که ما او را میشناسیم توصیف شود، چون معنویت را فقط بدان صورت قبول داشتم. بعد از آنکه کتاب چاپ شد همگی سخت مشغول بودیم که جان همه را نجات دهیم، اما من به واقع هنوز هم در حاشیه الکلی‌های گمنام بودم. با آنکه در همه کارهایی که انجام میشد شرکت داشتم و در همه جلسات نیز حضور پیدا می‌کردم، تا فوریه سال 1940 کار فعال رهبری و راهنمایی را بر عهده نگرفتم. بعد از آن در فیلادلفیا موقعیت بسیار خوبی به دست آوردم و به سرعت دریافتم که اگر بخواهم هوشیار بمانم به چند نفر الکلی در اطراف خود نیاز دارم. بنابراین خود را در میان گروه جدیدی یافتم. وقتی میخواستم درباره کارهایمان در نیویورک و درباره بخش معنوی برنامه برای بچه‌ها حرف بزنم، فهمیدم که آنها فقط در صورتی حرفهای مرا باور خواهند کرد که خود به آنچه که میگویم عمل کنم. آنگاه متوجه شدم که وقتی به این تغییر معنوی و شخصیتی عمل نمایم، آرامش بیشتری پیدا میکنم. با گفتن چگونگی تغییر زندگی و نگرش به تازه واردها، ناگهان متوجه شدم که خودم هم اندکی تغییر یافتم. آنقدر به خود مطمئن شده بودم که در زمان تهیه ترازنامه اخلاقی وقتی می‌خواستم اعمال و نگرش‌های غلط در دیگران را خاطر نشان کنم، متوجه شدم که من هم اخلاقیات خاص خودم را دارم و اگر می‌خواهم دیگران عوض شوند باید روی خودم کار کنم.
این تغییر برای خود من روندی طولانی و آرام داشت، اما طی سالهای اخیر نتایج آن بیشمار بوده است. در ژوئن سال 1945 به اتفاق یکی دیگر از اعضا قدم 12 را برداشتم و به کمک یک زن الکلی شتافتم و 1 سال بعد هم با او ازدواج کردم. او برای همیشه هوشیار ماند و این برای من هم خوب بود. ما در گریه ها و خنده های بسیاری از دوستان خود سهیم هستیم و از همه مهمتر در روش زندگی الکلی های گمنام و ما همیشه این فرصت را داریم که به دیگران کمک کنیم. در خاتمه میگویم با همه پیشرفت هایی که کردم و شناخت هایی که پیدا کردم دلم نمیخواهد فارغ التحصیل شوم. به ندرت پیش می آید که در جلسات الکلی های گمنام که در محله من برگزار می شود شرکت نکنم و به طور متوسط هفته‌ای 2 بار در جلسات شرکت می کنم. طی 9 سال گذشته فقط در یک گروه کار کردم، چرا که احساس می کنم همان چند سال اول شانس این کار را داشتم و اعضای جدیدتر باید کارها را انجام دهند. آنها بسیار هوشیارتر و پیشرفته‌تر از ما پدران سرگردان هستند و آینده انجمن ما در دستان آنهاست. ما اکنون در غرب زندگی می‌کنیم و در الکلی‌های گمنام منطقه خود خوشبخت هستیم. الکلی‌های گمنام ما ساده، مفید و دوستانه است و تنها آرزوی ما این است که در آن بمانیم. شعار همیشگی ما این است: با حوصله و دقت انجامش بده. من هنوز هم میگویم تا وقتی 8 ژانویه را که مدتی طولانی از آن میگذرد در واشنگتن به یاد داشته باشم، با عنایت و لطف خداوند همان گونه که او را میشناسم میتوانم هوشیاری با نشاطی را حفظ کرده و ادامه دهم. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. داستان جیم. این پزشک که یکی از اولین اعضای گروه سیاه‌پوستان می باشد به ما می گوید که وقتی در میان مردمش کار می کرد چگونه به آزادی رسید. در شهر کوچکی در ویرجینیا از یک خانواده مذهبی متوسط به دنیا آمدم. پدرم سیاه‌پوست و پزشک شهر بود. یادم می‌آید وقتی بچه بودم مادرم به من مثل 2 خواهرم لباس می‌پوشاند و تا سن 6 سالگی موهای مرا می‌بافت. در همین زمان به مدرسه رفتم و بدین ترتیب از شر موهای بافته شده راحت شدم. یادم می‌آید که در همان دوران هم ترسو و کمرو بودم. خانه ما با کلیسای تعمیدی فاصله چندانی نداشت و هر وقت آنجا تشییع جنازه بود از مادرم میپرسیدم که آیا آن فرد آدم خوبی بوده یا آدم بدی و آیا به بهشت میرود یا به جهنم. آن زمان حدود 6 ساله بودم. مادرم به تازگی تغییر مذهب داده، در واقع یک مذهبی متعصب شده بود و حالت عصبی او نشانه‌ای از آن بود. او نسبت به ما به شدت احساس مالکیت می‌کرد. مادر در خصوص روابط جنسی و در مورد مادر بودن و زن بودن دیدگاه پیورتان را به من القا کرده بود. توضیح این که معنی پیورتان یعنی پاک دینی یا بسیار سختگیر در امور مذهبی و اخلاقی یا خشک مقدس. مطمئن هستم که دیدگاه هم در خصوص اینکه زندگی باید چگونه باشد با دیدگاه مردم عادی که با آنها سر و کار داشتم کاملا متفاوت بود. حالا میفهمم ضربه هایی که بعدها خوردم به آن علت بوده است.
در همین دوران در مدرسه اتفاقی افتاد که هرگز آن را فراموش نکردم، چون باعث شد بفهمم که چقدر ترسو و از لحاظ جسمی ضعیفتر هستم. زنگ تفریح بسکتبال بازی می کردیم و من به طور اتفاقی به پسر بچه‌ای که کمی از خودم بزرگتر بود پشت پا زدم. پسرک توپ را برداشت و محکم به صورتم کوبید. این کار او برای شروع دعوا کافی بود. ولی من دعوا نکردم و بعد از زنگ تفریح فهمیدم که چرا این کار را نکردم. از ترسم بود. این مسئله به من آسیب زیادی زد و مرا نگران ساخت. مادرم طرز فکر قدیمی داشت و معتقد بود که من باید با آدم‌های خوب معاشرت کنم. البته در دوران ما دیگر زمانه عوض شده بود، اما او همراه با این تغییرات تغییری نکرده بود. نمیدانم این فکر او درست بود یا غلط، اما حداقل میدانم که بقیه مردم اینطور فکر نمی‌کردند. ما حتی در خانه حق ورق بازی هم نداشتیم، اما پدرم گهگاه کمی مشروب یا ویسکی و شکر و آب گرم به ما میداد و ما به غیر از ویسکی مخصوص پدر در خانه ویسکی نداشتیم. پدر گرچه 1 گیلاس صبح و 1 گیلاس عصر می نوشید و من هم همین کارو می کردم، اما هیچ وقت او را مست ندیدم. البته او بیشتر وقتها ویسکی را در مطب نگه می داشت و مادرم تنها نزدیک کریسمس نوشیدنی الکلی می خورد. او مقداری اگناگ یا شراب سبک می خورد. توضیح این که اگناگ مشروب حاوی تخم مرغ، شیر و شکر است. سال اول دبیرستان مادر پیشنهاد کرد که به دانشکده افسری نروم. او برایم گواهی پزشک گرفت مبنی بر اینکه من نباید وارد دانشکده افسری شوم. نمیدانم او طرفدار صلح بود یا فکر می‌کرد که اگر دوباره جنگ شود ممکن است مرا هم به جنگ ببرند. پس از آن متوجه شدم که دیدگاه هم در مورد جنس مخالف با دیدگاه بیشتر پسرهایی که میشناسم کاملا متفاوت است. فکر میکنم به همان دلیل بود که زودتر از وقت ازدواج کردم. البته ممکن بود علت آن تربیت خانوادگی هم باشد. من و همسرم 30 سال است که ازدواج کردیم. وی اولین دختری بود که من با او برخورد کردم. نسبت به او احساس عذاب وجدان داشتم، چون مادرم آن نوع دخترها را مناسب برای ازدواج با من نمیدید. زیرا او قبلا ازدواج کرده و من شوهر دومش بودم. مادرم آنقدر مخالف با این ازدواج بود که اولین کریسمس بعد از ازدواجمان ما را حتی برای شام هم دعوت نکرد. بعد از تولد اولین فرزندم پدر و مادر هر دو با ما آشتی کردند، اما بعد از آنکه من الکلی شدم هر دو با من دشمن شدند. پدرم اهل جنوب بود و آنجا سختی‌های زیادی را تحمل کرده بود. او می‌خواست من بهترین وضعیت را داشته باشم و فکر می‌کرد غیر از پزشک بودن هیچ چیز دیگری کافی نیست. از طرف دیگر خودم هم همیشه به پزشکی علاقه‌مند بودم، اگرچه هیچ وقت نتوانستم مانند آدم‌های عادی به علم پزشکی نگاه کنم. من به جراحی علاقه داشتم، چون همه چیز را می توانستم با چشم ببینم و همه چیز قابل لمس بود. اما یادم میآید که در روزهای پس از فارغ التحصیلی و در دوره کارآموزی وقتی به بستر بیمار می رفتم ابتدا همه احتمالات را رد می کردم و سپس شروع به حدس زدن می کردم. اما پدرم چنین روشی نداشت. فکر می‌کنم پزشکی برای او محبتی الهی بود، چون حس تشخیص خوبی داشت. پدر طی آن سالها دفتر پستی هم راه انداخته بود، چون آن روزها حرفه پزشکی حرفه پولسازی نبود.
فکر نمی کنم به خاطر موقعیت نژادیم آسیب چندانی دیده باشم، چون با این مسئله به دنیا آمدم و چیزی جز این ندیدم. با کسی بدرفتاری نمی شد، هرچند که اگر هم می شد او فقط دلخور می شد و کار دیگری نمی توانست انجام دهد. از طرف دیگر در قسمت جنوب تصویر متفاوتی از آن دیده بودم. وضعیت اقتصادی بر این مسئله تأثیر زیادی داشت. چون همیشه میشنیدم که پدرم میگفت مادرش گونی آرد را پاره و ته آن را باز نموده و برای آنها لباس درست میکرد. البته پدر وقتی برای مدرسه رفتن به ویرجینیا آمده بود، آنقدر از وضعیت آنجا یعنی جنوب دلخور بود که حتی برای مراسم تشییع مادرش نیز به آنجا برنگشت. او می گفت هیچ وقت نمی خواهد پایش را به منطقه جنوب بگذارد و البته هیچ وقت هم نگذاشت. دوران ابتدایی و دبیرستان را در واشنگتن گذراندم و بعد به دانشگاه هاروارد رفتم. دوران ابتدایی کارورزیم هم در واشنگتن بود. در مدرسه هیچ وقت مشکلی جدی نداشتم. می توانستم کارهایم را انجام دهم. در تمام دوران مدرسه نمراتم خوب بود. مشکلاتم وقتی شروع شد که با اقشار جامعه وارد روابط اجتماعی شدم. حدود سال 1935 بود که مشروب خوردن را به طور جدی شروع کردم. طی سالهای 1930 تا 1935 به خاطر رکود اقتصادی و نتایجی که به دنبال داشت، وضع بدتر و بدتر شد. آن زمان در واشنگتن طبابت می کردم. اما کارم راکد شد و دفتر پستی هم شروع به تنزل کرد. پدر چون بیشتر وقتش را در یکی از شهرهای کوچک ویرجینیا گذرانده بود، پول چندانی نداشت. او مقداری پول پسنداز و اموالی را هم در واشنگتن داشت و در سال 1928 در سن 60 سالگی فوت کرد و همه مسئولیت‌ها به گردن من افتاد. در 2 سال اول شرایط خیلی هم بد نبود و کارها پیش می رفت. اما وقتی اوضاع بحرانی شد همه چیز به هم ریخت و من نیز با این نابسامانی به هم ریخته و آشفته شدم. در این مدت شاید 3 یا 4 بار مست کردم. پس قطعاً ویسکی مشکل اصلی من نبود. پدرم رستورانی خریده بود که فکر می کرد بخشی از اوقات فراغت مرا پر می کند و آنجا بود که با وی آشنا شدم. او برای صرف شام آمده بود. 5 یا 6 ماه بود که او را می شناختم. یک روز عصر برای خلاص شدن از دستم تصمیم گرفت با یکی از دوستانش به سینما برود. یکی از دوستان بسیار خوبم که آن طرف خیابان ما داروخانه داشت، حدود 2 ساعت بعد پیشم آمد و گفت وی را در مرکز شهر دیده است. من گفتم وی گفته به سینما می روم و بعد به صورت احمقانه‌ای نگران شدم و وقتی نگرانیم شدت یافت تصمیم گرفتم بیرون رفته و مست کنم. این اولین باری بود که در زندگی واقعا مست شدم. ترس از دست دادن وی و اینکه او باید حقیقت را به من میگفت مرا ناراحت کرد. فکر میکردم همه زنها باید کامل و بی‌نقص باشند، اما این مشکل من بود و او حق داشت هر طور که دوست دارد عمل کند. فکر نمی کنم تا قبل از سال 1935 به طور بیمارگونه مشروب خورده باشم. در آن زمان تقریباً همه اموالم را غیر از جایی که در آن زندگی می کردیم از دست داده بودیم. اوضاع بدتر و بدتر می شد. منظورم این است که مجبور بودم خیلی از چیزهایی را که به آن عادت کرده بودم کنار بگذارم و این کار به هیچ وجه برایم راحت نبود. فکر میکنم همین باعث شد که مشروب خواری را از سال 1935 شروع کنم.
آن زمان به تنهایی مشروب می‌خوردم. یادم می‌آید که بطری به دست وارد خانه شدم و همه جا را نگاه می‌کردم تا ببینم وی مرا می‌بیند یا خیر. حسی در درونم می‌گفت اوضاع بدتر می‌شود. یادم می‌آید که او مرا می‌دید و گاهی اوقات پیش می‌آمد و در مورد این مسئله با من حرف می‌زد و من می‌گفتم که سرما خوردم و حالم اصلاً خوب نیست. این وضع حدود 2 ماه طول کشید و او دیگر نسبت به این مسئله حساس شده بود. در همان زمان خرید ویسکی آزاد شد و من از مغازه ویسکی می خریدم و به محل کارم برده و زیر میزم می گذاشتم و هر بار جای آن را عوض می کردم و به زودی بطری های خالی جمع شد. برادر همسرم با ما زندگی می کرد و من به وی گفتم شاید بطری ها مال برادرت باشد. من نمیدانم. از او بپرس. من درباره این بطری ها چیزی نمیدانم. علاوه بر اینکه احساس می‌کردم باید مشروب بخورم، خودم هم تمایل داشتم که مشروب بخورم و از اینجاست که قصه مشروب خوار معمولی شروع می‌شود. آخر هفته همیشه منتظر بودم که به جایی بروم و در آنجا با مشروب خوردن خود را آرام کنم و خود را اینگونه متقاعد می‌کردم که آخر هفته متعلق به خودم است. اگر آخر هفته مشروب بخورم به خانواده و کارم آسیبی نمی‌رسد. اما آخر هفته کم کم به دوشنبه ها کشیده شد و خیلی زود مشروب خوردن کار هر روزم شد. طبابتم در آن وقت به سختی کفاف زندگیم را میداد. در سال 1940 واقعه عجیبی اتفاق افتاد. آن سال جمعه شب مردی را که سالها بود میشناختمش به مطبم آمد. پدرم قبلا پزشک او بود. همسر آن مرد در چند ماه گذشته مریض شده بود. آن مرد نزدم آمد و برایش نسخه نوشتم و کمی به من بدهکار شد. فردای آن روز شنبه پیش من برگشت و گفت جیم، من بابت نسخه دیشب پول ندادم و به تو بدهکارم. من فکر کردم و گفتم میدانم پول ندادی چون من نسخه‌ای به تو ندادم. او گفت بله، یادت هست دیشب نسخه‌ای برای همسرم دادی؟ ترس وجودم را فرا گرفت چون چیزی از این موضوع یادم نمی آمد. این اولین باری بود که فهمیدم افتضاح کردم. صبح روز بعد نسخه دیگری در خانه آن مرد بردم و آن را با بطری که آن زن داشت مبادله کردم. بعد به همسرم گفتم باید کاری کرد. آن بطری دارو را برداشتم و به یکی از دوستان خوبم که داروساز بود دادم تا داروی ساخته شده را تجزیه کند. و بعد متوجه شدیم که مصرف محتویات بطری دارو مشکلی ایجاد نمی کند. آن زمان فهمیدم دیگر نمیتوانم جلوی خودم را بگیرم و هم برای خود و هم برای دیگران خطرناک هستم. با روانپزشک حرف زدم اما چیزی عایدم نشد. در همان زمان با کشیشی که احترام زیادی برایش قائل بودم نیز صحبت کردم. او به جامعه مذهبی اشاره کرد و گفت علتش این است که مرتب به کلیسا نمی آیم و معتقد بود که کم و بیش علت اصلی مشکلاتم همین است. من با این عقیده مخالف بودم. وقتی داشتم از دبیرستان فارغ التحصیل می شدم در مورد خدا چیزی به من الهام شد که وضع را برایم پیچیده کرد. این فکر به سراغم آمد که اگر خدا آنطور که مادرم می گفت خدای انتقام جویی باشد، بنابراین نمی تواند خدای دوست داشتنی باشد. این قضیه را نمی فهمیدم. من مخالفت کردم و از آن زمان به بعد نتوانستم بیش از 10 یا 12 بار به کلیسا بروم. بعد از این قضایا که در سال 1940 رخ داد به فکر افتادم که زندگیم را از راههای دیگر بگذرانم. رفیق خیلی خوبی داشتم که استخدام دولت بود.
برای پیدا کردن کار نزد او رفتم. او برایم کار پیدا کرد. حدود 1 سال کار دولتی داشتم و عصرها هم در مطب کار می کردم. ولی بعد از مدتی کارهای دولتی از مرکز به بخشهای دیگر کشور انتقال یافت و به همراه آن من نیز به جنوب منتقل و سپس محل کارم در کارولینای شمالی تعیین شد. به من گفتند آنجا منطقه سالم و پاکی است. فکر کردم این مسئله کمک زیادی به من می کند. آنجا با افراد جدیدی روبرو خواهم شد و در کشوری پاک و سالم خواهم بود. ولی بعد از اینکه به کارولینای شمالی رسیدم فهمیدم که خیلی با جاهای دیگر فرق ندارد. اگر هم با جاهای دیگر فرقی دارد ولی من همان آدم بودم. با این حال آنجا حدود 6 ماه هوشیار ماندم چون می‌دانستم وی قرار است به آنجا بیاید و بچه‌ها را نیز با خودش می‌آورد. آن زمان 2 دختر و 1 پسر داشتیم. ولی اتفاقاتی پیش آمد. وی در واشنگتن کاری دست و پا کرده و استخدام دولت شده بود. زمانی که آمدن آنها منتفی شد برای یافتن مشروب کم کم شروع به تحقیق نمودم تا ببینم از کجا میتوانم تهیه کنم و البته فهمیدم کار مشکلی نیست. آنجا ویسکی ارزانتر از واشنگتن بود و بعد اوضاع من همچنان بدتر شد تا اینکه بالاخره به حدی رسید که دولت مرا مورد آزمایش قرار داد. من الکلی بودم ولی هنوز کمی عقل داشتم. کاری کردم که از آزمایش سالم بیرون آمدم و مدتی بعد برای اولین بار معده‌ام دچار خونریزی شدیدی شد و 4 روز از کار بیکار شدم. برایم مشکلات مالی زیادی پیش آمد. $500 از بانک وام گرفتم و $300 هم از یک مؤسسه مالی و همه را به سرعت خرج مشروب کردم. سپس تصمیم گرفتم به واشنگتن برگردم. با توجه به اینکه همسرم در یک سویت بسیار کوچک زندگی می‌کرد ولی مرا به گرمی پذیرفت. موقعیت نامناسبی به وجود آمده بود. قول دادم خود را اصلاح کنم. حالا هر دو در یک مؤسسه کار می کردیم و من به مشروب خواری ادامه دادم. یک شب در ماه اکتبر مست کردم و زیر باران خوابم برد و بعد از آن به ذات‌الریه مبتلا شدم. حالا من و همسرم هر دو با هم کار می کردیم و من به مشروب خوردن ادامه دادم. اما حدس میزنم که هر دوی ما واقعا میدانستیم که من نمیتوانم مشروب نخورم. وی فکر میکرد که من نمیخواهم مشروب را ترک کنم. چندین بار دعوا کردیم و 1-2 بار او را با مشت مضروب ساختم. دیگر نمیخواست به زندگی با من ادامه دهد. بنابراین به دادگاه رفت و موضوع را با قاضی در میان گذاشت. آنها برنامه‌ای ریختند که بر اساس آن اگر او نمیخواست من دیگر نمیتوانستم مزاحمتی برای او ایجاد کرده و به او آسیب برسانم. در واقع نمیتوانستم با او رابطه‌ای برقرار کنم. چند روزی پیش مادرم رفتم تا اینکه همسرم آرام شد. چون بازپرس بخش برایم احضاریه فرستاده بود تا در دفترش او را ببینم. پلیس به در خانه آمد و سراغ جیم اس را گرفت. اما جیم اس آنجا نبود. او چندین بار دیگر آمد و نتیجه‌ای نگرفت. 10 روز بعد به خاطر مستی بازداشت شدم و پلیسی که برای ابلاغ احضاریه به دنبال من بود در همان بازداشتگاه حضور داشت. مجبور شدم $300 وثیقه بگذارم. بنابراین رفتم و با بازپرس بخش حرف زدم و قرار شد که من پیش مادرم باشم و از او دور بمانم و معنایش این بود که ما جدا از هم زندگی کنیم.
من به شغلم ادامه دادم و هنگام ناهار نزد وی می رفتم و هیچ یک از همکاران ما نمی دانستند ما از هم جدا شده ایم. خیلی وقتها با هم به محل کار می رفتیم و با هم از آنجا خارج می شدیم و این جدایی روح مرا آزار می داد. ماه نوامبر بعد از گرفتن حقوق چند روزی مرخصی گرفتم تا سال روز تولدم را در 25 آن ماه جشن بگیرم. طبق معمول مست شدم و پولم را گم کردم یا آن را دزدیده بودند. این امری عادی بود. گاهی اوقات پولم را به مادرم می دادم و بعد می گشتم و مثل سگ به جانش می افتادم. تقریباً ورشکسته شده بودم. شاید 5 یا 10 دلار داشتم. به هر حال روز 23 را کاملا مست بودم. روز 24 تصمیم گرفتم همسرم را ببینم و با او آشتی کنم یا حداقل با او حرف بزنم. یادم نیست که با اتوبوس رفتم یا پیاده یا سوار تاکسی شدم. تنها چیزی که یادم میآید این بود که وی گوشه خیابان 8 بود و دقیقاً به یاد دارم که پاکتی در دستش بود. یادم هست که با او حرف زدم. اما یادم نمیآید که بعد از آن چه اتفاقی افتاد. واقعیت امر این بود که من با کارد کوچکی که همراهم داشتم 3 ضربه به وی زدم و بعد آنجا را ترک نمودم و به خانه برگشته و سپس به رخت خواب رفته بودم. حدود ساعت 8 یا 9 2 کاراگاه قوی هیکل و 1 پلیس برای دستگیریم آمدند. وقتی آنها گفتند که من به شخصی حمله کردم و آن شخص همسرم بوده، بسیار تعجب زده شدم. آنها مرا به اداره پلیس بردند و زندانی شدم. صبح روز بعد مرا برای بازجویی بردند. وی بسیار مهربان بود و برای هیئت منصفه توضیح داد که من اساساً آدم و شوهر خوبی هستم و فقط مشروب زیاد میخورم و گفت که فکر میکند مشاعرم را از دست دادم و باید مرا به تیمارستان ببرند. قاضی گفت اگر نظر وی چنین است مرا به مدت 30 روز تحت مراقبت و نظارت قرار میدهد. نظارتی در کار نبود، فقط مرا مورد تحقیق و بازجویی قرار دادند. مرا نزد روانپزشکی فرستادند که آن زمان کارآموز بود. او از من آزمایش خون گرفت. بعد از محاکمه دوباره بلند نظر و دست و دلباز شدم و احساس کردم که باید با مهربانی گذشت و محبت وی را جبران کنم. بنابراین واشنگتن را ترک کردم و به سیاتل رفتم که در آنجا کار کنم. حدود 3 هفته آنجا بودم. پس از آن دوباره بیقرار شدم و شروع به ولگردی کردم تا اینکه بالاخره خود را در یک کارگاه ریخته‌گری در پنسیلوانیا یافتم. حدود 2 ماه در ریخته‌گری کار کردم و بعد از آن از خودم بدم آمد و تصمیم گرفتم به خانه برگردم. فکر میکنم چیزی که روح مرا زجر میداد این بود که درست 2 هفته بعد از عید پاک حقوق 2 هفته کارم را از بین بردم. در حالی که قبل از آن تصمیم داشتم قدری پول برای وی بفرستم و مهمتر از آن اینکه دلم میخواست برای عید پاک هدیه‌ای برای دختر کوچکم ارسال کنم. اما از قضا در فاصله میان ریخته‌گری و اداره پست یک مغازه مشروب فروشی بود. من آنجا توقف کردم و مشروب خریدم. با آن حرکت متاسفانه دخترکم هیچ وقت هدیه عید پاک را دریافت نکرد. از $200 که آن روز حقوق گرفتم برایم چیزی نمانده بود. میدانستم که خودم نمیتوانم پولم را نگه دارم. بنابراین آن را به مرد سفید پوستی دادم. او صاحب همان مشروب فروشی بود که اغلب به آنجا میرفتم. البته او پول را برایم نگه می‌داشت، ولی من می‌ترسیدم او پولم را بخورد.
بالاخره آخرین $100 را که برایم مانده بود را هم روز دوشنبه قبل از اینکه آنجا را ترک کنم از بین بردم. از آن پول فقط یک جفت کفش خریدم و بقیه پول به هوا رفت و با آخرین بقایای آن هم بلیط قطار خریدم تا به خانه برگردم. حدود 1 یا 10 روز در خانه بودم که یکی از دوستانم از من خواست تا برق مغازه اش را درست کنم. فقط به خاطر اینکه $2-3 به دست بیاورم تا با آن ویسکی بخرم این کار را انجام دادم و بدین طریق بود که با الا جی آشنا شدم. او مرا وارد الکلی‌های گمنام کرد. من به مغازه دوستم رفتم تا برق مغازه را درست کنم و آنجا با خانومی آشنا شدم. او همینطور مرا نگاه می‌کرد اما هیچ چیز نگفت. بالاخره پرسید: اسم تو جیم اس نیست؟ گفتم بله درست است. و بعد خودش را معرفی کرد. او الا جی بود. سالها قبل که او را دیده بودم لاغرتر بود، اما وقتی او را دیدم چیزی تا حدود 200 کیلوگرم وزن داشت. ابتدا او را نشناختم، اما به محض اینکه خود را معرفی کرد او را شناختم. او آن وقت اصلاً حرفی از الکلی‌های گمنام یا پیدا کردن راهنما به من نزد. اما درباره وی سوال کرد و من به او گفتم وی سر کار است و او میتواند جایش را پیدا کند. 1-2 روز بعد حوالی ظهر الا تلفن زد. او از من خواست اجازه بدهم شخصی به دیدنم بیاید و در مورد یک معامله تجاری با من صحبت کند. او به هیچ وجه اسمی از مشروب خوردن من نیاورد، چون اگر حرفی میزد آن وقت درست با او صحبت نمی کردم. فقط پرسیدم که این معامله چیست و او چیزی نگفت. فقط گفت اگر با او ملاقات کنی میبینی که حرفهای جالبی دارد و من موافقت خود را اعلام کردم. او یک سوال دیگر هم پرسید آیا حاضرم اگر بتوانم آن روز هوشیار بمانم؟ بنابراین آن روز تلاش کردم که اگر بتوانم هوشیار بمانم، اگرچه هوشیاریم فقط توهم بود. حدود 7 صبح راهنمایم وارد شد. چارلی جی. در ابتدا آرامش چندانی نداشت. دلم می‌خواست عجله کند، هرچه می‌خواهد بگوید و برود. او هم این را فهمید. به هر حال او شروع به صحبت کرد و از بدبختی‌هایش گفت. من به خودم گفتم چرا این آدم همه بدبختی‌هایش را برای من میگوید؟ خودم به اندازه کافی بدبختی دارم. بالاخره رفت سراغ مسئله ویسکی. همینطور حرف میزد و من گوش میدادم. بعد از اینکه نیم ساعت حرف زد، میخواستم عجله کند تا قبل از بسته شدن مشروب فروشی بروم و ویسکی بخرم. اما همینطور حرف میزد. فهمیدم که این اولین باری است که کسی را میبینم که مشکلاتش مثل مشکلات خودم است و واقعا مرا درک میکند. میدانستم که همسرم مرا درک نمی کند، چون در تمام قولها و وعده هایم به او و مادرم و یکی از دوستان نزدیکم میخواستم صداقت داشته باشم. اما میل به خوردن مشروب از صداقت من قوی تر بود. بعد از اینکه چارلی مدتی حرف زد، فهمیدم که این مرد چیزی با خود دارد. در آن مدت کوتاه حسی در من ایجاد کرد که مدتها بود آن را از دست داده بودم و آن امید بود. موقع رفتن تا نزدیک ایستگاه اتوبوس با او رفتم. در این فاصله 2 فروشگاه مشروب فروشی وجود داشت که هر کدام در یک طرف خانه ما بود. من چارلی را سوار ماشین کردم و وقتی برمیگشتم از کنار مشروب فروشی ها رد شدم بدون اینکه حتی به آنها فکر کنم. یکشنبه هفته بعد در منزل الا جی چارلی را ملاقات کردم. غیر از چارلی 3 یا 4 نفر دیگر آنجا بودند.
تا آنجا که من میدانم این جلسه اولین جلسه رنگین پوستان در الکلی‌های گمنام بود. ما 2 یا 3 جلسه در منزل الا داشتیم و بعد از آن 2 یا 3 جلسه در خانه مادر او برگزار کردیم. بعد چارلی یا یکی از اعضای گروه پیشنهاد کرد که برای برگزاری جلسات جایی را در کلیسا یا سالن پیدا کنیم. من در این خصوص با چند کشیش صحبت کردم و آنها همگی می گفتند که فکر خوبی است، اما هیچ کدام جایی به ما ندادند. بنابراین در نهایت به YMCA باشگاه جوانان مسیحی رفتم و آنها با مهربانی به ما اجازه دادند که به قیمت شبی $2 از یکی از اتاقهایشان استفاده کنیم. آن زمان جلساتمان را جمعه شبها برگزار می کردیم. البته در ابتدا زیاد به جلسه شبیه نبود. بیشتر وقتها من بودم و وی. اما بالاخره 1-2 نفر را پیدا کردیم که مرتب همیشه حضور داشتند و از آن به بعد کم کم تعدادمان افزایش یافت. یادم رفت بگویم که چارلی راهنمایم سفیدپوست بود و وقتی گروه ما شروع به کار کرد از گروه‌های سفیدپوست در واشنگتن کمک دریافت می‌کردیم. آنها نزد ما می آمدند. بسیاری از آنها به ما ملحق می شدند و از ما می پرسیدند که چگونه جلسات را برگزار می کنیم. آنها به ما یاد می دادند که چگونه وقت و انرژی خود را هدر ندهیم. و نه تنها چنین کمک هایی به ما می کردند، از نظر مالی هم ما را تأمین می کردند. حتی وقتی برای آن محل شبی $2 می پرداختیم. اغلب آنها به جای ما این پول را می پرداختند چون پس‌انداز ما بسیار اندک بود. در آن زمان من کار نمی کردم. وی سرپرست خانه شده بود و من همه وقتم را صرف ایجاد آن گروه می کردم. به مدت 6 ماه به تنهایی این کار را انجام دادم. الکلی ها را از این طرف و آن طرف جمع می کردم. چون نیت اصلیم نجات همه دنیا بود. من آن چیز جدید را پیدا کرده بودم و می‌خواستم آن را در اختیار هر کسی که مشکلی داشت قرار دهم. ما همه دنیا را نجات ندادیم، اما توانستیم به چند نفر کمک کنیم. این بود قصه من و کاری که الکلی‌های گمنام برایم انجام داد.